همه قشن بسکم دیگه را سخت نمیگم. خدا نگهتان داره، شما را سلامت دارم. بابایشان شما کی در مسجدتان امر معروف را سر میکنید؟ تا وقتی خدا خواسته باشه انشالله یه روز با کشاده میشود. خداوند خودش صاحب خانش است، باز امر معروف منم که نباشم با دیگران میکنن. اما انشالله من از این راهی دعوت نمیگردم. مسجد هم که نباشه در مراسم ها صحبت میدامه دارم. در سایت اینترنتی من هر هفته یک بار 1 ساعت صحبت دارم. هیچگاه خدا خط ترک نشده است. شما اگر از مسجد نیابی از سایت اینترنتی صحبت های نوی من هر هفته میابی انشالله. خب سوال جواباتون هم روان کنید، سوال جواباتون دن جواب میگیرید انشالله. اگر در خانه تاقی و کرتی آستین دراز باشد آنها را نمانده نماز خوانیم، نماز درست است؟ آره درست است. نماز سریله چند درست است. نماز به کرتی آستین کلتم درست است. اند شما نماز خوانی عزیزان من، هر حالت نماز خوانی خدا نماز شما را قبول میکنه. شرط نیست برای نماز کرتی آستین دار و جیلک یا تاقی. خدا نگهتان داره. شخصانی که گهواره بخش بعد از بلاغت رسیدن اگر راضی نباشند چگونه جدا میشوند؟ اگر پدر و مادر این کار کرده باشد جدا شده نمیتونن. مثلا من برای مثال میگم، شما همراه با دوستان خانه شما دختر شد، خانه برادرتان جورتان بچه شد، در همون 1 هفتگی یا ماهگیش یا 1 سالگیش شما گفته که من همین دختر من برای عروسی به بچه تو دادم، او جورتان قبول کرد. اینها بعد از کلان شدن دیگر حق جدا شدن ندارن. اینها زن شوهر هستند. نه این پدر میتونه دخترش شوهر تیه، نه این بچه میتونه که گو پدرش که من وی نمیگیرم، مگر اینکه طلاقش کنند بعد جدا میشوند. تا طلاق نکنند جدا نمیشوند. در این نکاح شد. پدر و مادر و بابا و ماما اگر این کار کرده باشند بعد از بلوغ اونها دیگه حق خودشون جدا کردن ندارن. اما اگر رفت و اکا کرده باشد، امکی کرده باشد، فسخ الصغیران حین بلغا او علما بالنکاح بعدهم میگه فقها. میتونه اونها وقتی که بالغ شود دخترچه فهمه که امکی من فلانی داده است یا اکام پدر و مادرش وفات کرد، گوید که نه من نمیگیرم، الان میتونه نگوید. اما پدر و مادر دادگی حق ندارن. بنابراین من از همه شما خواهش میکنم همین گهواره بخشان نکنیدان. زیرا امروز جامعه دیگر شده است، بچه و دخترها دیگر شدیان. شاید بعد از بالغ شدن او دختر گپی پدرش نمیگیره، یگان بچه دیگر دوست میدارد. شاید این بچه یگان دختر دیگر دوست میدارد و همین حیات اینها را نسوزانیده میشن. اگر مبادا شده باشد تا بازم میگم بچه اگر طلاق نکند او دختر شوهر داده نمیتونه پدرش. با دختر با تلفن گپ زده امر معروف کنی، به ستر و حجاب دعوت کنی، 5 وقت نماز را در وقتش میخواندگی کنی، ثواب است. آره بسیار ثواب میگیری. اگر تو این هنر داشته باشی به تلفن هم گویی ما تو اجازت میدیم. همین دختره که به تلفن با شهوت نه پیش رو صحبت کن، نصیحت کن، دعوت کن، به تلفن هم اجازه هست عزیزان من. با طریق اولا با تلفن تو شیخ باشی، خدا نگه دارد عزیزی من. در آخر در حق خودم، عائله‌ام، در حق بچه‌های وخیا و در حق برادرم که به کسلی روحی بیمار است دعا کنید تا خداوند اولا این دادر عزیزی که مبتلا به کسلی روحی شده است، خدایا غیر از تو شفا دهنده برای اینها دیگر کسی نیست و کسی هم این قدرت ندارد که جنها را از اونها دفع کند. خدایا شفای کامل نصیب گردان. و دیگر عزیزانی هم که به این کسلی خیشاشان و برادراشان امروز در بازار هم یک دادر با آب دیدن گریه کرد که خواهرم است اپم به کسلی روحی گیره، تمام واسطه استفاده برده نازل شده است. خدایا تو خود میدانی او کی است. به حق به این امسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو، و به حق آیه مبارکی که امن یکشف الضر امن یجیب المضطر و یکشف السوء، خدایا شفای کامل براش نصیب گردان. و دیگر بیمارا را هم بیمارای این کسانی که حضور دارند هر بیماری باشن خدا تا قادری شفای کامل نصیبشان گردان. خداوند شما را برادر عزیز، برادرای وخیا که خیلی جوانای با ایمان است نگهتان دارن. السلام علیکم. عمر عصر 21 ایشان نوردین جان. نه ما خاک پای عمر میشیم. عمر از نام شیطان میتورید میگریخت. خداوند به گمان نیکتان شما را اجر دهد. ما یک بنده سرتاپا آلوده و گناهگار و ترسانچه که بزدلیم. آن چیزی که خدا از من میخواهد من نمیتونم او را عملی کنم و رسانم، لیکن به قدر همت کوشش میکنم
یا الله عمر و خالد و عمر عبدالعزیز و صلاح الدین ایوبی ها رو خدا یک بار دیگر در جامعه ما پیدا کنه، باز همون اصل طلای اسلام میشه. علامه اقبال لاهوری خدا رحمت کنه میفرماید علامه اقبال خیلی برای اسلام دلش میسوخت، وقتی که مغلوبیت اسلام و خارزاری مسلمان ها رو میدید، پراکندگی اونها رو میدید، دلش میسوخت و گریه میکرد. اشعار عاشقانه خودش میگفت. حضرت میگفت در مسلمان شأن محبوبی نماند. امروز مسلمان در هیچ جا محبوبیت ندارد، همطور است، نه در وطن خود و نه در دیگر جا، هر کجا تحقیر میشنود. در مسلمان شأن محبوبی نماند، خالد و ایوب و فاروقی نماند. نه خالد ابن الولید موند و نه ایوب موند و صلاح الدین ایوبی، نه فاروق حضرت عمر رضی الله تعالی عنه. خاک بطحا خالدی دیگر بزای، نغمه توحید را از نو سرای. حضرت گریه میکنه که ای خاک بطحا، ای سرزمین مقدس مکه. بطحا گفته مکه رو میگن. باز عمری نو، باز خالدی نو برای ما تولد کن، به جامعه تقدیم کن که اسلام چون اسلام عصر محمدی دنیا ده باز رواج تینو پند کنند. یک دعای خیر کنید که محتاج به دعای خیر شما هستند تا که از کار نجات یابم. خداوند شما را دادر عزیز هر مقصودی که داره به مقصودتان رساند. السلام علیکم. بابایشان من زن سر دادم 3 طلاق. بابایشان پشیمانم، التماس روایتش گویید. خوب وقتی که روایت میخواهی طلاق 3 طلاقه باز پیش علما بیاییتان، علماها راهش میابن برای شما. خوب همینجا باشی پیش من بیا، من تو رو بینم کی هستی، خواه فرد است خواه پس فردا، من برایت انشاءالله یک راهش میابم. اول پرسم که چه حالت ده زنت سر داد. بنابراین از همه تان خواهش میکنیم عزیزان من، نام طلاق در زندگی عائلویتان استفاده نبرید. البته زن شهواری جنجال دارد، اختلاف دارد، ناآرامی دارد، اما طلاق استفاده نبرید بچهای عزیز. طلاق عائله را ویران میکند، طلاق خانه تان کلید میکند، طلاق بچه ها تان صغیره میکند، طلاق عصباتان خراب میکند، بالای این طلاق اقتصادیاتان ضرر دارد. از همه تان خواهش میکنم که هرگز طلاق های بیجا را در زندگی برای همسراتان استفاده نبرید. پیغمبر خدا میگه ابغض الحلال الی الله الطلاق است. اگر بسیار که غضبتان آمد ناچار به طلاق شده، یک طلاق کنه. من این دادرگاه یک طلاق میکرد، امروز به سوال و به جواب همسرش میرفت میگرفت. اما 3 طلاق و 100 طلاق و 1000 طلاق عزیزان من این گناه است. آخر شما برای چی گناهی و از بین برداشتن میگیرید؟ تا توانی پا منه اندر طلاق، ابغض الاشیاء عندی الطلاق. خوب پیش من بیا، شاید امروز فرداست یا پیش داملا بیا، برات یگان راه میابیم. لیکن بازم میگن توبه کن طلاق کنیرم. خوب نماز خانه من به سر بشم اینا شه با یه وقتی دیگه ان شاء الله اتری من داملا ازم اینه جواب شما میگه دعا کنیم پروردگار کسانی که زحمت کشیده این سوالا رو برای ما ارسال کردیم، پروردگار همشان سلامت دارد و کسانی رو که خداوند بایگری داد، ثروت داد، البته از وجه حلال باشد، پولی که از حرام صرف است او زکات ندارد. مثلا یک کس کارخانه عرق براری دارد، یا یک شخصی است که فقط خرید و فروش گراین مشغول است، غیر او دیگر کسب ندارد، او صدها هزار دلار هم داشته باشد و اید زکات نیست، زیرا خداوند زکات در مال حلال فرض کرده است. از درآمد سالانش از مجموعش 2.5% حق خداست، باید ادا کند. حجم برای ثروتمنداست، برای کسانی که بلیت سفر تا عربستان سعودی دارد و چند وقتی که در اونجا استقامت میکند، برای خوراک و برای جای خوابش و برای پوشاکش پول دارد و مدتی که در سفر حج است در اینجا خاندانش یعنی همسر و فرزنداش با نفقه خوب تأمین است، برای این آدم حج فرض است. نبر قرآن در پروردگار می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا.
خداوند زیارت کردن خانه کعبه را فرض گردانید برای کسانی که رفتن به این سفر در شرایط دارند. از این سبب کمبغل ها در حج فرض نیست. کسانی که روزگار خانهشان تأمین نیست برای اینها حج فرض نیست. اما هر مسلمان آرزو کند که خداوند به من اگر شرایط مهیا سازد، خداوند رزق من فراخ کند، صاحب بایگری و ثروت شوم، حتما این فریضه الهی را ادا میکنم. هر مسلمان با این نیت به خودش داشته باشد. خوب معلوم شد که حج پنجم رکن اسلام است. معنای حج چی؟ قصد کردن و زیارت کردن مکان مخصوص که مراد از این مکان خانه کعبه معظمه است. در وقت مخصوص. مراد از این وقت مخصوص کدام است؟ روزی 9 ذوالحجه و 10 ذوالحجه که این دو روز فریضه های اساسی حج ادا می شود که 3 فرض دارد با طرز مخصوص. یعنی حج خود رکن های مخصوص دارد، آداب علاهده دارد. حاجی اگر این آداب های حج ادا نکند، 3 فرض دارد و 5 واجب دارد و چند سنت دارد، حجش درست نمی شود. از این سبب باید کسانی که به سفر حج می روند پیش از آمدنی وقتی سفر برای یاد گرفتن و تعلیم گرفتن آداب حج به کسانی که اهل علم هستند مراجعت کنند. خصوصا کسی که راهبر گروه هست پیش ایشان بیایند، آداب حج حتی الامکان این کس تکرار کنند، گویند 2 بار و 3 بار و 4 بار در ذهنشان جای گیرد. خوب انشاءالله. باز خوبیش دیگر اینجا که است امروز کتاب های زیادی هم دلیل الحاج هست لین راهنمای حاجی ها، به خطی شاید روسی هم ترجمه شده باشد، کریلیقتی تاجیکی هم ترجمه شده باشد. بهترش همین کتاب ها را گیرند خوانند تا اینکه پیش از آن که به سفر حج می روند یک معلومات درباره حج و آداب حج و احکام حج داشته باشد. ما گفتیم حج این زیارت کردن خانه کعبه است. خانه کعبه کی بنا شد و او را کی بنا کرد؟ با فرمان کی؟ آیا او مثل دیگر خانه هاست؟ مثل دیگر مسجد هاست؟ البته نه. خانه کعبه چگونه که قرآن شاهدی به آن است، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا وهدى للعالمین. اول خانه که در روی زمین برای عبادت جهانیان ساخته شد در شهر مکه است و نام این خانه خانه کعبه است. این شهر است، نام یکی از نامهای شهر مکه بکه هم هست. خداوند به خاطر آن بکه گفت که این شهر تمام شهرهای دیگر دنیا را گردنشان می شکند با خروج مهدی انشاءالله. خلاصه این خانه را ساختمانچیش کیست؟ مهندسش کیست؟ انجینرش کیست؟ و فرماندهش کیست؟ فرمانده این خانه الله رب العالمین است و مهندس او یعنی انجینر او جبرئیل امین است و ساختمانچی های او 2 پیغمبر مرسل، یکی ابراهیم یکی اسماعیل علی نبینا و علیهم الصلاة و السلام است. ببین این خانه چی بزرگ است، با فرمان پروردگار ساخته شد. انجینر و مهندسش جبرئیل امین، ملائکه مقرب الهی که افضل ترین ملائکه هاست و ساختمانچیش دیوارگل و لایته و سنگمودش 2 پیغمبر مرسل، یکی ابوالانبیا حضرت ابراهیم بت شکن اول اسلام، دیگر فرزند عزیز او اسماعیل است. وقتی که ابراهیم با امر خدا این خانه را بنا کرد و ساخت و تیار کرد، بازگشتی به سوی شام کرد. اما خدا گفت ابراهیم خلیل من، اکنون این خانه من برای عبادت جهانیان تو ساختی، تیارش کردی، اکنون وظیفه دعوتی به سوی حج هم بر دوش توست. و اذ بوأنا لابراهیم مکان البیت، خدا در قرآن بیان میکنه تو بندگان من به زیارت این خانه دعوت کن. حضرت ابراهیم علیه السلام گفتن خدایا این صدای من به کجا میرسه؟ او وقت سپوتنیک ها نبود، او وقت
بست مباشر که پیام‌های ترنسلیت میگه شما اینه پخش مستقیم نبود. خدایا این تلفن های گوشی نبود که به این لب و اون لب عالم صدا رسد. صدای من به کجا میرد خدایا؟ حضرت ابراهیم پیشگاه پروردگار در عذر خواهی کردند. خداوند گفت ابراهیم تو بالای این تپه برا، کوه ابو قبیس که کم پسترین تپه های شهر مکی مکرمه بود. خداوند این شهر همیشه عزت و شهرت و برکات عطا فرماید. بالای همون تپه برا، تو صدا کن، بندگان من به زیارت دعوت کن. رسانیدن صدای تو به گوش بندگان وظیفه من است. فهمیدی؟ همون خدایی که این موجه ها را امروز در اختیار سپوتنیک ها داد، در اختیار کشتی های کیهانی داد، در اختیار رادارها داد، در اختیار استانسیه ها داد، در اختیار آنتن های پرابلی داد، همش به واسطه موج است. خالق همون موجه ها به ابراهیم گفت که من صدای تو را با این موجه ها به واسطه سپوتنیک ها و به واسطه آنتن های پرابلی به گوش بندگانم در جهان میرسانم. تو غم این نخور. و اذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا و علی کل ضامر یاتین من کل فج عمیق. صدق الله العظیم. ابراهیم صدای خود بلند کن، با آواز فارم و شیرین خود بندگان من صدا کن، بیایم به خانه من زیارتش، از راه های دور و نزدیک، سوار و پیاده به حج بیاین. ابراهیم علی نبینا و علیه السلام بالای تیپه برآمد، دست مبارک در گوش انداخت. صدا دور می رود. اگر گوشتان شما محکم کنید، ببینید بعضی قاری ها وقتی خواندن گوشاشون محکم میکنند به خاطر که صدا دور میرد. صدا کردن ایها الناس ان الله قد بنا لكم بیتا. ای مردمان، نگفتن ای تاجکان، نگفتن ای عرب ها، نگفتن ای ترک ها. زیرا حضرت ابراهیم میدانستن که این اسلام دین خداست. تمام ملت های گوناگون دنیا این اسلام قبول میکنند. وقت ابراهیم میدانست که اندونزیا مسلمان بشد، وقت ابراهیم میدانست که مالزیا مسلمان بشد، وقت ابراهیم میدانست که در امریکای لاتینی در تمام دولتاش برزیل و امریکای جنوبی مسلمان ها هست. نبا ایها الناس، ای مردمان گفت، نگو ای عرب ها. زیرا همه بندگان خدا برابرند در پیشگاه خدا. همه بندگان خدا با زیارت این خانه برابر حق دارند. کسی که لا اله الا الله محمد رسول الله میگه او حق زیارت این خانه را دارد. ببینید وقتی که شما در حج باشه، در عرفات، در وقت طواف در گرد خانه کعبه، از تمام نقاط دنیا بندگان خدا را میبینی. هر کدام با آواز خود، با لغت خود، با صدای خود خدا را یاد میکند. سیاه ها را هم میبینه، میدهکا را هم میبینه، خطای مالزی و اندونزیا ها را، بوزبلاهای آسیا را هم میبینه، اروپایی ها را. هر کدامش به زبان خود لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة والملك لا شریک لک لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك. هر کدامش به صوت خودش لبیک میگه. خداوند به همه شما عزیزانی که اینجا هسته نصیب کند که این صدای فارمو در گرد بیت الله و در مینا و در عرفات گوید و دعوت حضرت ابراهیم علیه السلام اجابت کنید. اللهم صل علی محمد و بارک وسلم. لا حول ولا قوة الا بالله. خوب حضرت ابراهیم وظیفه خود اجرا کردند. خداوند صدای او را به گوش بندگانش رسانید و چه انسانهایی که آن زمان در روی زمین حیات داشتند و چه کسانی که از رحم مادر و از پشت پدر تا قیامت
زنجیروار پی در پی به دنیا می آیند، به گوش اونها رسانید. لبیک گفتند. بنابر هر کسی که این لبیک گفته باشد، چگونه بعضی مفسرها میگن حتما به زیارت خانه خدا مشرف میشه و ان شاء الله امید دارم که خلاصه حج عزیزان من از همان روز شروع شد و تا قیامت این عبادت ادامه می‌یابد و تا قیامت این خانه خدا از زیارت خالی نمیموند مگر چند وقت موقتا که یکی از دشمنای خدا این خانه را کلید میکند، او هم نزدیک قیامت است که در این باره باز انشاءالله کدام وقتی صحبت کرده بودم من. خوب حج عزیزان من، کسانی که روان چی ثواب میگیرن و نروان چی گناه میگیرن. پیغمبر بزرگوار صلوات ربی و سلامه علیه میفرمایند من اراد الحج فلیعجل. کسی که ثروتمند و بای است میخواهد به زیارت خانه کعبه رود شتاب کند. همین سال شما را شرایطتان هست، پولتان هست، خانه‌تان تأمیناتش خوب است، همین سال نمونده ارزهاتان به اداره‌های دختالت برای سفر حج تیاری بید. سال دیگه او پس فردا نگویید، زیرا که سال دیگه کی میدانه هسته میانه، پس فردا کی میدانه هسته میانه. بنابر شما ارزهاتان ته، اگرچه پول هم نداشته باشه پیشکی ارزه تهتان، انشاءالله وقتی که شما نوبتتان رسید خداوند برای شما مهیا میکنه شرایط، میروید به زیارت خانه کعبه. بنابر رسول اکرم حج گفتن شتابی کنید. حضرت امام اعظم رحمت الله علیه هم خوب مذهبش اگرچه علی التراخی است لیکن تعجیلش سنت است. کسانی که پول دارن، شرایط دارن، راه امن است، نوبتشان هم آمد است اما نمیرد. به خاطر چی؟ به خاطر من بچه دارم باید بچه مزنتیم، به خاطر من ماشین ندارم باید ماشین گیرم، برای من حج نمیروند. پیغمبر خدا با او چی تهدید کردند؟ من کان له زاد و راحله تبلغه حج بیت الله الحرام فلم يحج فلا علیه ان مات یهودیا او نصرانیا. حدیث ترمذی است والله اعلم. حضرتان کسی شرایط دارد، امکانیت دارد، میتواند حج و همه چیزش آماده است، اما به خاطر دوست داشتن دنیا، پول، ثروت، به خاطر تنبلی حج نمی رود، حضرت گفتند فرق نداره برای من، او خواه یهودی میمورد خواه مسیحی میمورد، او از امت من نیست. خیلی این وعید سخته برای ثروتمندایی که دعوا میکنن مسلمان و حج نمی روند. فرق گفتند او یا یهودی میمره یا مسیحی میمره. از این سبب حضرت عمر رضی الله تعالی عنه در زمان خلافتشان شهرها و مخصوص آدمها مونده بودند. هر کسی ثروتمند و بای میشد حج نمیرفت، حضرت او را جنازش نمیموندن خواندنی. حضرت سعید ابن جبیر میگه من یک همسایه بای ثروتمند داشتم، هر چند فهماندم نصیحت کردم حج نرفت، وقتی که وفات کرد من جنازش نخواندم. میگه خودم خوب حج رفتن چه ثواب دارد؟ کسانی که حج میروند چه ثواب میگیرند؟ عزیزان من خداوند بازم دعا میکنم این لحظه اجابت دعاست، همه شما رو به زیارت خانه‌اش رساند. ثواب حج این است که حج برای هر انسان تولد تازه در عمرش است. حج برای هر انسان شستشو کننده گناهاش است. رسول حج اکرم میفرمایند من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته امه و فی روایت عاد من ذنوبه كيوم ولدته امه. کسی حج رود و در سفر حج گناه نکند، در سفر حج کسی را حقارت و دشنام نکند، در سفر حج دزدی نکند، دروغگویی نکند، سخنهای بیشرمانه و بیحیایانه نگوید. فهمیدی ساده عزیزان من که حج میره؟ وقتی که بعضی حاجی ها رو رفتارشان ما در سفر حج از زبان شاهدها میشنویم، حج اونها حج نیست. اونها توریستی رفتن، گویا پاریس رفتن، لندن رفتن، مکه را هم تو تصور کردن. حج باید عاشقانه رفت. تو میدانی کجا میری؟ جای میری که او سرزمین وحی است، جایی میری که تمام پیغمبران الهی در اونجا قدم زدن. تو مکان میروی که 13 سال پیغمبر عزیز تو در اونجا دعوت کردن.
تو جای میری که قریب 70,000 پیغمبر در بعض روایات در بیخ دیوار خانه کعبه قبرش است، مدفون است. مگر اونجا میشود مستانه و خندانه رفت؟ به حضرت گفتن من حج، کسی اراده حج کند، احرام بندد، در سفر حج فلا رفث ولا فسوق، خدا قرآن دا میگوید گناه نکند، حقارت نکند، دشنام نکند. یگان کس اگر مبادا تیلش کندم در حال خفه شده او رو کشتلش گرفته دشنام نکند. بعضی بچه ها از سبب عصبانیت که دارن مبادا یگان کس تیلشان کنه، او جای انبوه هست، اونجا یک نشانه های قیامت است. حقارت نکنید، در اونجا خودتان به دست گیرید، زیرا شما مهمان خدا هستید. در حضور پروردگارتان عصبی شدن، غضب کردن، به احترامانه حرکت ها صادر کردن آداب نیست. بنابر خدا چی گفت؟ الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. رسول بزرگوار گفتن کسی عاشقانه حج کند، در حج سخن بی حیایانه و بی شرمانه نگوید، در حج با کسی جنگ و جنجال نکند، در سفر حج کسی را فریب کرده پولش نگیرد، در سفر حج دزدی نکند، زیرا که گناه خانی در نزد خانه کعبه میشدگی از گناه های دیگر جا 70 برابر زاید عذاب دارد. چگونه طاعات در اونجا ثوابش مضاعف است؟ رسول اکرم گفتند یک نماز بیت الله برابری 1500 نماز دیگر جاست. یک گناهی که در بیت الله کسی صادر کند برابری 1500 گناه دیگر جاست. اینو فراموش نکنید عزیزان من. مفسرین کرام در تفسیر ها میگویند و من یرید فیه بالحاد بظلم، تفسیرش در ابن عباس میفرماید. بنابر خاطر ان همین بود که حضرت عبدالله ابن عباس شاه مفسرها بود، از شهر مکه برآمدن در طائف رفت استقامت کردن که من طاقت این وعید ندارم. گفتن انسان به کم بودی نمیشه، شاید که دروغ گویم، شاید یک کار خلاف شرع کنم، من طاقت این وعید ندارم. برآمدن حضرت رفتن. بنابر وقتی که شما خانه کعبه را زیارت میروی، هم تو تصور کنه که شما در محضر خدا هسته، صاحب خانه شما را مهمانی دعوت کرده است، تماشاتان دارد. بنابر عصبی نشوی، بنابر جهل پد نکنه، بنابر کسی را آزار نده. خدا نگه دارد حاجی های ما را. از این سبب پیغمبر گفتن حج تولد تازه در عمر است. رجع من ذنوبه، احکام حج همش تمام کرد. بعد از طواف زیارت آمد و لباساش کشید و احراماشه، یا پیش از طواف زیارت سنگچه زد و آمد و قربانیش کشت و سرش تراشید و از احرام برآمد، لباسای خانگیش پوشید، کرتو و بروک ازار و جیلکشه. ملائکه می آید، دستاش در دو کتف حاجی میموند، خوشا به حال حاجی ها. میگوید یا عبدالله اعمل فیما تستقبلوا وقد غفر الله لك ما مضى. ای بنده خدا، تا امروز هر گناه داشتی شسته شد، تازه شد، دیلای جنایی تو همش محو کرده شد، سوخته شد، اکنون باز میگردی به خانه، برای خود از نو دیلی جنایی نکشا، برای خود از نو نوشتن گناه ها را سر نکن. ببینی از گناه پاک بشه، مثل نو از مادر تولد شدگی وارد است. عاد من ذنوبه که یوم ولدته امه. حج مبرور، حجی که خدا به درگاهش قبول کند، ثوابش جنت است عزیزان من. رسول اکرم میگه الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. حج مبرور پاداشش و مکافاتش بهشت است. خوب شاید سوال تید شما که با ایشان حج مبرور گفته چی تو حج میگویند؟ مگر این 3 میلیون آدمی که حج میرود حجشان مبرور است؟ حج مبرور پیغمبر بزرگوار برای ما و شما بیان کردند، صفتاش گفتند کسی همین صفت در او باشد حجش مبرور است. بعد از سفر حج اگر همین صفت در او نباشد، خوب شما دانه که حجش حج مبرور نیست، او تماشا رفته است، توریست است. او تماشا چیست؟ او برای وقت گذرانی رفته است. رسول اکرم پرسیدن یا رسول الله و ما بره، حج مبرور چیست؟ علامتش چیست؟ حضرت چی گفتند؟ حاجی بعد از سفر حج احوالش تغییر می‌یابد. ان یکون زاهدا فی الدنیا و راغبا فی الاخره. بعد از سفر حج که آمد، نسبت به دنیا و رنگ و زرق و برق دنیا بی‌پروا می‌شود. یعنی حالتش دیگرگون می‌شود. به ریش بود ریش میموند،
خنده های بیجا میکرد، دیگر از خنده خودداری میکند. بی پروایانه کینا و تئاتر میرفت، بعد از آمدن دیگر خودش نگه میدارد. پیش از حج نماز پروام نمیکرد، گاه میخواند و گاه نه، گاه مسجد میرفت و گاه نه. بعد از بازگشتن سفر حج دیگر نمازاش قضا نمیکند، دیگر از مسجد از نماز جماعت عقیب نمیموند. پیش از وقتی حج رفتنش خواب میرفت و صبح که میدمید آوازی از آن دو از خواب بیدار میشد. بعد از سفر حج بازگشتن نماز تهجد به خودش وظیفه میکند. اگر این حالت شما در حاجی های محلتان و قشلاقتان و شهرتان دیده، دانه که او حجش مبرور است، مکافات او جنت جاودانی است. لیکن بعد از سفر حج باز بینه همون غفلت، همون پروای نماز ندارد، پروای مسجد ندارد، باز همون تلویزیون و با همون رقص و بازی، بدانه که او حجش مردود است. به یادم میآید حادثه در کتاب عزیزان ذکر میکنم، حضرت امام جعفر صادق که نبیره رسول اکرم است، همراه با شاگرداش حج رفتند. در وقت طواف آنچنان اطراف خانه کعبه سیرادن بود که نزدیک خانه کعبه رفتن دشواری میکشید. البته برای حضرت امام راه کشاده میکردن میرفت، اما آدم خیلی زیاد بود. البته این باری نیست، شاید 100,000 بود وقت. یکی از شاگردای حضرت امام گفتن یا امام ما اکثر الحجیج، این سال گفتن چقدر شماره حاجی ها زیاد است. ببینه عزیزان من خوب توجه کنه، از این 3 میلیون حاجی در اطراف خانه کعبه میگردد، شما فرفته نشوید که همون حاجی هستند. چی این سال حاجی ها زیاد شدن؟ او ظاهر دید همه احرام بستگی، سرش لط، کتفاش لط، تاف خوردی استاد است، لبیک گفتی استاد است، ذکر خدا گفتی استاد است. اما حضرت که او چشم باطن داشت، میدید که در اطراف بیت الله گاه آدم است و دیگر همش دیگه مخلوق است. تبسم کردن گفتن یا فلان ما اکثر العجیج، گفتن نه حاجی بسیار نیست بچم، گفتن غوغا و آوازها بسیار است. عجیج آواز میگن. این آدم حیران شد امام چی میگن؟ آخه اینا همش احرام دارن که. ثانی حضرتم پیش من بیا، آمد مثل اعظم جان بارین، دست مبارک دست بالای قلبش موندن، بالای دلش موندن. یک بار از پیش پرده ها برداشته شد، صحن بیت الله صحن حقیقیش نمایان شد. دید در گرد خانه کعبه جا جا آدم ها لبیک گفته گشتی استادیان، باقی مانده اکثرش گرگ است و خوگ است و سگ است و میمون است. یا الله، تلخ کف شد قریب خوش شراب بکن زد. حضرت دست مبارک دادن. گفت یا امام چی گپ از من نفهمیدم. گفت عزیزی من او کسایی که میبینی به صورت آدم کیست شد برهنه و سری برهنه با آب دیده لبیک نمونه هستن حجاشان مبرور. این دیگرایی که میبینی به صورت هر حیوان، اینها همون دزدا هستند، همون حرامخورا هستند، همون ظالما هستند، همون خبرکشا، اینها برای حج نامدند. بنابر حج مبرور نشانه دارد. رسول اکرم گفته، این سخن حضرت حسن بصری مرسل روایت میکنن به طریق تعلیق، یعنی زاهد میشه و نسبت دنیا بے پروا میشه و رغبتش در طاعت خدا، در کار آخرت، در ثواب زیاد میشه. این حجش مبرور میگن. این حج پاداشش بیشتر است عزیزان من. الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. یک سومی که در راه حج صرف میشود برابر است به 700 سومی که در دیگر جا صرف میکنن. رسول اکرم حدیث صحیح که روایت میکنه عبدالرزاق، یک سوم حج برابر است به 700 سومی در دیگر جا صرف میکنه. زیرا که این حج عبادت است، این حج شوینده گناه هاست. حتی حضرت رسول خدا میفرمایند در حدیث مسلم تابعوا بین الحج والعمره فانهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضه. شما گفتن وقتی که سفر حج میروی هم حج کنه هم عمره کنه. ببینید الحمدلله همین حاجی ما میرفتگی اول عمره میکنن بعد از آن حج میکنن که حج تمتع میگویند، یا اینکه حج میکنن دیرتر روان بعد حج که اونجا هستن چند عمره میکنن، احرام میبندن و طواف میکنن و این وای سعی. حضرت وقتی که سفری مبارک ده میروی، این سفری دور و دراز است، در عمر خواه یک بار و خواه دو بار و سه بار میسر میشد، همیشه نمیشود. خوب ان شاء الله الان شرایط خوب است، هر ثروتمند میتونه هر سال کنه و اما سالایی که پیش بود 6 ماه رفت و آمد داشت با اشتر و با کاروان و با قافله. بنابراین در این سفر هم عمره کنه هم حج کنه. کسی این دو عبادت یک جایه پی هم میکند، رسول اکرم ببین مکافات اعلان کردن.
هم فقر و کمبغلی از خاندان او دور می شود، هم گناهاش شوشته می شود. حتی در بعض روایات حج گناه کبیره را هم می شوید، مثل زنا و عرق و اینها را هم به نمازی را. بعضی مفسران هم گفتگی هستن، بعضی شارح های حدیث قدیم گناهاش می شوید. حضرت تشبیه کردن برای فهمیدن من و شما، برای روشنتر معلوم شدن. حضرت کما ینفی الکیر خبث الحدید والفضة والذهب والفضة. کیر گفته کره آتش آهنگر میگن. اگر شما آهنگرها رو دیده باشید در تلویزیون‌ها، شاید امروز در جاها تا نیست اما تلویزیون فیلم‌ها رو میبینه، آهن دود میکند، علاوه که در گرفت سرخ شد، پف کردن میگیره، ثانیه آهن میموند، چیزی میموند، سرخ میشه، میبراره میزنش، تازه میشه. یعنی مثل که کره آتش، خمدان آتش به اصطلاح امروز گوییم، آهن از آلودگی ها و غجگی هاش پاک میکنه، نقره را پاک میکنه، طلا را پاک میکنه، حج و عمره هم حاجی را از گناه هم تو پاک میکنه. مثل طلا جلاناک و روشنش میکنه، به گناه میشه اگر حجش مبرور باشه. بنابراین حج خیلی عبادتی مهم است. هر کدام ما و شما بنابراین آرزو را باید کنیم که خدا ما را به زیارت خانه‌اش برساند. خلاصه بعد از انجام حج، اکنون تفصیلی با انشاءالله داملهاتان در این 20 روزی که تا وقتی سفر حج دارم میگویند، بعد از زیارت خانه حج باز به زیارت رسول اکرم صلوات ربی و سلامه علیه به مدینه منوره میروند که رسول اکرم ما و شما را امر کردند که برای 3 مسجد زیارت شما سفر کنید. یکی برای مسجد الحرام خانه کعبه، یکی برای مسجد النبی مسجد رسول بزرگوار، یکی برای زیارت مسجد الاقصی که امروز در دست یهودی ها هست. امروز امت اسلام از عبادت کردن در اون مسجد محروم است. از 35 سال پایان در اون مسجد یهودیان نمیمونند، مسلمانان را درآورند. خداوند اون خانه را از دست اونها آزاد کند. اون مسجد در واقع قبله اول اسلام است. خداوند به همین ما و شما نماز خواندنی در اون مسجد نصیب سازد. مسجد رسول اکرم میره زیارت که یک نماز مسجد پیغمبر برابر به 1000 نماز دیگه مسجد است. کسی 8 نماز در مسجد، 40 نماز در مسجد رسول اکرم، این 8 روز اگر خانه، خداوند براش حجت خلاصی از نفاق و از آتش دوزخ می نویسن. خلاصه پیغمبر بزرگوار روضه مبارکش زیارت میکنه که در روایات آمده است، اگرچه محدثا در شأن این حدیث هرچی میگویند، حضرت میگه کسی قبر من زیارت بیاید بعد از ادای حج، گویا من زیارت کرده باشه در زندگی. یا الله، چی سعادت بزرگ دارد کسانی که روضه رسول اکرم پیش میستن و به او الصلاة و السلام علیک یا رسول الله میگن. چی بزرگ سعادت براشان خدا نصیب کرده است. خلاصه بعد از زیارت مدینه منوره باز به وطن باز میگردند. خداوند دعا کنیم در اینجا صحبت خود به پایان میرسانم. البته تفصیل این زیاد است، باز امام داملاتان خودش صحبت میکنه. دعا کنیم پروردگارا ما و شما را هم به زیارت خانه‌اش و به زیارت روضه مبارک رسول اکرم رسیدن نصیب گرداند. خداوند برادران عزیزی که امسال از این شهری چی نام داره اینجا نووسیبیرسک به زیارت خانه کعبه میروند، خداوند در سفرشان مبارک کنه، حجاشان مبرور و سعیاشان مشکور گردانه، گناهاشان آمرزیده و بعد از انجام سفر سالم همراه با راهبر گروهشان ایشان از انجام به وطن سالم بازگرداند. و شما را هم بار دیگر دعا میکنیم در هر جایی که نباشه خداوند به زیارت خانه‌اش رفتن نصیبتان گرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم استاد محترم نورالدین جان، از درگاه خدا سلامتی شما را خواهانیم. دشمنان شما را خدا هلاک گرداند و شما را روز قیامت همراه پیغمبران داخل جنت گرداند. خداوند شما را خدا رحمت کند و صاحب جنت شوی. برادر عزیز، حدیث درباره حرام بودن طلا و در آیت قرآن باشد گویه. طلا را خدا حرام کرده است. عزیزان من، وقتی که شریعت مقدس اسلام این حرام کرد، هر کدام ما و شما باید از این خومان نگه داریم. رسول اکرم حدیث صحیح است، دست مبارک ده طلا گرفتن، دست دیگرشان یعنی حریر ابریشم گرفتن، ثانی برآمدن هذان محرمان علی ذکور امتی گفتن این دو برای مردهای امتی من تا قیامت حرام است. بنابر انگشترین طلا، سپیچکی طلا که گردنبند میگویند، روشکی طلایی، بند ساعت طلایی، ساعت طلایی، تگمه طلایی، تلفن طلایی، همش حرام است. مگر دندان علماها استثناء کردن. حضرت امام محمد رحمت الله علیه به خاطر ضرورت اگر دندان شما علتی شد یا کرم خورده شد یا سیاه شد
برای جاشی که پر کردن از طلا پر کردنش عزیزای. غیر این دیگر در هیچ جا استفاده، حتی کاسه و طبق و یعنی قاشق و شاخه اینها را هم استفادهش حرام است. رسول اکرم گفتن کسی در ظرف طلایی غذا میخوره در اشکم خود آتش دوزخ میخوره. الذي يأكل ويشرب في اناء الذهب انما يجرجر في بطنه نار جهنم. خلاصه عزیزان من از اینا خودتان نگه دارید. من بیاد اون حدیث مسلم بیاد، ابن عباس روایت میکنه رسول اکرم یه روز در مسجد ششته بودن، یک جوانی زیبای رنگی جوربگی ما آمد، انشاءالله اینا از او طایفه نیستن، به پیغمبر خدا زیارت کرد. رسول اکرم دست مبارک دست قپیدن، دیدن که در انگشتش چله طلایی کلانی هست. حضرت دست سر ندادن. پیغمبر خدا رنگی ما ایشان ملا خوشامدچی نبودن، ریای کار نبودن، ماها رعایه میکنیم خفه نشه بگفتن، اما حضرت دستی او رو سر ندادن. دست مبارک چلیکشان قپیدن، انگشترین کشیدن، گرفتن و پرتافتن دور صحن مسجد ده. حدیث امام مسلم هستین. ثانی حضرت چی گفتن؟ یعمد احدکم الی جمرة من النار فیجعلها فی یدی. حضرت خیلی ناراحت شدن، خیلی سرخ شدن، در پیغمبر خدا طاقت آن نداره که امتش سزاوار عذاب شود. گفتن شما قصد میکنه با دست خودتان لخچه سرخی علا بگیره در چلیک تامونه، شما این سوختنش دو طاقت داره؟ نه طاقت نداری. چگونه انگشترین در دست بگیری؟ چگونه او سیپیچکه رو در گردن میاندازی؟ حضرت طبیعتشان خیره شد، دیگر دششون خستن، دلشان برای امتشان سوخت. امروز پیغمبر خدا امت چه بینه چگونه گردناشان پوری سیپیچکای طلایی مثل حلقای گردنی سگ بارین. خیلی ناراحت میشه، در قبر ناراحت میشه حضرت. ثانی بعد رفتن پیغمبر خدا موسفیدای صحابه نشسته بودن، گفتن یا جوان، گفتن خیر چلت گیر بر بازار فروش برای خاندان صرفش کن، شاید او خیلی قیمت داشت. اما این جوان هم چی جوان با سعادت بود، چی جوان عالی همت بود. چی گفت؟ والله لا آخذه بعدما طرحه رسول الله صلی الله علیه و سلم. قسم به خدا که دیگر او هزارها اگر دلار نقد داشته باشد من او را از زمین نمی بردارم وقتی که رسول خدا از دست من او را پرتافت. ببینید اصحاب پیغمبر چی همت داشتن. خب من شما را نمیگم شما پرتای، شما این همت هم نداره. کدامت که داره برای خانه تامونه، یک روز در وقتی تنگی در کار میشه میفروشه زندگی تان رو صرف بکنه عزیزان من. اما بازم میگم نکنه جوانای عزیز، والله این چلو، این گردنبند و این ساعت طلا این زیباگی نیست، این جوانمردی نیست. جوانمردی و زیباگی در اخلاق خوب می شود، در آداب خوب می شود، در عالی همتی می شود، در خاکساری و تواضع می شود، در دست یاری به کم بغل و محتاجات دراز کردن می شود. امروز ما مسجد نو تماشا رفتیم، مفتی حضرت ساختی استادیوم با سرداری ایشان مسجد نو، انشالله خیلی جای خوب می شود، یک مرکز اسلامی انشالله میشه، اونجا مدرسه هم بناش گرفتیان. شما پولاتون در اون مسجد 1000 و 2000 و 10000 دلار برید در اون مسجد، ان این جوان مردی میگویند، ان این زیباگی میگویند، ان این عالی همتی میگویند. خدا در آن صورت برای شما چلو دستپانه های طلا رو در جنت براتان نصیب میکنند. بدا اینجا نکنی. بازم میگویم نکنی. این زیباگی نیست، این خجالت است، این شرمندگی است. بار اول کیا چله طلایی کردن؟ قوم لوط. بعضی کتابات میگه اول کسی که چله طلا رو از مردها استفاده بود قوم لوط بود. اونا گلوبای بودن. بعد دستاتون نگاه کس بینه گلوبای بود، خودتون رو با دیگه احتیاط کنید، بچهای خوش رو نکنید، خدا نگهتون داره. خیر همه قشنگ بسکن دیگه رو سخت نمیگم. خدا نگهتون داره، شما رو سلامت دارم. بابایشان شما کم کی در مسجدتان امر معروف را سر میکنید تا وقتی خدا خواسته باشه ان شاء الله یه روز با کشاده میشود. خداوند خودش صاحب خانه‌اش است، باز امر معروف منم که نباشم با دیگران میکنن. اما ان شاء الله من از این راه دعوت نمیگردم، مسجد هم که نباشه در مراسم ها صحبت میدامه دارم، در سایت اینترنتی من هر هفته یک بار 1 ساعت صحبت دارم، هیچگاه خدا خاطر ترک نشده است. شما اگر از مسجد نیابی از سایت اینترنتی صحبت های نوی من هر هفته میابی ان شاء الله. خب سوال جواباتون هم روان کنید، سوال جواباتون دن جواب میگیرید ان شاء الله.
اگر در خانه تاقی و کرتی آستین دراز باشد آنها را نمانده نماز خوانیم نماز درست است. آره درست است. نماز سری لچ هم درست است. نماز به کرتی آستین کلت هم درست است. اند شما نماز خوانی عزیزان من، هر حالت نماز خوانی خدا نماز شما را قبول میکنه. شرط نیست برای نماز کرتی آستین دار جیلک یا تاقی. خدا نگهتان داره. شخصانی که گوهر بخش بعد از بلاغت رسیدن اگر راضی نباشند چگونه جدا میشوند؟ اگر پدر و مادر این کار کرده باشد جدا شده نمیتونن. مثلا من برای مثال میگم، شما همراه با دوستان خانه شما دختر شد، خانه برادرتان جورتان بچه شد، در همون یک هفتگی یا ماهگیش یا یک سالگیش شما گفته که من همین دختر من برای عروسی به بچه تو دادم، او جورتان قبول کرد. اینها بعد از کلان شدن دیگر حق جدا شدن ندارن. اینها زن شوهر هستند، نه این پدر میتونه دخترش شوهر تیه، نه این بچه میتونه که گو پدرش که من وی نمیگیرم، مگر اینکه طلاقش کنند بعد جدا میشوند. تا طلاق نکنند جدا نمیشوند. زیرا این نکاح شد. پدر و مادر و بابا و ماما اگر این کار کرده باشند بعد از بلوغ اونها دیگه حق خودشون جدا کردن ندارن. اما اگر رفت و اکا کرده باشد، امکی کرده باشد، فسخ الصغیران حین بلغا او علما بالنکاح بعدهم میگه فقها، میتونن اونها وقتی که بالغ شود دخترچه فهمه که امکی من فلانی داده است یا اکام پدر و مادرش وفات کرد، گوید که نه من نمیگیرم، الان میتونه نگوید. اما پدر و مادر دادگی حق ندارن. بنابر من از همه شما خواهش میکنم همین گهواره بخشان نکنیدان. زیرا امروز جامعه دیگر شده است، بچه و دخترها دیگر شدیان. شاید بعد از بالغ شدن او دختر گپی پدرش نمیگیره، اون بچه دیگر دوست میدارد. شاید این بچه یگان دختر دیگر دوست میدارد و همین حیات اینها را نسوزانیده میشه. اگر مبادا شده باشد تا بازم بگم بچه اگر طلاق نکند او دختر شوهر داده نمیتونه پدرش. با دختر با تلفن گپ زده امر معروف کنی، به ستر و حجاب دعوت کنی، 5 وقت نماز را در وقتش میخواندگی کنی، ثواب است. آره بسیار ثواب میگیری. اگر تو این هنر داشته باشی به تلفن هم گویی ما تو اجازه میدیم. همین دختره که به تلفن با شهوت نه پیش رو صحبت کن، نصیحت کن، دعوت کن، به تلفن هم اجازه هست عزیزان من. ما با طریق اولا با تلفن تو شیخ باشی خدا نگه دارد عزیزی من. در آخر در حق خودم، عائله‌ام، در حق بچه‌های وخیا و در حق برادرام که به کسلی روحی بیمار است دعا کنید تا خداوند اولا این دادر عزیزی که مبتلا به کسلی روحی شده است، خدایا غیر از تو شفا دهنده برای اینها دیگه کسی نیست و کسی هم این قدرت ندارد که جنها را از اونها دفع کند. خدایا شفای کامل نصیب گردان. و دیگر عزیزانی هم که به این کسلی خیشاشان و برادراشان امروز در بازار هم یک دادر با آب دیدن گریه کرد که خواهر و مس اپم به کسلی روحی گیره، تمام واسطه استفاده برده نزد نشد ایستاده. خدایا تو خود میدانی او کی است. به حق به این امسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو و به حق آیه مبارکی که امن یکشف الضر امن یجیب المضطر و یکشف السوء، خدایا شفای کامل براش نصیب گردان. و دیگر بیمارا را هم بیمارای این کسانی که حضور دارند هر بیماری باشن خدا تو قادری شفای کامل نصیبشان گردان. خداوند شما را برادر عزیز برادرای وخیا که خیلی جوانای با ایمان است نگهتان دارند. السلام علیکم. عمر عصر 21 ایشان نورالدین جان. نه ما خاک پای عمر میشم. عمر از نام و شیطان میتورید میگریخت. خداوند به گمان نیکتان شما را اجر تیاد. ما یک بنده سر تا پا آلوده و گناهگار و ترسانچه که بزدلیم. آن چیزی که خدا از من میخواد من نمیتونم مورا عملی کنم و رسانم، لیکن به قدر همت کوشش میکنم. یا الله عمر و خالد و عمر عبدالعزیز و صلاح الدین ایوبی ها رو خدا یک بار دیگر در جامعه ما پیدا کنه، باز همون اصل طلای اسلام میشه. اللهم اقبال لاهوری خدا رحمت کنه میفرماید اللهم اقبال خیلی برای اسلام دلش میسوخت وقتی که مغلوبیت اسلام و خار و زاری مسلمان ها رو میدید، پراکندگی اونها رو میدید، دلش میسوخت و گریه میکرد. اشعار عاشقانه خودش میگفت. حضرت میگفت در مسلمان شأن محبوبی نماند. امروز مسلمان در هیچ جا محبوبیت ندارد، همطور است نه در وطن خود و نه در دیگر جا، هر کجا تحقیر میشنود. در مسلمان شأن محبوبی نماند. خالد و ایوب و فاروقی نماند. نه خالد ابن الولید موند، نه ایوب موند، صلاح الدین ایوبی، نه فاروق، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه. خاک بطحا خالدی دیگر بزای، نغمه توحید را از نو سرای. حضرت گریه میکنه که ای خاک بطحا،
ای سرزمین مقدس مکه، بعدها گفته مکه میگن، باز عمری نو، باز خالدی نو برای ما تولد کن، به جامعه تقدیم کن که اسلام چون اسلام عصر محمدی دنیا ده باز رواج دینو پند کنند. یک دعای خیر کنید که محتاج به دعای خیر شما هستم تا که از کار نجات یابم. خداوند شما را دادر عزیز هر مقصودی که داره به مقصودتان رساند. السلام علیکم. بابایشان من زن سر دادم 3 طلاق، بابایشان پشیمانم، التماس روایتش گویید. خوب وقتی که روایت میخواهی طلاق 3 طلاقه باز پیش علما بیاییتان، علماها راهش میابن برای شما. خوب همینجا باشی پیش من بیا، من تو رو بینم کی هستی، خواه فردا است خواه پس فردا من برایت انشالله یک راهش میابم. اول پرسم که چه حالت ده زن که سر داد. بنابراین از همتان خواهش میکنیم عزیزان من، نام طلاق در زندگی عائلویتان استفاده نبرید. البته زنا شهواری جنجال دارد، اختلاف دارد، ناآرامی دارد، اما طلاق استفاده نبرید بچه‌های عزیز. طلاق عائله را ویران میکند، طلاق خانه تان کلید میکند، طلاق بچه ها تان صغیره میکند، طلاق عصباتان خراب میکند، بالا این طلاق اقتصادیاتان ضرر دارد. از همه تان خواهش میکنم که هرگز طلاق های بیجا را در زندگی برای همسراتان استفاده نبرید. پیغمبر خدا میگه ابغض الحلال الی الله الطلاق است. اگر بسیار که غضبتان آمد ناچار به طلاق شده، 1 طلاق کنه. من این دادرگاه 1 طلاق میکرد، امروز به سوال و به جواب همسرش میرفت میگرفت. اما 3 طلاق و 100 طلاق و 1000 طلاق عزیزان این گناه است. آخر شما برای چی گناهی و از بین برداشتن میگیرید؟ تا توانی پا منه اندر طلاق، ابغض الاشیاء عندی الطلاق. خوب پیش من بیا، شاید امروز فرداست یا پیش داملا بیا، برات نگان راه میابیم. لیکن بازم میگن توبه کن طلاق کنیرم. خوب نماز خانه من رو به سر بشم اینا شو با یه وقتی دیگه ان شاء الله احترام من داملا ازم اینه جواب شما میگه دعا کنیم پروردگار کسانی که زحمت کشیدین این سوالا رو برای ما ارسال کردیم، پروردگار همشان سلامت دارد و از ثواب طالب علمی با نصیبشان کنه. شما عزیزان شنونده خداوند از ثواب سامعی و شنوندگی به نصیب گردانه. خداوند این مسجد و این مسجد نو همیشه آباد داره. بازم تاکید میکنم برای ساختمان مسجد نو هر کدام حصتان دریغ نداره. ان شاء الله خدا برای شما در جنت قصر عالیه بنا میکنه. آمین یا رب. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز صحبت ما سلسله درس های قرآنی است و سوره مبارکه اعلا که در بین شما مردم عوام به نام سوره سبح اسم معلوم است و این سوره یکی از سوره های مفصل قرآن است. برای شما عزیزان ترجمه و تفسیر می شود. بل تؤثرون الحیات الدنیا. اما انسان از فرط جهل و نادانی خدا میگه شماها این حیات دنیا را اختیار کردید، همین دنیای زود گذر. والآخرة خیر و ابقا. حالا که آخرت و منزلگاه بهشت با زیبایی‌هاش بهتر و پاینده تر است از این حیات دنیا. و یتجنبها الاشقا. از پند قرآن، از شنیدن آیات قرآن، از شنیدن نصیحت واعظان و ناصحان کسی روی میگرداند که او بدبخترین انسان هاست، او شقیترین انسان جامعه است. خدا گفتی صدای و یتجنبها. و یتجنبها معنی چی؟ شنیدن نمیخواهد، در محفل دعوت رفتن نمیخواهد. این خیلی تهدید است برای کسانی که پیش راه دعوت میگیرند، برای کسانی که پیش راهی تبلیغ میگیرند، برای کسانی که علماها را از دعوت کردن باز می‌دارند. سید الاولین والآخرین
الآخرين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عاشقان مدرسه محمدی و مخلصان سلسله درس های قرآنی، اولا همه شما را به این روز مبارک، روز بندگی، بهترین روزهای هفته تبریک و تهنیت میگویم. از خداوند مهربان برای شما و خاندان شما تنی صحت و عمر دراز و رزق فراخ خواهانم. خصوصا برای جوانای عزیز که از راههای دور اینجا تشریف آوردن، چند نفری از شهر توز و از کولاب که التماس دعا کردن، براشان از خدای مهربان در این ساعت اجابت دعا فرزندان خوب و صالح و اهل قرآن و موفقیت های خوب در زندگیشان تمنا دارم. خداوند این جوانا را به هر مراد و مقصود که داشته باشند برساند و شما را هم عاشقان مدرسه محمدی هر آرزویی که دارید خداوند برآورده بگرداند. این جمعه آخرین جمعه ماه محرم است و انشاءالله جمعه آینده ماه مبارک سفر می شود. خب این ماه با حساب احجاز بود جمعه باید نو شود، اما به حساب ماه شاید که پنجشنبه باشد. خلاصه خواه جمعه است و خواه پنجشنبه، ماه سفر هم یکی از ماه‌های خداوندی است، ماه پرفیض و برکت است، ماه عبادت و بازگشت به سوی خداست. این جمعه با ماه محرم وداع میکنیم و از خداوند ذوالجلال و مهربان دعا میکنیم که سال آینده باز ما و شما را در ماه محرم در این مکان مقدس جمع بسازد و روپروی یکدیگر صحبت نماییم. امروز صحبت ما سلسله درس های قرآنی است و سوره مبارکه اعلا که در بین شما مردم عوام به نام سوره سبح اسم معلوم است و این سوره یکی از سوره های مفصل قرآن است. برای شما عزیزان ترجمه و تفسیر می شود و البته من به قدر دانش ناکرایی که دارم فقط برای شما ترجمه و تفسیری ساده که از تفسیرها مطالعه کردم بیان میکنم و الا قرآن کلام است که هر کس نمیتواند او را به ذوق خود ترجمه و تفسیر کند.
زیرا قرآن این کتاب خداست، او آکیان است که قعر او را، پایان او را یافته نمی شود و هر روز و هر ماه خاموش کنتم چند و هر ماه از بیرون برای تم چند آداب مسجد بیایی نداری چی مسجد می بیایی؟ هر روز و هر ماه معنای و تفسیر و کشفیات برای این قرآن از جانب عالمان فرزانه خداداد شده ایستاده است. لیکن من فقط با طریق ساده و عام فهم برای شما ترجمه و تفسیر میکنم. قاعده های نحویش و صرفیش نمیگویم، بلاغتش نمیگویم، اعجازش نمیگویم، زیرا که عقل شما با آن کوتاهی میکند و علم شما عزیزان شنونده با آن حد نرسیده است. خلاصه کلام، درسی که امروز ما با شما داریم درس قرآن است. قرآن چه کتاب است؟ قرآن پند جاودانی پروردگار عالم است، قانون زندگی و نسیم روح افزا برای روحها و دلها و مؤمنان است و شمیم زندگی برای مرده‌دلان است و نسخه سعادت و خوشبختی است و وسیله تقوا و پاکیزگی است. کتاب است که هر کس که با او عمل کند و احکامهای او را در حیاتش تطبیق کند و زندگی خود موافق به تعلیمات قرآن کند، او خوشبخترین انسان هم در این دنیا هم در آخرت است. اگرچه فقیرم باشد، اگرچه از منصب از مقام و جاه خالیم باشد، و کسی که به قرآن پشت اندازد و قرآن را پس پشت پرتاید و به آن عمل نکند، او بدبخترین انسان هاست. اگرچه در کدام منصب و مقام باشد، اگرچه همه دنیا را ثروتش در کنترلش باشد. این سخن پیغمبر خداست، این سخن قرآن است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا وان الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. خدا میگه این قرآن هدایتگر است مردم را برای سعادت، برای نجات، برای پاکیزگی و خوش اخلاقی، برای احترام بین یکدیگری،
و برای رسیدن به مقام اعلا، رسیدن به خدا، به او هدایت میکند. و پیروان خدا و عمل کنندگان به قرآن، خدا اونها را بشارت میدهد، مژده میدهد به اجر و ثواب زیاد در پیشگاه خودش. و کسانی که این قرآن انکار کردند و این قرآن پس پشت پرتافتند و احکام او را از جامعه و قانون او را در جامعه منع کردند، خدا میگه برای اینها عذاب دردناک آماده است. قرآن این تو کتاب است. کتاب است که نگاهی با او عبادت است. عزیزان، وقتی که سحر میخواد قرآن گیره پای بتارت تماشا کنی، اگر خوانده نمیتونی هم بوسه کنی، این عبادت است. خلاصه این کتاب انسان ساز است، جامعه ساز است. این کتاب اخلاق آموز است. والله این منبر رسول خداست. بے پیروی از قرآن هیچ جامعه صاحب اخلاق عالی نمی شود. نه قانون پرزیدنت، نه قانون شورای عالی، نه قانون سویت امنیت آن، هیچ کدامش جامعه را صاحب اخلاق نمی کند وقتی که از قرآن دور شدن. باور میکنید دیشب تلویزیون تماشا کردم، یورانیوز، البته در بین تفسیر قرآن این آداب نیست، لیکن برای شما بیدار شدن تا میگویم. دو افلاس که یکی اکتیار بود و یکی خواننده، دو مرد، هر دو زن شوهر شده بودند در امریکا، در انگلیا. این دو زن شوهر شده بودند. باز کدام زن افلاس را سپرمه هاشان میگیرن، در داخل او میمونن، او حاملدار میشود با راه صنعی، حاملدار شد، فرزند اکنون به دنیا میبیارد. تمامی مخلصاشان خیلی توی دارن که ما دو مرد صاحب فرزند شده ایم. اگه من دقل نمیگم این درس قرآن است و الا خودم میدونم چی گمنارم. فهمیده؟ جامعه که از قرآن دور شد ان همون است. حالا جامعه ما هم، عزیزان من که امروز میخواهند قرآن از جامعه دور کنن، شما عزیزان تا 18 ساله از مسجد من کنن، ان همون اخلاق بالاتان داوردنی هن. روزه در تلویزیون تماشا میکنین، دو جوان تاجیک زنشو میشوند، یک دیگر بوسه میکنن، با سگ بچه های دیگر در صحنه اونها رو پیشواز میگیرن، هم جنساشون. از قرآن جامعه دور شد، این بلا بالاشان میبیاد. بنابر راه نجات جامعی بشری از بد اخلاقی این پیروی از قرآن است، این عمل کردن به قرآن است، این یاد گرفتن قرآن است. خوب، با اجازه شما عزیزان این سوره مبارکه رو ترجمه و تفسیر میکنم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. سوره مبارکی اعلا در مکه مکرمه نازل شده است و این سوره 19 آیه است. و
72 کلمه است و 291 حرف است، چون بعضی مفسرها حساب کردین، خدا رحمتشان کنه. موضوعی که این سوره بحث میکند اساساً به 3 تقسیم می شود. موضوع اول درباره ذات بزرگ پروردگار و بعضی از صفاتهای عالی او و بعضی از دلیلهای قدرت کاملی او را بیان میکند. موضوع دومی که این سوره بحث میکند میشود این موضوع خوشخبر و سیوانچی که ما تاجیکا میگویم و بشارت برای پیغمبر خدا نامید، زیرا که این آیه ها درباره وحی و قرآنی که به پیغمبر بزرگوار فرستاده شد و وعده با آسانی حفظ کردنی او از جانب خدا برای پیغمبر است. سوم موضوعی که این سوره بحث میکند پند دادن و نصیحت کردن با آیه های قرآن است. هر شخصی که عالمی به قرآن است و زبان فصاحت دارد باید به قرآن پند دهد، نصیحت کند، موعظه کند. اگر این نصیحت کردن ها فایده برای شنونده ها داشته باشد. این 3 موضوع است که سوره درباره او بحث بکند. سوره اعلا سوره است که پیغمبر خدا او را دوست می داشتند و خیلی او را زیاد می خواندند. حضرت علی رضی الله تعالی عنه می فرمایند و کان صلی الله علیه و سلم یحب هذه السوره، رواه احمد. پیغمبر بزرگوار حبیب دلها محمد صلی الله علیه و سلم این سوره رو دوست می داشتند. به خاطر چی دوست می داشتند؟ سزاوار بود که دوست دارند، لایق بود که دوست دارند، زیرا که این سوره بشارت است برای پیغمبر از جانب خدا که حبیب من محمد تو برای قرآن تشویش نشو، ما او را در سینه تو حفظ میکنیم، نگاه میداریم، او هرگز فراموشت نمیشود. بنابر رسول خدا او را دوست میداشت. حضرت عایشه مادر ما میفرمایند و کان صلی الله علیه و سلم یقرأ فی العیدین و یوم الجمعه بسبح اسم ربک الاعلی و هل اتاک حدیث الغاشیه. پیغمبر خدا در نمازهای عید رمضان و قربان که 2 رکعت نماز دارد و در نماز جمعه که الحمدلله هر هفته ما شما میخوانیم بسیارتر وقت سوره سبح اسم در رکعت اول میخواند و هل اتاک در سوره در رکعت دوم میخواند. چگونه ما در فصل گرما برای شما پیروا عاشقان مدرسه محمدی اقتداء به رسول اکرم این 2 سوره رو میخوانیم. خلاصه این سوره از سوره هایی است که خواندنش خصوصا در نماز تهجد خیلی فیض دارد، خیلی تأثیر برای
خوانندش دارد. و کان اهل السلف رحمهم الله یواظبون علی قراءتها فی صلاة التهجد. اسماعیل حقی میگه در روح البیان گذشتگان ما، اولیاء الله ها، علماها، مفسرها اکثرا در نماز تهجد سوره سبح اسم میخواندند و از او فیض زیاد هم براشان حاصل شد. خوب عزیزان من، ترجمه او رو گوش اندازه که خدا چی میگه در این سوره مبارکه. بسیاری شما شاید این سوره رو میدانید و انشاءالله اگر ندانید بعد از شنیدن درس امروزه برای از یاد کردن او کمر همت میبندید. ببینید چی میگه خدا. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. سبح اسم ربک الاعلی. ای پیغمبر، ای رسول بزرگوار، به تسبیح و ستایشی خدایی که از همه موجودات بزرگتر و عالیتر است مشغول باش. تسبیح به پاکی یاد کردن، به عظمتی و بزرگی یاد کردن، به بیعیبی و به بینقصانی یاد کردن، اینه تسبیح میگویم. وقتی که شما عزیزان من سبحان ربی الاعلی میگی، این تسبیح است. در وقتی گفتن سبحان یا سبحان الله یا سبحان ربی الاعلی، عظمتی پروردگار در دلتان تصور کنه که او چه ذات است، هرگز عیب ندارد، نقصان ندارد، کمبودی ندارد، محتاجی ندارد. او ای تو تصور کرده سبحان الله گویی، او سبحان الله تأثیر دارد، او فیض دارد. بنابر وقتی که رسول اکرم این سوره رو میخواند، اول شد حتی بعض حالتها در داخل نماز هم سبحان ربی الاعلی میگفتن در جوابش. این امر از جانب خداست. خدا فرمان داد به پیغمبرش، به همه ما و شما که به تسبیح و ستایش خدایی که عالی‌تر و بزرگتر از همه موجودات است مشغول باش. رسول اکرم بچه میگفتن سبحان ربی الاعلی. حضرت علی هم وقتی گاه نماز میخواندن سوره سبح اسم میخواندن، آیت اول شه بعد از آیه تمام شدن حتما سبحان ربی الاعلی میگفتن، بعد دوام آیت میخواندن. الذي خلق فسوى. آن خدایی که آفرید عالم را و برای کمال هدایت نمود. الذي خلق، آن خدایی که آفرید عالم را، این عالم با همه موجوداتش و کائناتش آفریدی الله است. دهد نطفه را صورت چون پری، کی کردست در آب صورتگری. فهدا فسوا، بس او را برای کمال هدایت نمود. تسویه گفته هر چیز در جای خود قرار دادن میگن. مفسرین کرام میگن وقتی که شما یک ماشین میسازه همه اشیاش آماده میکنید، هر کدامش بعد در جای خودش ساز میکنید، یک صورت زیبا پیدا میکند، همین تسبیح میگن. ببینید انسان هم خداوند آفرید، او را هر اعضاش در جای مناسب خودش گذاشت. ببینید من دو چشم در پیش سر گذاشت، اگر بالای سر مانده میگذاشت انسان زیبا نمیشد، این وظیفش اجرا کرده نمیتانست. یا اگر این دو گوشه در پیش میکرد یا سه در عقب، این زیباگی الان داشت این زیباگی رو نمیداد. یعنی موجودات، نه اینکه فقط انسان، همه مخلوقات او به یک صورت آفریدگی است که از او زیباتر نمیشود او را آفرید.
این تسبیح میگن الذی خلق فسوى والذی قدر فهدى. آن خدایی که هر چیز را قدر و اندازه داد، فهدا بس او را برای کمالاتش هدایت کرد. ببینید تمام موجودات این عالم به خود یک قدر، یک اندازه دارند، برای یک مقصود آفریده شدند و همون وظیفه خودشان اونها خواهیم نخواهیم اجرا میکنند. از مخلوقات سر کرده به پرنده ها، هر کدام او وظیفه خودش اجرا میکنند، اونها را کی به این راهنمایی میکنند؟ الله. اونها را کی عقل نشان میدهد که در فصل زمستان به طرف چون روند، جایهای گرم، در فصل تابستان اینجا بیان، کی اونها را راهنمایی میکنند؟ خدا هست. والذی قدر فهدى. ببینید وقتی که فرعون لعنتی با حضرت موسی علیه السلام میگه درباره خدا بحث کرد که خدای تو چی تو خداست؟ من خدای زنده ایستادگی، تو خدایی که نمیبینیش او رو خدا گرفتی؟ حضرت موسی به هم گفتند خدای من همون خدایی است که خلق فسوى والذی قدر فهدى. هر چیز آفرید و راه زندگیش براش آماده کرد. ببینید انسان آفرید، راه زندگی رو با همسرش براش آماده کرد، چگونه با او هم آغوش می شود، یک دیگر رو بوسه میکنند، با او راه علاقه جنسی کردنش هم تعلیمش داد. حتی همون دو گوسفند بینه، یا نر یا مادر، در فصل طول یعنی پشکار رویشان راهی به دیگر علاقه جنسی کردنشان بداشت. خدا چی تعلیم داد؟ خدای من هم تو خدا هست گفت. یعنی مرد و زن آفرید و راه الفت و مجانست و علاقه جنسی کردن هم براشان تعلیم داد با واسطه الهام. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى. آن خدایی است که گیاهای سبز و خرم از زمینهای خشک رویانید با فرستادن باران و برف. ببینید باران و برف فرستاد، زمینهای خشک را زنده کرد، علفهای سبز و خرم رویانید برای تماشابینها، برای لذت بردن چشمها، برای استفاده بردن چارواها. ببینید چارواها از اونها میچرند، غذای خود میابند. این زمین ها را سبز و خرم میکند خدا میکند. این ابر و بارانه، این برف جاله را خدا میارد. ببینید الان که خدا عتاب کرده است ما را به خاطر قانونهای ظالمانه که تیار کرده ایستادیان، نه باران است و نه برف. 2 ماه است که ماه ذخیره برفها باید در کوهسارها شود و در کوهستان قطره هم نمی بارد. این عتاب خداست. اروپا را خداوند عتاب کرد با یخبستگی، اینجا را عتاب کرد با خشکسالی. والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا. بس گردانید این گیاهای سبز و خرم را بعد از چند وقتی خشک و سیاه. ببینید احوا سیاه. ببینم 1 هفته 10 روز 20 روز میگذرد، 1 ماه میگذرد، باز چی میشوند؟ باز سیاه میشوند، باز پژمرده میشوند، باز به زمین یکسان میگردند. الذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوا. فا برای تعقیب است. مفسرین کرام میگن در نحو میخواندیم فا برای ترتیب میبود به مهلت، یعنی اشاره به چیست؟ به کوتاه بودنی عمر گیاهان است. این گیاهای سبز خرم عمرشان خیلی کوتاه است، اندک زمان سبز خرمند، باز با دمیدن گرمای سوزان یا اینکه باد خزان چی میشوند؟ سیاه میشوند، پژمرده میشوند، کاه میشوند، میافتند. عمر دنیا هم همین است.
اشاره مفسرین کرام میگن به این کرده خداوند که ای انسان ها، ای ثروتمندا و حاکم ها که به این دو روزه دنیای تر و تازه، به این زیب و زینت، به این ثروت و قصر و جاه مغرور شده ایستاده، اندک زمان اینها از دست شما میروند به دیگران میرسند. اشاره به این است. مفسرین کرام میگن، نوشته بودم از تفسیر، میخوام برای شما خوانم. محققان از مضمون این آیت فهم کردند که چراگاه متمتعان دنیا اگرچه در اول تازه، سیراب و سبز و خرم می نماید، اما اندک زمان به سبب حبوب شمالهای خزان آور تیره و بی تراوت خواهد بود. یعنی زود از دست می روند. ببینید در یک عمر کوتاه چقدر آدم ها را به قبرستان گسیل کرد ایستادیم، چقدر حاکم ها را عوض کرد ایستادیم، چقدر کرسی ها جای نو آدم نو جاشان گرفت ایستادیم. همین است معناش. فجعله غثاء احوا سنقرئك فلا تنسى. ما به تو قرآن را به تکرار قرائت میکنیم، تو آن را فراموش نخواهی کرد. ببین قرآن وقتی که به پیغمبر نازل میشد رسول اکرم بی طاقت میشدن، حالا جبرئیل امین تمام نکرده حضرت تکرار شروع میکردن که مبادا گم نکنم. ما هر کدام خود میدانیم حفظ کردن چه مشکلی دارد. رسول اکرم خیلی عذاب میکشیدن. خداوند برای تسلی دل حبیبش این آیه را فرستاد. حبیبی من، تو از قرآن فراموش کردنش تشویش نشو، ما او را برای تو آنقدر قرائت میکنیم با تکرار جبرئیل که تو دیگر او را فراموش نمیکنی. سنقرئک فلا تنسی. بنابر رسول اکرم جبرئیل که میخوان وحیه، یک بار حضرت در سینه‌اش نقش میبست. لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه و قرآنه. معنی همین آیه است. الا ما شاء الله، مگر او آیات را که خدا خواسته باشد فراموش شده نشه، او از تو فراموش می شود. خدا گفت وقتی که این قرآن من به تو در حفظ تو در سینه تو جا میکنم، باز قدرت کاملی من، اختیاری من پره به دست خودم هست. اگر خواهم بعضی از آیات او را از سینه تو فراموش میکنانم، مثل بعضی آیه هایی که از قرآن منسوخ شد، هم قرائتا و هم عملا. الا ما شاء الله، زیرا که این خدا میگه من قدرتی بر کمال دارم، من قادر مطلقم، اختیاری من هیچگاه به دستی کسی نمیگذرد. انه یعلم الجهر و ما یخفى، او خدایی است که میداند هر کاری را که بندگانش میکنن، خواه آشکار میکنن خواه پنهان. ببینه اینجا خدا چی میگه عزیزان من، توجه کنید. خدا از همه اسرار ما و شما، از همه کارهایی که ما و شما میکنیم آگاهی دارد. یعلم الجهر، خواه آشکارا کاری را انجام میدید در پیش نظری مردم، خواه آشکارا سخنی را میگوید یا در جای پنهانی میکنید و نقشه میکشید، همش خدا میداند. درکو علیم بذات الصدور است. او خدایی است که هیچی از علم او پنهان نیست. قرآن در جای دیگر خدا میگوید ام یحسبون انا لا نسمع سرهم و نجواهم. این کافران و منافقان، این دشمنان قرآن گمان میکنن که ما بعضی نقشه های پنهانی که در پس درهای پوشیده میکشند ما نمیدانیم. این مشورت هایی که به یکدیگر پنهانی میکنن ما نمیشنویم.
بلا و رسولنا لدیهم یکتبون. خدا میگه آره مفتشای من همراه اونها هستند و هر چیزی که میگوین و میکنن مینویسن و عکس میبردارن. اگر در مرافعه سعودی خدا جواب میتیه بلا و رسولنا لدیهم یکتبون. بنابر کسانی که نقشه میکشن به مقابل اسلام و به مقابل قانون اسلام، مرافعه سعودی خدا را فراموش نکنن. و نیسرک للیسرا. پیغمبر ما تو را برای خیلی آسان و شریعت ساده و سهل موفق می‌داره. ببین اینجا خداوند پیغمبرش با بشارت داد. به چی؟ بشارت دوم، به دادن شریعت خیلی آسان و ساده. خدا گو حبیبی من محمد زیبا، من برای تو شریعت میتیم که خیلی احکامش آسان است، ساده است. پیروان تو از اجرا کردن اونها خسته نمیشوند. ببینه در یک شبانه روز 24 ساعت خدا در اختیار ما داده است. 5 وقت نماز میخوانیم، همگی 15 دقیقه جدا کنیم، 65 دقیقه 75 دقیقه است. در 12 ماهی که خدا در اختیار ما داده است میخوریم، راحت میکنیم، 1 ماه روزه گفته است. از تمام بایگری و ثروتی که داریم از این سال به اون سال 2.5 فایز خدا گفته است برای من جدا کده خیشای کم بغلتانتی. در تمام عمر 1 بار ثروتمند دبی شدی به زیارت خانه خدا رو، مگر همین مشکلی دارد؟ عزیزان من شما را به خدا قسم میتیم، ای فاسقای بدبخت، مگر همین مشکلی دارد؟ 8 ساعت کاری وزنی جسمانی و فکری میکنن، خسته نمیشوند. 15 دقیقه مسجد روان نماز خوانند، پاهاشان میشکند، میاناشان میشکند، آنچنان خسته میشوند که گویایی که کوهی وزنین بر دوششان بود. یا بعضی ورزشگرا را، بعضی بای بچه ها را میبینم پول میتیم میرن سالن های ورزشی، ساعت ها ورزش میکنن، گرز میبردارن، نیزه میز این وای گوشتینگ میگیرن، خسته نمیشوند. 4 رکعت نماز فرض خسته نشده میاناشان میشکند، خسته میشه. آره خدا میگه و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. این نماز خیلی عبادتی وزنین است، میان شکن است، روح شکن است برای فاسق و کافرها، مگر برای مؤمن ها که از خواندن او راحت میبرند، از خواندن او لذت میبرند. در 5 دقیقه که هست با خدای خود رو پرو میکنن، مناجات میکنن، برای اونها آسان است، این خیلی دشوار است. فذکر ان نفعت الذکرى. خدا گفت، این فار مفسرین کرام فای نتیجه میگن، پیغمبر خدا گفت من برای تو همه شرایط دعوت آماده کردم. ببین وحدانیت خدا و صفتهای خدا با دلیل روشن برای تو بیان کردم، قدرت کاملا قطعی. قرآن که کلام من بود در سینی تو جاش کردم، فراموشش نمی کنی. برای دعوت او را به اختیار به مشقت خواندن میگیری. سوم شریعت آسان و ساده برات دادم که پیروی کردن نه برای خودت نه برای امتات مشکلی ندارد. اکنون نتیجهش تو باید چی کار کنی؟ خدا پیغمبر بعد از این 3 نعمت دادن وظیفه سپارید. چی باید کند پیغمبر؟ ما وارثان پیغمبر چی باید کنیم؟ دستا پیشی برشینیم؟ در کنج مسجد خاموش شینیم؟ چگونه که اینها میخواهند؟ خدا چی میخواد؟ فذکر ان نفعت الذکرى. بس پنده، نصیحت کن، بندگان من خبردار کن.
از عذاب سختی من اونها را ترسان و از بهشت با راحت و بستان سرای من اونها را بشارت ده. این نفعت الذکرا، اگر نصیحت های تو سودمند باشد. آره نصیحت سودمند است، نصیحت و پند و موعظه تأثیر دارد. اکثر کافرها امروز در دنیای غرب که در فرانسه و در انگلیس و در امریکا رو به ایمان آوردن، رو به اسلام آوردن، اونجا هم ضرب شمشیر بود، اونجا تأثیر دعوت بود، تأثیر قرآن بود، زبان شیرین داعیا بود. مگر در اروپا هم با شمشیر اسلام پان شد؟ مثل که دروغ گویانی کامونیسم گفتن شرم نداشتن؟ مگر امروز هم که هر روز هزارها اروپایی به اسلام رو می آرد، حال هم ضرب شمشیر است؟ این دین دین خداست، این بنده بنده خداست، او قلب او در تصرف الله است. نبا خدا گفت فذکر. ای علماهایی که این آیه رو میخوانه، خدا شما را سفارش داده است. امروز خاموش میشینی از ترس حکومتدارها، فردا خدا زباناتان لجام میزند. فذکر این نفعت الذکرا. آیا پند دادن فایده دارد؟ نصیحت کردن تأثیر دارد؟ اگر فایده نمیداشت خدا سفارش نمیداد. اگر تأثیر برای جامعه نمیداشت خدا امر نمیکرد پیغمبرش. و در شخص پیغمبر تمام وارثان پیغمبر عالم ها را در هر عصر و زمان. این نصیحت ها یکم فایده دارد. کافر باشد به سبب او از کفرش باز میگردد، گناهگار باشد با شنیدن این نصیحت ها از گناه کردن باز میستد. من میدانم در بین شما عاشقان مدرسه محمدی شاید هزارهای شما زناگار بودید، الحمدلله با تأثیر قرآن از او را بازگشتید. فذکر این فعت الذکرا تأثیر دارد. سیذکر من یخشا و یتجنبها الاشقی. خدا گفت پیغمبر با این نصیحتی تو، با این پند و اندرزهای تو، کی پند میگیرد؟ کی نصیحتی تو را قبول میکند؟ کی دعوتی تو را شنیدن میخواهد؟ همون کسانی که در دلهای اونها ترسی از خدا هست. خوشا به حال شما که خدا شما رو تعریف داره. عزیزان من، عاشقان مدرسه محمدی، خدا شما رو مدح دارد. شما رو گفته است که من یخشا، از این قرآن، از این پند و اندرزهای او و از این دعوت عالمان و ناصحان کسی پند میگیرد که او دلی خدا ترس دارد، که او خدا را در محضر خود میداند و از او ترس دارد. یا الله، سیذکر من یخشا و یتجنبها الاشقی. از پند قرآن، از شنیدن آیات قرآن، از شنیدن نصیحت واعظان و ناصحان کسی روی میگرداند که او بدبخترین انسان هاست، او شقیترین انسان جامعه است. خدا گفتی صدای و یتجنبها معنی چی؟ شنیدن نمیخواهد، در محفل دعوت رفتن نمیخواهد، نوارهای دعوت زیر پای میکند از غضب. اینا کی هستند؟ کسانی هستند که اشقا، بدبخترین انسان. اینها را خدا بدبخت گفته است، نه بدبختی عادی، بدبخترین بدبختها، شقیترین شقیها.
این خیلی تهدید است برای کسانی که پیش راه دعوت میگیرند، برای کسانی که پیش راهی تبلیغ میگیرند، برای کسانی که علماها را از دعوت کردن باز می‌دارند. برای چی؟ برای خاطر 2 روزه عمرشان، برای خاطر 2 روزه منصبشان، برای خاطر 2 روزه معیشتشان. کاش که این منصب اینها دور و دراز باشد. یا الله، کدام روز یک جوان را خبرگیری رفتم که خیلی جوانی زیبا بود، الان خزان شده است، خداوند شفاش دهد، خیلی خزان شده است، رنگ رو زرد، لبها، رخسارها پژمرده. وقتی که او رو دیدم افسوس خوردم برای جوانایی که به خاطر همین دنیایی که آخرش همین است اینقدر خوشان کافر میکنن، اینقدر خوشان شرمنده میکنن، اینقدر خوشان در پیشگاه خدا رسوا میکنن. به یادم همونها رسید. و یتجنبها الاشقی. خدا چی گفت؟ از قرآن کسی روی میگرداند، از پند و اندرز ناصحان و عالمان کسی روی میگرداند که او بدبخت است، او شقی نفس است، او بدبخترین بدبخت است. آره، کسی را خدا دوست دارد، دلش به ایمان روشن کرده باشد، در دل او خوف خدا باشد، از شنیدن قرآن راحت بکند، از شنیدن صحبت علما غذای معنوی میگیرد. گویا اینکه نه از لب دسترخوان پرناز و نعمت خسته باشد. اما کسی که بدبخت است، کسی که منافق است، کسی که در دلش مهر نفاق و کفر زده شدگی است، خواه تاجیک است، خواه ازبک، فرق نداره، خواه عرب است، خواه امریکایی، او از شنیدن قرآن ناراحت می شود، او از صحبت علماها خسته می شود. حتی در درون مرشد که اگر کدام عالم صحبت کند، گوشاش ده اگر امکانیت داشته باشد پخته سیخ میکند، نشنوون. اگر زورش رسد نوار میگیرد و میشکند. اینا رو خدا کافر گفته است. ببین از من سوره مبارکی حج آیه والله اعلم 72 است. خدا چی میگه؟ و اذا تتلا علیهم آیاتنا بینات تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر یکادون یسطون بالذین یتلون علیهم آیاتنا قل افأنبئکم بشر من ذلکم النار وعدها الله الذین کفروا وبئس المصیر. وقتی که در پیش این کافران، در پیش این منافقا و فاسقا قرآن خواندی یا از قرآن به اونها صحبت کردی، تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر، در رخسارهای اونها، در چهره اونها نشانی ناراحتی را حس میکنی. چهره هاشان تغییر می‌یابد، رخسارهاشان سیاه می شود، ناراحت می شود، گویا بالای لخچی علاود ششتگی است، ضیق می شود، هرچی زودتر از این محفل خسته رفتن می خواهد. اگر از دستش بیا صاحب منصب باشد می بیا میکروفون می گیرد، نمی موند گپ زدنی. خدا همون گفتیست است اذا تتلا علیهم آیاتنا بینات تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر یکادون یسطون بالذین یتلون علیهم آیاتنا. یا الله، گویا خداوند همین روز ما را دیده بود، همین روز ما را میدانست. آره میدانست، گویا این قرآن همین روز برای پیغمبر و برای ما نازل شده می آید. یکادون، اینها قریب با غضب حمله می آرند بالای کسی که براشون قرآن می خواند. یسطونه حمله کردن یک باره، یسطونه یه حمله می کنند، دست درازی می کنند، دستی ظلم و تجاوزشان دراز می کنند، تأکیه به منصب و به جاه و به قدرتشان کرده بالای کسانی که قرآن می خوانند یا اونها را به قرآن پند و نصیحت می کنند.
یتلون علیهم آیاتنا. بعضی از برادران میشنیدم وقتی که در وقت تفتیش یگان صحبتی از خدا برای مفتشا بیان میکردین، او بعضش میگه آدمای خوب هستن گوش میکنن، اما بعضش از نفرت حتی دشنام هم میتید. نبا گوش خود از بچه ها شنیدم. خدا همینه گفتیست دای، مثل که حضرت عبدالله ابن مسعود قرآن خوان، ابو جهلیان خستن و حضرت زیر مشت لگت گرفتن یا ابو ذر غفاری را یتلون علیهم آیاتنا. خدا چی گفت؟ قل افانبئکم بشر من ذالکم. به این کسانی که از قرآن نفرت دارند، به این کسانی که از شنیدنی پند و اندرزهای عالمان نفرت دارند، بگو پیغمبر بگو، ای عالم در هر عصر و زمان بگو، افانبئکم بشر من ذالکم، آیا شما را من خبر دهم از این عصبانیت و غضب که سخت‌تر از این است؟ الان تو غضب کردی، الان ناراحت شدی، از این ناراحتی سخت‌تر برات گویم؟ از این عصبانی سخت‌تر برات گویم؟ از این عذابی دهشتناکتر برات گویم که چی طور منتظر است؟ النار، برای آتش دوزخ منتظر است. حالا قرآن شنیدن نفرتت میبیاد، غضبت میبیاد، ناراحت میشی، منتظر باش آتش سوزان دوزخ ده، آنجا چگونه ناراحت میشی. النار وعدها الله الذين كفروا. این آتش خدا برای شما کافرا، برای شما منافقا، برای شما فاسقایی که از قرآن و از موعظه علما نفرت دارید آماده کرده است. و بئس المصیر، و خیلی بد منزلگاه است و جایگاه است دوزخ. ببینید امروز اکثر جامعه هم تو شده است. چی کارگرای کارهای داخلی رو میبینیم، چی معلمان رو میبینیم، چی مسئولای دیگر رو میبینیم. یا الله، مبارزشان امروز به مقابل قرآن است و به مقابل موعظه علما هست و به مقابل سنت پیغمبر بزرگوارشان. و اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة و اذا ذکر الذين من دونه اذا هم يستبشرون. وقتی که برای اینها قرآن خوانند، صحبتی از قرآن و حدیث شود، ناراحت میشوند، ضیق میشوند، خسته میشوند. وقتی که اگر ترانه یا رقص یا استراد برایشان مونده شود، خرسند میشوند، خوشحال میشوند، چکچک میزنند و شادی میکنند. خدا اونا رو گفتی صد است. خب الذی یصلی النار. این شقی کیست که از قرآن رو میگرداند؟ خدا او رو شقی گفت و بدبخت. او رو صفتش چیست؟ آخرش کجا میرود؟ الذی یصلی النار الکبری. او همون بدبخت است که میدراید آتش بزرگی دهشتناک دوزخ را. بنابر از این منبر رسول اکرم برای کسانی که مسجدها را من میکنند، پند و نصیحت علماها را من میکنند، این آیت براشان میخوانم و هوشیار میسازم که از خدا ترسند. خیلی این وعیدی سخت است. الذی یصلی النار الکبری. اونها میدرایند آتش بزرگ دوزخ را. خدا اینجا کبرا گفت. این سخن خداست، این سخن من نیست. ثم لا یموت فیها ولا یحیا. نه در آن دوزخ دیگر زندگی دارند که راحت کنند، نه مرگ دارند که از عذاب خلاص شوند. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. یا الله، عذاب کبرا عذاب آخرت است، عذاب دوزخ است، عذاب صغرا عذاب آتش دنیاست. ببین در همه آتش دنیا انسان سوخته خاکستر میشد که این آتش اندک است که رسول اکرم گفتند این از 71 جزئی حرارت آتش دوزخ است. در آتش دوزخ چگونه سبز میکنیم، چگونه سوختن طاقت میکنیم. نداری بر کف پا طاقت این خار،
دلیری چون کنی بر گلخنی نار. یک خار زدن دو طاقت نداری، چگونه خودت بی پروایانه به دوزخ بردی استادی؟ عزیزی من، از خواب غفلت بیدار شو، چشم بکشا. اگر چشم تو صاحب نظر است، زندگی از پی تعمیر جهان دیگر است. زندگی همش این نیست. ما باید زندگی کنیم که آینده یک جهان دیگر در راحت کنیم. اگر گمان کنی که زندگی همش همین است، تو فریب خورد ایستادی. نخواد که بری 60 سال و 70 سال اینقدر زحمت کشیم و اینقدر کار کنیم. قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربه فصلی. خدا چی گفت؟ رستگاری یافت کسی که پاک کرد نفس خود را. کسانی که نفس خود در این دنیا از شرک، از آلودگی ها پاک کردند و نام پروردگار خود یاد کردند و نماز گزاریدند، اینها به سعادت حقیقی رسیدند. افلح رستگاری یافتند، به مقصود اساسی خود رسیدند. این افلح میگویند. قد افلح من تزکا. پیغمبر بزرگوار تفسیری آیه مبارکه در روایتی هم هست از بزار که حضرت فرمودند: من شهید ان لا اله الا الله و خلع الانداد و شهید انی رسول الله. کسی که شاهدی دید که این عالم در غیر خدا دیگر معبود نیست و از این معبودهای باطل روی گرداند و شاهدی دهد که پیغمبر فرستاده خداست و حبیب دلهاست و ذکر اسم ربه فصلی و هی الصلوات الخمس والمحافظة علیها والاهتمام بها. 5 وقت نماز خواند و این 5 وقت نماز در مسجد با جماعت خواند. خدا گفت این شخص رستگاری یافت، نجات یافت. از چی؟ از غم و درد این دنیا و از عذاب سخت آخرت. اگرچه جمهور مفسرین میگن این آیه مبارکه قد افلح من تزکا در باب صد زکات فطر است و ذکر اسم ربه فصلی در باب نماز عید است. خوب خائن و خائن مقصد آیه مبارکه همین است که هر کسی عزیزان من در این دنیا از عقیده های شرک و باطل خوش نگه دارد، از گناه و معصیت و نافرمانی خدا خودداری کند، 5 وقت نماز خواند، رمضان مبارک روزش گیرد، او رستگاری یافت. او به مقصد عالی خود که رسیدن به خدا و بستانسرای جنت است رسید. بل تؤثرون الحیات الدنیا. خدا چه گفت؟ اما افسوس شما ای بندگان از فرط جهالت و نادانی این سعادت بزرگ از دست دادید. ببینید، عمل کردن به قرآن پس پشت پرتافتید، صحبت علما را شنیدنش نخواستید. بل تؤثرون الحیات الدنیا. همین حیات 2 روزه دنیا را که زود گذر و فانی شونده بود اختیار کردید. بل تؤثرون الحیات الدنیا. حیات دنیا، حیات همین هر روزه که ما داریم، با راحتهاش، با زیباگیهاش، با جوانیهاش، همه زود گذر است. ببینید جوانا را 2 روز پس پیری دارند، شادی ها 2 روز پس از قفاش غم دارند، خرسندی ها 2 روز پس از قفاش ماتم دارند، حیاتش از قفاش مرگ دارد. بل تؤثرون الحیات الدنیا. اما انسان از فرط جهل و نادانی، خدا میگه شماها این حیات دنیا را اختیار کردید، همین دنیای زود گذر. والآخرة خیر و ابقا. حالا که آخرت و منزلگاه بهشت
با زیبایی‌هاش بهتر و پاینده تر است از این حیات دنیا. و این حیات دنیا 20 سال و 40 سال و 50 سال و 60 سال، این زیاد رود 90 سال و 70 سال. آخرش چیست؟ مرگ. یا الله، که آخر جانبی گور است راحت، لحد باشد مکانی خوابگاهت، نماند بر کفت از نقد دون هیج، به زیر خاک می افتی کفن پیچ. آخرت که پایدار است. پیغمبر خدا گفتن جوانیش دیگه پیری نداره، شادیش دیگر غم نداره، خرسندیش دیگر ماتم نداره، تنصحتیش دیگر بیماری نداره، بایگریش دیگر کمبغلی نداره، پادشاهیش دیگر حلقه دار در گردن نداره، حیاتش مرگ نداره. او را موندن، او را پس پشت پرتافتن، همین دنیای غدار محکم قپیدن. برای این دنیا شده به مقابل خدا جنگ اعلام کرد ایستادیان، برای همین دنیای دو روزه شده مسجدها را محکم کرد ایستادیان، برای همین دنیای دو روزه شده یا الله از هیچ کاری زشت باز نمیستن. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه همین سوره را خواندن، سوره سبح اسم خواندن، آمدن به همین آیه بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر و ابقا. همین آیت آمدن خواندن و سکوت کردن. به شاگردان خود گفتن اتدرون لماذا آثرنا الحیات الدنیا علی الآخرة؟ شما میدانید که برای چی ما مردم، ببینید ابن مسعود از دنیا بیزار بود، نه خانه داشته نه پول، در یک خسکپه عمرش گذاشته همونطور برفت پیش خدا، اما با وجود این خوش گفت چون ما این دنیا را اختیار کردیم و آخرت پرتافتیم، برای چی؟ سبب چی؟ از شما پرسید لماذا؟ برای چی آثرنا الحیات الدنیا؟ حضرت گفتن، شاگردا خاموش بودن، حضرت جواب دادن، چی گفتن؟ لأن الدنيا حضرت وعجلت لنا بطيباتها وطعامها وشرابها ونسائها ولذاتها والآخرة غيبت عنا فأخذنا العاجل وتركنا الآجل. برای که دنیا رو ما هر روز میبینیم، دنیا همش پیش ما نمایان است، راحتش هم میبینیم، غذاهاش هم میبینیم، لباساش هم میپوشیم، همسرای زیباش هم آغوش میکنیم، این همش نقد است، دیدی ایستادیم، کردی ایستادیم. آخرت الان از چشم ما پوشیده است، او پنهان است. او را قلبی که ایمان دارد، باوری به قرآن و به پیغمبر دارد، او میداند و باور دارد. از این سبب ما گفتن این دنیا را با وجود فانی بودنش و بے بقا بودنش دوست داشتیم و محکم قپیدیم و آخرت فراموش کردیم. حالا ما تاجیکا مقال داریم که شش نخت به از دنبه نسیه گفتیم، لیکن نه، این دنیا شش نخت هم نیست. والآخرة خیر و ابقا. خدا گفت ثواب آخرت، بستانسرای جنت بهتر و افضلتر است از این دنیای غدار. بعضی بایها رو میبینی 2 روز پس بانکرات میشه و محتاج یک سوم پول. بعضی منصبدارها رو میبینی از منصب راست میرون به حبس خانه. ما 4 سال پیشتر یک رئیس مقام داشتیم، آنقدر غرور و منصب در بالای منصبش میشیش مجلس میکرد، در زیر پایان زل بودگی همه از ترس او زباناشان لال بود، هیبتی گفتار نداشتند. الان خودش
رنگی من بارندگی دهنش محکم است، گاو زد نمیتونه، گریزه است و بچهش مرد و خانهش بنکرات شده، این بچهش در محبس است، حالش همین. ببینید شاید شما هم خیلی ها رو میدونید دیگه است، در همه جا هستن این آخی. نبا خدا رحمت کنی جامی چی میگه منصب دارای ما را؟ نه به منصب بود بلندی مرد، نه به منصب بود بلندی مرد، بلکه منصب به مرد بود بلند. و اینها منصب با اخلاق خوبشان، با عدالتشان، با رفتار خوبشان صاحب حرمت و آبرو کنند، نه اینکه از روی منصب افتخار کنند. منصب چیزی نیست. منصب انسان صاحب حرمت میکند، صاحب شهرت میکند، صاحب آبرو میکند. نه به منصب بود بلندی مرد. اما اینا برعکس، همین کرسی نشستن خدا رو فراموش میکنن، از همین کرسی که فرا آمدن با رو به مسجد میبرن. نه به منصب بود بلندی مرد، بلکه منصب به مرد بود بلند. خدا رحمت کنه عمر ابن عبدالعزیز نامش در تاریخ جهان شیست، به عدالتش، به اخلاق خوبش، به فریادرسی مظلومهاش، به آباد کردن ملکش. نوشیروان نمرد که نامی نکو گذاشت. بنابراین باید در منصب انسان یک کاری کنه که بعد از منصب فرا آمدن مردم او را دوست دارد، او را احترامش کند، او از در که در آمد بیا بالا شینانش، نه که بعد از منصب فرا آمدن در روش توف کنند. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر و ابقا ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراهیم و موسی. خدا چی گفت؟ این پند نصیحتی که برای شما در این سوره مبارکی سبح اسم کردم، همان پند و نصیحت ها و اندرز هایی است که در صحیفه های پیشین هم بود، مثل صحیفه موسی و ابراهیم دهم. کتاب هایی که خداوند پیشتر روان کرده بود برای پیغمبران پیشین، مثل حضرت ابراهیم صحیفه هاش، مثل حضرت موسی را توراتش، همونها هم مثل قرآن بار این پند و نصیحت میکردند، بندگان خدا را به راه راست هدایت میکردند، از راه شقاوت و بدبختی باز میده. همونها هم وظیفش وظیفه قرآن بود. نه فقط قرآن پند و نصیحت میکند، نه فقط قرآن دوزخ و جنت بیان میکند، همونها هم بیان میکردند. حضرت ابوذر غفاری از رسول بزرگوار میگه پرسیدم که یا رسول الله، صحیفه هایی که خدا برای موسی فرستاد از چی عبارت بود؟ او چی داشت؟ احکامم داشت؟ حضرت نه، کلها عبرت، همه سخنهای عبرت آمیز بود. بنابر در تورات یهودی ها احکام های حرام و حلال خیلی کم است. اکثر تورات آیاتش عبرت است، سخنهای عبرت آمیز، آداب آمیز. اما امروز یهودی ها از همه بی آدابترین مردمی کری روی زمین هست. و تورات چند تورات اونها منسوخ بیکار کردن، تغییر دادن، تحریفش کردن. حضرت بچه گفتن، مثلا در تورات گفتن همین جمله ها هست: عجبت لمن ایقن بالموت کیف یفرح و عجبت لمن ایقن بالحساب کیف لا یعمل. چند چیز حضرت گفته رفتن نکن، وقتی ما میبینیم تمام شد ایستاده است. خداوند در صحیفه اونها گفته بود تعجب میکنم من از بعض بندگانم که هر روز مرگ میبینن، هر روز همسایش یا همسیمش یا همکارش میبینه به قبرستان میره، با چگونه خرسندی میکنه، با میخنده، با پروانه داره. یعنی عبرت، چشم عبرت کور شد. عجب تو، خدا گفته است من تعجب میکنم از بندگانی که مرگ میبینن،
تابوت رفیق شرقی کرده به قبرستان میرم میبرد، یک بار تکان نمیخوره که پگه نوبت من آی. تابوتی بچهش میبرد بیدار نمیشه که بچم مرد، آخه من پدری هستم حتما پگه من نمیرم، باید تیاری میبینم برای این سفر یا توشه برم، پروا نمیکند. چرا کردی دو چشم عبرتت کور، کشاده می نماید لیک به نور. چرا عبرت ز پیشینان نگیری، به زندان جهالت تشنه میری. عجبت لمن ایقن بالحساب، من تعجب میکنم از کسانی که باوری به حساب روز قیامت دارن، میدانه که خداوند پگه ریویزیه میکنه، کارهای خوب و کردگی نیکی کردگی ما را هم میشه یک یک در مرافعی سودی محاکمه میکنه. این ده باور دارد و کیف لا یعملو، لیکن در این دنیا یک کاری نمیکنه که آنجا پگه خجالت نشود. تعجب از این آدم. خلاص عزیزان من، این صحبت بود به قدری دانش ناکرایی خود در ترجمه و تفسیر سوره مبارکه اعلا. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. از خداوند مهربان دعا میکنم که توفیق عمل کردن به این سوره برای همه ما و شما نصیب فرماید. خداوند ما و شما را از جمله بندگانش قرار بدهد که از خدای خود می ترسیده باشیم و به امر و نهی او و به پند قرآن گوش می انداخته باشیم. خدایا ما را و عاشقان مدرسه محمدی را از او کسانی نگردان که اونها را بدبخت حکمشان کردی و از شنیدن قرآن ناراحت می شوند، از او طایفه نگردان. پروردگارا به حرمت دستی برداشته بندگانت فیض و برکات در این جمهوری ما و در این محلی ما نازل گردان. خداوند ناراحتی ها را، اختلاف ها را، خوشحالی ها را که من میترسم خوشحالی آمده ایستاده است به سبب این قرارهای ناعادلانه اینها، خدایا این خوشحالی را به سبب دعای این بندگانت برطرف گردان. پروردگارا بیمارای ما را و بیمارای عاشقان مدرسه محمدی را شفای کامل عنایت فرما. خداوندا به فرزندای ما را فرزند صالح و دوست رو یک شیرین و اهل قرآن نصیب گردان. پروردگارا این جوانای ما را هر مراد و مقصودی که داشته باشند و مقصودشان رسان. و زندانیای ما را خداوندا خلاص شدن از زندانها براشان آسان گردان. و به توفیقهای ما را توفیقی عمل کردن به قرآن و بازگشتن از معصیت و گناه براشان خدایا نصیب فرما. آمین یا رب العالمین. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر الجهر وأخفى وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الجبار الأعلى وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه
صفوة خلق الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين المهديين هم صفوة أهل الهدى والتقى وعلى الإمامين الهمامين بالبلاء صابرين وبالقضاء راضيين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين عباد الله الدنيا أولها مكر وغرور وآخرها موت وقبور الدنيا أولها حياة وحركات وآخرها حسرة وسكرات فلا تغتروا بالدنيا فإن آخرها الندامة والبكاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم بارك الله لنا ولكم ما في القرآن ونفعنا وإياكم بما فيه البيان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اخذل من خذل الدين اللهم اخذل من خذل الدين اللهم اخذل من خذل الدين آمين يا رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة آماده به نماز عاشقان مدرسه محمدی صفحاتان راست کنه جایهای خالی رو پر کنه همیشه با یاد خدا باشه شما را خدا با رحمتش یاد میکنه
از گناهایی که از روی جوانی و نادانی صادر میکنه پشیمانی کنه. خدا هرچی گناه بزرگ باشد میگذرد. خداوندا بندگانی تو میبینم در روی زمین خنک و بالای سبزه رطوبت به خاطر عبادتی تو ایستادیان. خدایا اونها را تنهاشان جسدهاشان به درد گردان و رزقهاشان فراخ کن و عبادتشان و قطار اونها عبادت ما را هم خدایا به درگاهت قبول نما. محمد یا رسول الله، محمد یا حبیب الله، محمد یا خلیل الله، محمد. مادر و پدر مریم کی بود؟ این خاندان مریم چه خاندان بود که پروردگار در این آیت اونها را برگزید و بهترین خاندانی اهل عالم شمارید. یک حولیه بود ساده و در صحن حولی درخت سایه‌دار بود و در روز گرم در سایه این درخت خانم نشسته بود و این خانم چند سال باز فرزند نداشت، اگرچه پیشتر از این یک پسر و یک دختر هم داشت. با کار مشغول بود اما زبانش دلش به یاد خدا بود. ناگهان چشم او با یک پرنده افتید که در صحن حولی او با چوجه خود نوازش میکرد و با نول خود در دهان چوجه خود غذا میانداخت و با او مهربانی میکرد. این خانم از دیدن این منظره در دل خود اشتیاق فرزند کرد و از پروردگار خود دعا کرد که خدایا به من هم فرزند عطا فرما. این پیرزن حنه نام داشت و شوهر او عمران از جمله کسانی بودند که همیشه با عبادت خدا بودند و همیشه در یاد خدا بودند. و عمران که خود در مسجد بیت المقدس امام بود و پیشوا بود و نماز قوم او می‌خواند و همسر او حنه هم از خانم‌های خیلی با طاعت بود و از جمله خانم‌های بود که اهل شهر از سبب ریاضت و تقواش، از سبب بسیار عبادت کردنش به پروردگار او را دوست می‌داشتند. وقتی که این خانم این دعا را به پروردگار خود با خیلی نیازش و عاجزانه کرد و این تیر دعای این خانم به هدف اجابت رسید، پیش از آن که از زیر سایه درخت خیزد، مفسرین کرام میگویند به او حالت عذر زنانه پیدا شد. این عذر زنانه خود دید
بعد از آن که از این عادت ماهانه خود پاک گشت و شوهر او عمران همان شب با او همخوابگی کرد و با قضای الهی از این همخوابگی در رحم این مادر با طاعت و صالحه و عابده جنین پیدا گشت. بعد از گذشتن چند ماه این خانم پی برد که حامله دار شده است. بعد از اشتیاق چندین ساله با صاحب فرزند می شود. بنابر طهارت کرد و به پروردگار خود مناجات کرد. سوره آل عمران مفصل سرگذشت این خانم با سعادت، یعنی این همسر عمران برای ما بیان میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. این خانم به پروردگاری که در این وقتی ناامیدی به او فرزند داد گفت خدایا این فرزندی که به من عطا کردی و الان این جنین در رحم من هست، من این برای تو خدای یکتای توانا نذر کردم. خدایا این نذری من به درگاهت قبول فرما، زیرا که تو شنوا هستی به دعا و مناجات بندگان و بینا هستی به حال بندگان. حنا امید داشت که این جنینی در رحم بودی او پسر می شود و او این پسر برای نذر به این خانه خدا مسجد بیت المقدس برده می سپارد و او را آزاد می کند از فرزندی خود و فقط عبادت پروردگار خود می کند و در آن مسجد بندگان خدا را خدمتش می کند. 9 ماه بود شد. روز با شوهر خود عمران گفت که ای فلانی، من این جنینی در اشکم بوده خدا نذر خانه خدا کردم، نذر مسجد الاقصی کردم، بیت المقدس. تو شاهد باش. که شوهرش گفت آخر برای چی این کار کردی؟ شاید این جنینی در رحم تو دختر باشد، اون صورت چی می شود حال او؟ او نمی تواند در مسجد همراه مردها باشد. مسجد جای زنها نیست، جای خوابی برای زنها نیست. خب این خانم گفت که هرچی بود من نزد خدا کردم، من از این قولم دیگر نمی گردم. وقتی زاییدن این فرزند خجسته فرا رسید و مادر به امید آن بود که پسر می شود، اما وقتی که تولد کرد و این جنین از بطن مادر به این عالم هستی قدم گذاشت، حنا دید که او دختر است، دخترچه زیبای است، نورانی است، نه پسر. و به پروردگار خود رو آورد و گفت خدایا من دختر تولد کردم نه پسر. فلما وضعتها قالت رب
رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. خدایا من دختر تولد کردم. پروردگار گفت که ای حنا آن چیزی که تو تولد کردی خدای تو به او داناتر است و او خود میدانست که تو دختر به دنیا میاری، اما با وجود این نظر او از تو قبول کرده بود. شاید این دختری که تو به دنیا آوردی هیچ پسر مانند او صاحب فضیلت نشود. شاید اگر تو بچه هم میکردی مانند این دختر بارین نام تو را جاوید نمیگذاشت، مانند این دختر بارین در پیشگاه خدا مقبول نمیشد. تو چی میتانی که این چی دختری است؟ این چی صاحب فضیلت و آینده دار دوشیده است. مادر گفت خدایا من این دختری خدا، این نور چشم خدا مریم نام نهادم. وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. خدایا من این دختر خود مریم نام کردم. معنای مریم عابده، صالحه، پاکیزه. خدایا گو من او را مریم نام کردم به این امید که فقط بندگی تو را کند، فقط در عبادت تو باشد. خدایا من با این امید او را مریم نام کردم که هرگز معصیت نافرمانی تو را نکند و گرد عیب در دامن او نچسبد. چه مادر با سعادتی که پروردگار همه دعاهای او را اجابت کرد. خدایا این مریم و فرزندانی که از این مریم می شود من به تو امانت می سپارم. خدایا اونها را از شر شیطان، از مکر شیطان که دشمنی توست و دشمنی بندگان توست، خدایا نگه دار. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند این دعای مادر مریم اجابت شد. بنابر حضرت میگویند کل بنی آدم یطعن الشیطان فی جنبه حین یولد. هر فرزندی که از مادر تولد می شود، او کی نباشد، خواه پسر و خواه دختر، در وقت تولد شدن او شیطان لعین با انگشت خود در پهلوی او خله می کند. انگشت افلاس خود در پهلوی او می خلاند. الا مریم و ابنه عیسی، مگر مریم و پسر او عیسی. اما مریم وقتی که از مادر تولد شد، شیطان خواست که بیاد و با انگشت خود در پهلوی او خلد، ذهب یطعنو. اما پروردگار پرده پیدا کنانید بین مریم و بین شیطان، فطعن فی الحجاب، دست او در پرده زد و به بدن پاکیزی مریم نرسید. بنابر دست شیطان به مریم
و فرزند او عیسی هرگز نرسیده است. او مفسرین کرام و محدثان می‌فرمایند این حکم برای تمام پیغمبران الهی است. بنابر هیچ یکی از پیغمبران الهی دستی پلید این ابلیس یعنی این شیطان لعین به اونها رسیدگی نیست. این مادر دخترچی نظر کرده خود را تا ایام شیرخوارگی تربیت کرد. وقتی که ایام شیرخوارگیش تمام شد، این از 2 ساله زاید شد، 3 ساله شد، او را پیچانید در لباسی زیبایی سفید و برد به مسجد، این مسجد بیت المقدس، و در مسجد او را در صحن گذاشت. و شما باز گویم که پیش از آن که مریم از مادر تولد شود پدرش وفات کرده بود، عمران. کسانی که در مسجد از علماها بودند، از شیخها بودند، از پیشواها بودند، وقتی که این طفلک زیبا را دیدند هر کدامش خواستند که خود به تربیت گیرند، به خانه برند، او را تا 5 ساله و 6 سالگیش بانی کنند، بعد از آن بیارند به مسجد، به خدمت مسجد سپارند. بعد از وفات پدر مریم عمران در مسجد جاینشین او حضرت زکریا امام شدند که این کس هم پیغمبر بودند هم امام مسجد بودند. زکریا به اونها گفت، به همون شیخای مسجد که همیشه عبادت میکردند، این دخترچه رو گفتم من به خانه برم، زیرا که او اپی او همسر من است و میتواند اپش او را خوب تربیت کند. حضرت زکریا علیه السلام خانمش اپی حضرت بیبی مریم می بود. حالا بعضی روایتات خاله است، اما ابن کثیر در تاریخ البدایه و النهایه یعنی اپ بودنش ترجیح داده است. یعنی اپی حضرت بیبی مریم بود، یعنی دختر عمران بود. من او رو تربیت کنم، اپش از گفت بسیار خوب تربیتش میکنه. اما این شیخا گفتن نه، این دختر امام ماست، این پیشوای ماست، تبرک است، ما خود میگیریم. بنابر گفتن که خوب قرعه میپرتاییم. قرعه به نام کسی براد، مریم از آن او. کلمایی که به او وحی می نوشتند، کتاب آسمانی رو می نوشتند، گرفتند و نزد دریای رفتند و گفتند قلمهای خود در دریا می پرتاییم. کدام قلمی که در مقابل رویش دریا راست ایستاد آب نبرد، مریم از آن او. این قصه قرآنی است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ذلك من انباء الغیب نوحیه الیک وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. صدق الله العظيم. لب دریا رفتن همه شیخا، همه علماها، زکریا هم امرای اونها رفت و همون قلمی خود برد، اونها هم قلمهای خود بردند و دریا که خیلی جاری بود تیز حرکت میکرد، هر کس قلم خود پرتافت، به نوبت قلمها رفتن گرفتن آب برد. اما وقتی که زکریا علیه السلام قلم خود پرتافت، با امر پروردگار در بین دریا در روش مقابل آب قلم راست ایستاد، مانند ستونه که خلاندگی باشد. پروردگار میگه حبیب من محمد، این سرگذشت عیسی و
سرگذشتی مریم من به تو معلوم کردم، و الا او وقتی که زکریا و دیگر علماء قلم خود در دریا پرتافتن تو در اونجا نبودی. از کجا دانستی که زکریا را قلمش راست ایستاد او کفیل مریم شد؟ از کجا دانستی؟ این من به تو معلوم کردم محمد. از این لحاظ تو پیغمبری هستی، تو رسول خدایی، پیغمبری برحقی. حضرت زکریا آمدن مسجد، مریم خلصال آغوش کردند، به خانه خود بردند، نزد همسر خود یعنی حضرت مریم اپشان سپاریدند. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. قرآن میگوید زکریا یعنی یزنش حضرت بیبی مریم تربیت کرد. وقتی که او 6 ساله شد و خودش مستقلانه کار کردنی میکردگی شد، او را آورد مسجد، برای او حجره علاهده یک بالاخانه ساخت در که نزد مسجد بود. روزانه در مسجد خدمت میکرد، مسجد میرفت، آب می آورد در وقتهای بیکاری، اما در وقتهای خانگی فقط به عبادت پروردگارش مشغول بود. مفسرین کرام میگن مریم از خردسالی به عبادت خدا داده شدگی بود، مانند دیگر زنها که بعد از ایام جوانی را از سر گذرانیدن عادتا به عبادت مشغول میشوند، اما مریم نه، از خردسالیش فقط به عبادت خدا بود، به ذکر خدا بود، به شب زنده‌داری مشغول بود. از بسیاری شب زنده‌داری مریم و از بسیاری نماز و ذکر او حتی همون شیخ‌های مسجد حیران میشدند که این دختر خردسال که اکنون به سن 7 و 8 قدم مونده است، اینقدر ریاضت، اینقدر بیدارخوابی، اینقدر آه و ناله، حیران میشدند. بنابر حضرت زکریا که گاها برای خبر گرفتن نزد او می‌درآمد، در نزد مریم چیزهایی را میدید که حیران میشد. بار زکریا نزد مریم درآمد، دید در نزد مریم طبقهای میوه هایی که در این الان در شام نبود، میوه های لذیذ، میوه های شیرین. حیران شد، گفت مریم جان من، الان در شام میوه نیست، این میوه های لذیذ برای تو از کجا؟ شاید فصل زمستان بود. حضرت بی مریم تبسم کردن، گفتن زکریا، گفتن پیغمبر خدا، این میوه هایی که تو در نزد من میبینی این رزق است که پروردگار برای من از جنت آورد. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. زکریا این میوه هایی است که پروردگار برای من از بهشت فرستاده است و خدای من توانا و مقتدر است که به بندگان خود هر قدر که خواهد به شمار رزق می‌دهد. زکریا این لحظه را دید. عزیزان من، زکریا پیغمبر خدا یزنی حضرت بیبی مریم بود، سن او قریب به 90 رفته بود و همسر او هم از 70 بالا بود، اما فرزند نداشت، بی فرزند بود. وقتی که این منظره رو دید
و این کرامات و این مرحمت خدا را برای مریم دید، یک تکان حضرت زکریا در دل خود حس کردند و گفتند خدایا تو قادری که برای مریم در فصل زمستان که میوه نیست میوه تر و تازه میفرستی، آیا تو نمیتوانی در این ایام کهنسالی، در این ایام ناتوانی من و همسرم برای من بچه تی که نام من بعد از او پایدار موند؟ الله هنالك دعا زكريا ربه هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. خدایا مانند که زکریا را در سن پیری از همسری ناتوان او فرزند دادی، عاشقان این مدرسه محمدی را کدامش بی فرزندن، خدایا تو قادری فرزند صالح به اینها نصیب گردان. ابن کثیر میگوید حضرت زکریا دعا کردند، گفتند اللهم یا من یرزق مریم الثمر فی غیر آواله ارزقنی ولدا صالحا من امرأتی فی غیر آوانها. ای خدای که این مریم در غیر محلش میوه میدهی، به من هم در این وقت پیری از این همسرم فرزند صالح عطا فرما. این دعا بود که به هدف اجابت رسید. تیر نشان رسه بود، درهای آسمان کشاده شدند و دعای زکریا به محل قبول پروردگار رسید. حضرت زکریا یک شب در محراب عبادت میکرد به پروردگار خود. پروردگار ملائکه ها را سفارش داد. جبرئیل امین گفت که ای جبریل برو به نزد دوست من زکریا، از او سیوانچه گیر که من به او پسر به نام یحیی که جوان پاکیزه و صالح و با حیاست بدهم. الله فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. در محراب بود، در عبادت بود که این سیوانچه را جبرئیل امین از حضرت زکریا گرفتند. گفتند زکریا به تو بشارت باد که پروردگار تو از پشت تو از این پیرزن ناتوانت پسر به دنیا می بیاره که او اول کسی است که تصدیق میکند رسالت عیسی و پیغمبری او را. او فرزند است که هرگز اشتیاقی به زن ندارد، پروای زن و دنیا ندارد و فرزند صالح است و پیغمبر بزرگوار است در آینده برای بندگان خدا. انشاءالله قصه زکریا را همراهی پسر زیبای او یحیی علی نبینا و علیهم السلام و در کدام وقتی دیگری بیان میکنیم. باز میگردیم به موضوع صحبت خود. مریم در آن غرفه، در آن خانچه پروردگار خود عبادت میکرد. سن او به 13، بعضی مورخا میگن به 14 رسید و در مسجد پسر عمک او یوسف ابن یعقوب که یوسف نجار در تاریخ مشهور است،
او هم خیلی مرد صالح بود و پاکیزه بود و عابده بود. همراه شیخهای او مسجد عبادت میکرد و از سبب آنکه او پسر عمک بود برای مریم، از احوال مریم گاها خبردار شده می ایستاد. یک روز مریم برای چی کاره از حجره خود برآمد، به طرف شرقی یعنی جانب شرقی بیت المقدس رفت، حاجتی داشت. ناگاه در راه در روبروی او یک شخصی زیبای، یک جوانی زیبای پیدا شد. قصه مریم ادامش از سوره مریم که به نام حضرت مریم سوره است در قرآن، عزیزان با شما تلاوت میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. مریم از مسجد جدا شد، برای حاجت رفت. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سویا. ناگهان در نظرش یک جوان خیلی زیبای، خیلی خوشروی پیدا شد پیش حضرت مریم. جا تنها بود، خلوت بود. حضرت بیبی مریم از دیدن این جوان زیبا در روبروی خود ناراحت شد. به اصطلاح امروزی دلش دور رفت. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. گفت من به خدا پناه میگیرم ای جوان زیبا، مبادا که در حق من گمانی بده کنی. من از او زنها، از اون دخترای بدرفتار نیستم. بنابر خدایا من از شر تو، از نیت بد تو اگر ناگاه به من داشته باشی، خدایا منو نگه دار. جوان خوب گفتن اگر تو جوان با تقوا باشی خودت از من دور گیر. این کنت تقیا. بعض مفسران میگویند، مورخان، که گویا تقی شاید اکثر قصه‌خوانان این هم دانند یک جوان فاسقی زناگار در بنی اسرائیل بود، هوای پیش روی او پیدا شد. نه، این قول دروغ است، این قول بی اصل است. بنابر حضرت بیبی مریم از دیدن این جوان زیبا پی برد که این جوان صالح است، با تقواست. انشاءالله با التماس و با نصیحت او به من زیانش نمی رساند. قال انما انا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. سانه این جوان زیبا تبسم کرد، گفت مریم تو تشویش نشو، تو نترس، تو دل خودت فارغ دار. من جبرئیل امین هستم، من از نزد پروردگار نماینده هستم برای تو و من از جانب خدا به تو مژده آوردم. مریم زیبا، خدا به تو فرزند پسر زیبای پاکیزه پیغمبر نصیب نگرداند. لأهب لك غلاما زکیا. خدا به تو فرزند پاکیزه که هرگز به گناه رسیدگی نیست و هرگز به گناه هم نمیرسد تا وقتی مرده به تو عطا میکنم. بنابر از من دین دور دار، از من تشویش نشو. من ملائکه هستم، من رسول خدا هستم، جبرئیل امینم.
قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. یا الله، حضرت مریم گویا این کتاب زده باشد، خوش از سرش پرید، گفت که پیغمبر خدا، ای جبرئیل امین، آخر چگونه ممکن است از من پسر شود؟ تا دستی کسی به بدن من تا امروز نرسیده است و آخر الحمدلله من از او دخترهای فاحشه نیستم. چگونه می شود که من پسر کنم؟ چگونه می شود که من فرزند تولد کنم؟ قال كذلك قال ربك هو علي هين. جبریل گفت مریم، حکم ازلی پروردگار به این رفته است، دیگر وی تغییر نمی‌یابد. پروردگار تو میگوید که به دنیا آوردن فرزند برای من که خدای توانا هستم بی پدر آسان است. مریم ببین، من آدم بی پدر و بی مادر به دنیا آوردم، من حوا را از مرد و بی مادر به دنیا آوردم و از تو ای مریم پسر به دنیا میارم بی پدر. من به این قادر هستم، هو علی هین، برای من این مشکلی ندارم. ولنجعله آیة للناس ورحمة منا وكان امرا مقضیا. من این پسر را برای جهانیان آیت و دلیل به قدرت توانای خود میگردانم و من این پسر تو را رحمت برای عالمیان میگردانم که بندگان من به سوی عبادت من دعوت میکند، بندگان من به خدایی یکتایی من شناسا میگرداند. این من او را رحمت عالمیان میفرستم و این حکم من تغییر نمی‌یابد. مریم از شنیدن این امر الهی تسلیم کرد و به جان و دل فرمان پروردگار خود قبول کرد، اگرچه میدانست که برای مریم این مرگ است. برای مریم که تمام اهل شام، تمام علمای مسجد او را دوست می داشتند، به پدر فرزند به دنیا آوردند سبب بدنامی می شود، اینو می دانست. اما او در حکم الهی، در حکم خدای خود تسلیم کرد، راضی شد. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. جبرئیل امین که دورتر از مریم ایستاده بود، از گریبان مریم نسیمی فارمی خدا که مرکب با روح عیسی بود دماند، این کرد. این نسیمی زنده کننده جبریل از گریبان حضرت بی مریم داخل بدنشان شد، داخل کرتشان شد و رفت از راه فرج به رحم مریم قرار گرفت. یعنی روحی عیسی در رحم مریم قرار گرفت. بنابر کسانی که گمان میکنند که مریم به زنا رسیدگی است، با حکم قرآن اونا کافر میشوند، زیرا که قرآن حضرت بیبی مریم پاکیزگیش برای تمام بشریت اعلان کرده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والتي احسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. حضرت بیبی مریم حاجره خانهشان آمدند، یعنی حجرشان آمدند، آیسته آیسته حامل داریشان پیدا شدن گرفت. 1 ماه و 2 ماه و 3 ماه شد. آخر برای دختری 14 ساله حامل داری زود نمایان می شود. نشانه حملش بر اعلا شدن گرفت. مفسرین کرام در این باب اختلاف دارند. بعضی میگن مریم در بین 3 ساعت حامل دار شد و فرزند تولد کرد. چگونه تفسیرهای فارسی ایرانی هم به این ترجمه کردند. اما آن چیزی که اصح این است
که حضرت بیبی مریم 9 ماه ادامه حاملگیش دوام کرد. بعد از 9 ماه مانند دیگر زنها حضرت عیسی را تولد کرد. این قول راجح است. ابن عباس هم، ابن مسعود هم، ابن کثیر هم در تاریخشان این قول ترجیح میدهند. وقتی که حضرت مریم میگه حملش نمایان شد، بر اعلا شد، یوسف که پسر عمکش بود در مسجد که خیلی شیخ بود، عابد بود، زاهد بود، گاه حضرت مریم خدمتش میکرد، دید که نشانه های حاملداری در مریم پیدا شد. هیچ عقلش قبول نمیکرد. آخر اینقدر عبادت، اینقدر پاکیزگی، اینقدر شب زنده‌داری، اینقدر گریه و ناله که مریم داشت، در ذهنی یوسف نمی آمد که باید حملش از زنا باشد. اما وقتی که میدید اشکمشان دم کردی ایستاده است، آخر طاقت نکرد. روز حضرت مریم پیش راهش گرفت، گفت مریم خواهر عزیز، من از شما یک سوال دارم. اگر من این سوال من نتیم طاقت ندارم، زیرا که دلم کفیدی ایستاده است. شاید از این سوال از شما جواب گیرم و برای این دل سوخته خود یک شفای یابم. حضرت مریم گفتم پرس. یوسف گفت مریم دوست خدا گو، آیا ممکن است که یگان نهال، یگان زراعت به تخم روی زمین برای سبز است؟ ممکن است. حضرت مریم گفت آره ممکن است. آخر همون نهالهای اوله که حاصلهای اوله که پیدا شد در روی زمین، تخم او در کجا بود؟ به تخم خدا اونا رو پیدا کرد. بار اول گندم کی کش کرد؟ تخمش کی کاری دیش کرد؟ به این چی پیدا شد؟ باز پرسید آیا ممکن است که فرزند به مرد این به دنیا بیاد؟ حضرت گفتن آره. حضرت آدم پروردگار وقتی که پیدا کرد کی باید پدر داشت و مادر داشت؟ و گفت مریم من به خود شما اشاره دارم که آخر تو شوهر نداری، تو اینقدر عیال پاکیزه و صالحه هستی، این حمل تو از کجا؟ گفتگی که حضرت مریم گفت که ای یوسف، ان الله بشرنی بکلمت منه اسمه المسیح عیسی ابن مریم وجیها فی الدنیا والآخرة ومن المقربین ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحین. الله گفت میدانی یوسف، پروردگار برای من بشارت داد که از تو به پدر فرزند می شود. او به واسطه فقط امر خدا در رحم من به دنیا آمد با یک کلمه کن و روح او از جانب خدا. او فرزند می شود که پروردگار او را صاحب رسالت میکند، او را صاحب کتاب میکند، او را صاحب شریعت میکند، او را صاحب حرمت و آبرو در روی زمین میگرداند و از جمله مقربان درگاهش میکند. وقتی که این سخن یوسف شنید، یوسف نجار گفت اتون خدایا هزار شکرت که شبه از دل من، این بدگمانی از دل من نسبت به این دوستی تو دور شد. مریم گاها به خانه آپش میرفت، پیش همسر حضرت زکریا میرفت. وقتی که همسر زکریا از جاش میخست و مریم آغوش میکرد، پچاق میگرفت بوسه میکرد، خواهر کردککشان هر دو می نشستن. باره گفت آپش گفت مریم تو میدانی اما شعورتی انی حبلا، تو میدانی گو مریم خدا به من حمل داد است، من حامله دار شدم، در این سن پیری من حامله دار هستم، تو خبر داری؟ 70 ساله کندرک بود. حضرت بیبی مریم هم تبسم کردن اپت هم خبر داری منم حامله دار هستم. اما شعورتی انی ایضا حبلا. هر دو نشسته بودن. مادری
یحیی یعنی همسر حضرت زکریا رو پروی مریم نشسته بود. گفت یا مریم من گمان میکنم که او طفلکی که در رحم من هست، در بطن من هست، در نزد این طفلی که در رحم توست تعظیم کردی ایستاده است. این دلالت میکنه به افضلیت عیسی از حضرت یحیی علیه السلام. این من هم تو خیال میکنم که در اشکم من بودگی طفل، در نزد اشکم تو بودگی طفل سجده دارد، تعظیم دارد. خدایا شکر، الحمدلله. خلاصه کلام اقربه که ساعت پیش رفتی ایستاده است و صحبت ما میترسم که ناتمام موند. 9 ماه بود شد حضرت مریم علیه السلام سحریه خیستن از حجره که برای عبادتشان بود برآمدند، رفتند به بیت اللحم. یک وادی بود که قریب 4 میل از مسجد الاقصی دور بود از بیت المقدس. رفتند. باز میگردیم به سوی آیه های مبارکی سوره مریم. فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. رفت و همان بیت اللحم که یک وقت دشت بود، یک درخت خشک شده خاک بود، فصل زمستان بود، ماهی انور بود. حضرت ناراحت این ایامی روزهای آخر حامل داریشان بود، رفتن و در زیر همون درخت نشستن، به پروردگار خود مناجات کردن که خدایا، گفتن کاش که از مادر به دنیا نمی آمدم، این شرمندگی و خجالت من کجا برم. فجاءها المخاض إلى جذع النخلة. درد زایدن فرا گرفت. مریم تنها که کسی در آنجا همراهش نبود. فناداها من تحتها ألا تحزني فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. کسی دایه نبود. حضرت مریم از زندگیشان بیزار شدند. این ناگاه جبرئیل امین که دورتر در نظارتی در پاسبانی مریم بود فریاد کرد، ندا کرد که ای مریم، تو از تنهایی از به دنیا آوردن این طفل زیبای خود غمگین نشو. تو در اینجا تنها نیستی. قد جعل ربک تحتک سریا. از تو پایانتر، از پیش پات پایانتر ببین آب جویبار روان است، آب زلال، آب شیرین، آب ملایم و فارغ. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. مریم تولد کرد. عیسی زیبا چون ستاره درخشید به زمین افتید. حضرت مریم که در حالت نفاس بود، شاید اشتیاقی به طعام کرد، مانند که امروز مادرای ما فرزند تولد کنند زود برای آنها غذای آماده است. آن وقت برای مریم که مادرش نبود غذا تیار کن کی بود؟ جبرئیل امین گفت مریم، درختی خشکی که در او تکیه کرده نشستی، دست به تنی اون زن و نوده درختی او را به سوی خود افشان، خرمای تر و تازه در دامن تو می افتد.
این معجزه بود. درختی که خشک بود، حضرت مریم وقتی که تکیه به او کردن برای تولد فرزند، به مجرد تکیه مریم درخت سبز شد. زود نوده های او خرمای تازه زیبای کلان کلان ملایم تیار کردند. این کارخانه طعام‌پزی پروردگار بود. جبرائیل گفت نوده درخت جنبان، چگونه در دامن تو خرماهای ملایم شیرین می افتند. فکلی واشربی وقری عینا. خور از این خرماهای لذیذ و شیرین خور مریم، دل فارغ دار از اون آب جنتی، او آب زلالی که خدا او رو برای تو روانه ساخت، از او بنوش. این درد، این ناراحتی از تو دور می شود. بنابر اولین غذایی که بعد از تولد عیسی حضرت بیبی مریم تناول کردن این خرما بود. حضرت عمرو بن میمون هم میگوید در یک سخنشان که لیس شیء اجود للنساء للنفساء، برای زنهایی که فرزند تولد میکنند از همه غذای مناسب این خرما هست. بنابر منم به خواهرای عزیز و مادرایی که ندای من میشنن توصیه میتیم که اگر خدا به اونها فرزند تید من بعد، الان خرما در همه جا بسیار است، غذای خدا از خرما کنند، نشیرینی خودشان خرما خورند. زیرا که اگر غیر از خرما یگان چیزی دیگر فایده ناکتر می بود، شیرینتر می بود، پروردگار برای حضرت بیبی مریم آنجا آماده می کرد. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. جبرائیل همین گفت مریم تا حالا عیسی زیبا را در متاهای بهشتی پیچان، در آغوش خود گیر، آهسته آهسته بیراو به بیت المقدس راو. وقتی که از راه کسی پیش تو میبراد و میبینند در آغوش تو این فرزند است و شاید اونها از تو سوال کنند که این فرزند از کجا مریم، تو بگو من به خدا نذر کردم که سخن نمیگویم، آنچه لازم باشد شما از این طفل پرسید. به پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. صاحب چرکتوا میگوین خدا رحمتش کند. فأتت به قومها تحمله. مریم عیسی زیبا در آغوش آهسته آهسته که قطره های اشک در چشمهاش جاری بود، شاید خجالت زده هم بود، رخساره های چون ماه زیبای مریم از خجالت شاید سرخ هم بود، آهسته آهسته به سوی شهر آمد. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. ناگهان به شهر آوازه رفت که مریمی که شما اینقدر به او محبت و اخلاص داشته، فرزند در آغوش آمده ایستاده است. تمام اهل شهر، چه از شیخها و چه از علماها پیشواز برآمدند، از تعجب باور نمی‌کردند که نخواد همان مریمی که شب و روز در عبادت خدا بود فرزند زایده باشد. خصوصا این یهودی‌های بدبخت، این دشمنای خدا و دشمن اسلام و مسلمان ها که همان روزه چه بلای بالای حضرت بیبی مریم آوردند. گفتند قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا. مریم این
فرزندی که در آغوش داری از کجا آوردی؟ این کار قباحت و شرمندگی رو تو چگونه کردی؟ مریم، تو این سری خودت در کجا پنهان میکنی که از زنا تو فرزند کردی، بعد او رو آغوش کرده آوردی ایستادی؟ يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. مریم، ای خواهر هارون، آخر پدری تو یک آدم صالح بود، پدری تو یک آدم با تقوا بود، مادری تو این چنین صالحه بود، عابده بود، شب زنده‌دار بود، خاندان تو خاندان پاک و پاکیزه بود. این افلاس تو از کجا پیدا شدی؟ الله. فأشارت إليه. یکی از یهودی های بدبخت میگه با آواز بلند گفت که این مریم فاحشه است، این مریم، این طفلش از خود زکریاست، همون زکریایی که ما او رو پیغمبر میدانیم هوای با این تجاوز کردگی است. حضرت زکریا که هم یازنبی بود هم پیغمبر بود، از خجالت رو به گریز آورد. بدبختای یهود از قفای او سر کردند. حضرت زکریا گریختن در بیابان، درخت پیش آمد، گفتن خدایا، گفتن ای درخت با امر پروردگار من پناه کن از دست این ظالمای خونخوار. حضرت درخت پاره شد، زکریا در آمدن، شیطان لعین از دامن زکریا کشید، دامن او از درخت بیرون موند، درخت با یک دیگر چسبید اما دامنش بیرون موند. این لعین سگین، این یهودی های لعین آمدن دریاب کردن، دیدن که در داخل درخت است، بنابر اره آوردن، از بالا درخت با بولک کردن. آن یکی را اره بر سر می نهد، دیگری را تاج بر سر می نهد. حضرت مولانا میگه بس بفرقی ذکریایش اره تیز، بیازی گردنی یحیاس خونریز. این یهودی های بدبخت چه آزارای پیغمبرای خدا را دادن، چه آزارای بندگان صالح خدا را دادن، و این روز هم بندگان خدا را اینها کشتی استادیان، این روز هم آزار دادی استادیان. خدایا به حقی خون رختی پیغمبرای مرسل زکریا این یهودی های بدبخت خدایا هلاک کن. خدایا این حکومت اسرائیل در سرزمین عرب به زمین فرو بر. خدایا تو به این قادری. برادران مستضعفی فلسطینی ما را از زیر شکنجه این ظالما خدایا نگه دار. آمین. انشاءالله ادامه صحبت جمعه آینده میکنم، زیرا که اقربه که ساعت بالای 1 آمد و حالا حکایت طولانی است، شاید ساعتی دیگر هم ادامه یابد. خدا خواهد در جمعه آینده عزیزان من من این حکایه را با تفصیل بیان میکنم. الان دعا کنیم. پروردگارا، به حرمت این لحظه های نزول رحمت، به حرمت تاریخی پیغمبران بزرگوار و دین مقدس اسلام، عزیزان من، کسی بعد از نمازهای پنجگانه آیت الکرسی میخواند، از درآمدن بهشت چیز او را من نمی کند مگر مرگ. یعنی تا آمدن مرگ در این دنیاست، بهشت نمی رود. همین که مرگ آمد، روح او که از قالب بدن برآمد، او بهشتی است. ببینید بشارت ها. خوشا به حال کسانی که بعد از نمازهای پنجگانه آیت الکرسی میخوانند، بعد از نمازهای پنجگانه میشینند و تسبیح میگویند. وای به حال کسی که از این نعمت خودش محروم میکنند. فرض سلام میتید و مثل که از قفس خلاص شده باشد، شتابان به سوی در مسجد میدود، زودتر از مسجد برام. وای به حال او. عزیزانی که در اینجا سخنی من میشنوید، هرگز این فعل به خودتان عادت نکنید.
هرگز زود از مسجد برآمدن برای خودتان کسب نکنید، زیرا من روایتی دارم پیغمبر گفتن از مسجد کسی اول میبرد که او منافق است. بهترین شخصی مسجدی کیست؟ از رسول بزرگوار پرسیدند، حضرت فرمودند همون کسی که از همه پیش مسجد میدرد و از همه آخر از مسجد میبرد. از این حدیث معلوم شد کسان فرض سلام میتونن دوام بیرون میبرایند اونا منافقان. منافقان نماز میخواندند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. چگونه در آغاز گفتم این آیه از زمان رسول اکرم صلوات ربی و سلامه علیه و حتی از زبان مبارک ایشان به نام آیت الکرسی مشهور است. این یک آیه است از اول تا آخر که تلاوت کردیم و از 10 جمله عبارت است که هر جمله او کامل کننده معناهای یکدیگرند. هر جمله او صفات و عظمتی پروردگار بیان میکند. وقتی که این آیه مبارکه در مدینه منوره نازل شد شبانگاه بود. رسول بزرگوار در این دل تاریکی شب حضرت زید بن ثابت دعوت کردند که کاتب وحی بود این آیه مبارکه را روی کاغذ آوردند. در وقت نزول این آیات در تمام عالم بت‌هایی که
مشرک ها می پرستیدند بیرون از جزیره عرب یا در جزیره عرب سرنگون افتیدند. در وقت نزول این آیه مبارکه شیطان ها به تهلکه افتیدند و جن ها چون پرندگان زیادی که میخیزانی به یکدیگر بر میخورند و یکدیگر بر میخوردند و رو به فرار می آوردند، رو به گریز می آوردند. این آیه بزرگترین و مهمترین آیه های قرآن است. آیه است که از آغاز تا آخر نامهای پروردگار و صفاتهای این خدای مهربان و این خدای قادر و توانا را بیان می سازد. پیش از آن که ترجمه و تفسیر کنم با شما عزیزان اول فضیلت این آیه را میخواهم بیان کنم که این آیه خواندنش چی فضیلت دارد، هم برای خواننده هم برای شنونده. ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه میگوید همراه با پیغمبر بزرگوار نشسته بودیم، چند نفری از اصحاب و من در پهلوی حضرت بودم. پرسیدند که ای ابا منذر کدام آیه از قرآن عظیم و شان که تو میدانی بزرگترین آیه های قرآن است؟ و من حدیث ترجمه شاوردستم. حضرت ابی بن کعب میگد آداب نگاه داشتم، گفتم خدا و رسولش داناتر است. دوم بار حضرت این سؤال تکرار کردند، سوم بار تکرار کردند که از آیه های قرآن که تو میدانی در سینی تو هست از همه بزرگترش کدام است؟ وقتی که سوم بار حضرت این سؤال دادن گفتند الله لا اله الا هو الحي القيوم. وقتی که این جواب من پیغمبر خدا شنیدند خوشحال شدند، دست مبارکی خود در کنده سینی من، این بالای قلب من گذاشتند، گفتند لیهنک العلم ابا منذر، مبارک شو برای تو گفتند این علم، این دانش ای پدر منذر. خوشا به حال ابی بن کعب که دست مبارک رسول بزرگوار بالای سینی او قرار گرفت. این جسد دوزخ نمی سوزاند. رسول بزرگوار در فضیلت این سوره می فرمایند، چگونه ابو هریره روایت میکنند، این حدیث ترمذی و بیهقی و حاکم هم آوردیند، حضرت فرمودند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم سورة البقرة فيها آية هي سيدة آي القرآن لا تقرأ في بيت فيه شيطان إلا خرج منه. پیغمبر خدا تا سوره بقره او آیه دارد، این آیه 255 او، و این آیه سردار و بهترین آیه های قرآن است.
آیه است که در کدام خانه که خوانده شود، در کدام جایی که تلاوت شود، در آن خانه اگر شیطان باشد یا جن باشد، او از او خانه برآمده می رود. این شیطان و این جن از این خانه برآمده می رود. عزیزان من شنیده؟ این هم یک نوع طبابت است، یک نوع دوا هست که پیغمبر برای بیماری های ما و شما تقدیم کردند. از داروخانه محمدی من برای شما این دوا را پیشکش کردم. کدام شما میخوایی که از زیان جنها، از زیان شیطانها، از کسلی های روحیه که امروز جامعه مبتلا شده است خلاصی یابید؟ همیشه در خانه خود شب و سحر آیت الکرسی خوانید، کف کنید. در حدیث دیگر پیغمبر بزرگوار می‌فرمایند لكل شيء سنام و سنام القرآن سورة البقره. هر چیز به خود قله بلند دارد. من کوها قله بلند دارد. دوره ما مکتب می‌خواندیم نامش هیمالای دیگر. هر چیز برای خود قله بلند دارد. نقطه آخر و قرآن هم قله بلند و برجسته دارد. این آیت الکرسی است. رسول اکرم و سنام القرآن آیت الکرسی هي سیدت آی القرآن. قله بلند قرآن عظیم الشان آیت الکرسی است. حضرت فرمودند این بهترین و مهمترین و اساسی ترین آیه های قرآن است. ابوذر میگه پرسیدم یا رسول الله و من بگو از همه اساسی ترین و بهترین و کامل ترین آیه های قرآن که برای شما نازل شد از پروردگار کدام است؟ حضرت گفتند ابوذر آیت الکرسی الله لا اله الا هو الحی القیوم. بنابر حضرت علی رضی الله تعالی عنه از پیغمبر خدا روایت میکنند که حدیث نسائی هم روایت کردگی است، حاکم هم روایت کردگی است، بیهقی هم. حضرت فرمودند من قرأ دبر كل صلاة مكتوبة آیت الکرسی لا يمنعه من دخول الجنة الا ان يموت و فی روایت الا الموت. هر کسی که بعد از نمازهای پنجگانه آیت الکرسی میخواند، خوب نمازهای پنجگانه بعد از فرض میخوانه آیت الکرسی را با تسبیح ها، بعد از آن خشت سنت میخوانه یا سنت ها رو میخوانه تمام میکنه، بعد از آن میشینه تسبیح ها رو میگویه، ثانی در آخرش آیت الکرسی میخوانه. هر حالت هر دوشم جایز است. عزیزان من کسی بعد از نمازهای پنجگانه آیت الکرسی میخواند از درآمدن بهشت چیز او را من نمی کند مگر مرگ. یعنی تا آمدن مرگ در این دنیاست، بهشت نمی رود. همین که مرگ آمد روح او که از قالب بدن برآمد او بهشتی است. ببینید بشارت ها. خوشا به حال کسانی که بعد از نمازهای پنجگانه آیت الکرسی میخوانند، بعد از نمازهای پنجگانه میشینند و تسبیح میگویند. وای به حال کسی که از این نعمت خودش محروم میکنند. فرض سلام میتید و مثل که از قفس خلاص شده باشد شتابان به سوی در مسجد میدود، زودتر از مسجد برم. وای به حال او. عزیزانی که در اینجا سخنی من میشنوید، هرگز این فعل به خودتان عادت نکنید. هرگز زود از مسجد برآمدن برای خودتان کسب نکنید. زیرا من روایتی دارم پیغمبر گفتند از مسجد کسی اول میبرد که او منافق است.
بهترین شخصی مسجدی کیست؟ از رسول بزرگوار پرسیدن. حضرت فرمودن همون کسی که از همه پیش مسجد می‌دراد و از همه آخر از مسجد می‌برد. از این حدیث معلوم شد کسان فرض سلام میتونن دوام بیرون میبرایند اونا منافقان نماز میخواندن. من هیچگاه باور ندارم به او کسانی که میگن ما برای سنت خواندن خانه میبراییم. اونا سنت هم نمیخوانند. آخه اونها میدانن اگر سلفی باشن بعد از فرد پیغمبر خدا تسبیح ها رو میگفتن در جای ششتگیشان خیلی بعد از آن برآمده میره. اینها نه سلفی هستند نه خلفی بلکه هلکا هلاک شدگی هستند. بنابراین عزیزان من ببینید پیغمبر به شما چه توصیه داد؟ من نمی کند از درآمدن به هیچ کسی او را مگر موت. بنابراین حضرت چی گفتند؟ ولا يحافظ عليها الا صديق او عابد. کسی آیت الکرسی را خوانده نشده مداومت میکند همیشه میخواند که او یا صدیق است دوست خداست یا بنده عابد خوب خداست. کوشش کنید شما عزیزان بچه های خوشرو شنوندگان محترم بینندگان این نوارها از جمله کسانی باشه یا صدیق باشه یا عابد باشه عبادت کننده خدا باشه. بعد از نمازها آیت الکرسی را خوانید. خواندن این هم در دنیا فایده دارد هم در آخرت. حضرت حکیم ترمذی رحمت الله علیه میفرمایند خواننده آیت الکرسی هم در این دنیا فایده میگیرد. این فایدهش تعجیلا در این دنیا هم هست در آخرت هم فایدهش هست. حضرت پرسیدن که این دنیا تو تعجیلا فایدهش چیست؟ فرمودن ایشان که خوانندش این آیه از شر جنها شیطانها محافظت میکند. خوانندش ببین کسی این نمیخواند جنها زیانش نمیرسانند، کسی این نمیخواند شیطانها فریبش کرده نمیتانند. البته خواندنی که با تدبر باشد، خواندنی که با عشق به قرآن باشد، خواندنی که با اخلاص باشد، نه او بنو که زبان خانه دل من در کجای دیگر باشد، فکر من در کجای دیگر باشد. فایدهش این است. از همین سبب حضرت عبدالرحمن ابن کعب رضی الله تعالی عنه هر وقتا که شب خانهشان می رفتن از مسجد در 4 کنج خانه آیت الکرسی رو می خواندن، کف میکردن، صف میکردن برای پاسبانی خود و خاندان خود از شر جنها. بعد از آن کرپه میدرامدن خواب میرفتن. حتی ما روایتی هم داریم حضرت علی روایت میکنند که کسی وقتی جاگه میدراد بالای کرپش میبرد برای خواب روی یا بالای دیوانش میبرد برای خواب روی. من اخذ مضجعه حضرت فرمودن. اینم رسول اکرم حدیث است. بعد از آن آیت الکرسی میخواند و ثانی خواب میرود. خداوند خاندان او را و همسایه های او را و همسایش از شر جنها محافظت میکند. ببینید خواندنش چی فایده دارد عزیزان من آیت الکرسی را. واقعی بیاد و بیاد از ابن کثیر و ابن قرطبی هم هست، دیگه تفسیرات هم هست. علامه طباطبایی در میزان هم آوردگی است اینا. وهبی زحیلی در تفسیر المنیرش هم آوردگی است. خوب طبری هم آوردگی است در تفسیر خود. حضرت عبدالله پسر ابی ابن کعب میگوید از پدرم شنیدم که ایشان به من گفتند ما میگوید یک خیرمن داشتیم. خیرمن میدونی اما خیرمن گندم کوبی داریم. مردم مدینه خیرمن دارن برای خرما خشککنی. اونا خرماهاشون خشک میکردن تا بعد سال دراز میخوردن. در همون خیرمن ما میگه خرماها من بود برای خشک شدن. پدرم میگه پاسبانی میکرد. روز دید میگه که خرماها کم شده است، یعنی چند دانه خرما نیست.
روزی دیگه من دیدم باز کمتر شده است. حیران شدن این کی می‌دزدیده باشد؟ اینو گفتن. میگه پدر من پیش رسول اکرم رفتن، پیغمبر خدا را پرسیدن که یا رسول الله خرماهای من کم میشود خدای خود، کسی را هم نمیبینم. پیغمبر خدا تبسم کردن و گفتن وقتی که خرمه میبیایی نمازات خان منتظر شو باش گفتن، یعنی منتظر شده پایده است گفتن. یه روایت دیگر هم دارد، این رفتی گفتن بگو به حرمت محمد خودت در چشم من ظاهر کن. همین سخنم گو گفتن. خیلی میگه رفتم، شب نیست به شب بود، میگه خیرمند نزدیک شدم، همین سخن پیغمبر خدا به یادم رسید که ای مخلوق خدا، ای مطیع محمد صلوات ربی، خودت چشم ظاهر کن. خوب یک مثل جوانی 10-12 ساله میگه یک جوانچه پیدا شد فربهک. گفتم تو کی هستی؟ جنی یا آدمی؟ میگه من جن هستم. گفتم دست بته؟ دست میگه دراز کرد، دست قفیدم، دستش به عینی دستی سگ بود میگوید، پشمش هم مثل پشم سگ بود، دستش هم پنجه سگ بود. گفتن تو برای چی خرماهای منو میدزدی؟ چه خیانت میکنی؟ گفت من فهمیدم که شما جوان مردی سخاوت پیشه هستید، صدقه و احسان دوست میدارید. از این مثلا من یه همسایه جنی کم بغل دارم، کودکای زیادی دارد، فقیر است، از این خرماهای شما من میدزدم، همونو برده میتین. خوب حضرت ابی بن کعب میگه گفتم ما چیکار کنیم که از شر شما ایمن میمونیم؟ میگه گفت وقتی که میخوای از شر ما ایمن مونی آیت الکرسی رو بخوان. آیت الکرسی رو خواندی ما به شما، به مال شما زیان نمیرسانیم. ببین عزیزان من، خوب این روایت چند طریق دیگر هم آمده است، وقتی ما کوتاهی کردی ساده است، این قدرش اکتفا میکنم. یعنی این در باب فضائل آیت الکرسی بود، چی در پیشگاه خدا پگاه ثواب دارد که هر حرفش حسنه است، و چی در این دنیا ما و شما را از زیان جنها و شیطانها محافظت میکنه. خوب اکنون ترجمه این آیه را گوش اندازید. برای چی این آیه را سید الآیه، بهترین و سردار آیه های قرآن میگن؟ گفته کسی سوال کرد شما رو طالب علمات این داخل دارد، شما گوید به خاطر آنکه در این آیه در 18 جا نام پروردگار ذکر شده است. خود یک آیه است 18 جا نام پروردگار، خواه به اسم صریح یا به طریق ضمیر یا به طریق اخفاء آمده است. در هیچ جای قرآن این تو در یک آیت زیاد نام پروردگار ذکر نشده. حضرت امام احمد حنبل میگویند 17 جاش در اسم ظاهر و ضمیر آمدگی است، یک جاش خفیه آمدگی است، پنهانی آمدگی است، مضمر آمدگی است، خفیه است. اما یک جاش میگویم برای شما طالب علم، کدام است او؟ ولا یؤوده حفظهما. یعنی تحت حفظهما ده حفظ مصدر است، نحوی ها میگویند مضاف به سوی مفعولش است، در تحت هو فاعلش مضمر است که هو راجع به سوی الله است. خلاصه به خاطر اینکه 17 جاش نام پروردگار ذکر می شود و در او صفتهای خدا بیان میشه، این آیه سید الآیه فی القرآن شد. خداوند همین ما و شما را توفیق خواندن این آیه مبارکه نصیب کند. الله لا اله الا هو الحي القيوم. خدای یکتاست، غیر از او دیگر معبود نیست. الله
نام پروردگار است. یکی از نام‌هایی است که جامع تمام صفات الوهیت در اوست. در غیر پروردگار اطلاق نمی شود، استفاده نمی شود. معنای الله از چشم پنهان، از چشم پوشیده. چون ما خدا الله میگوییم زیرا که او رو به چشم نمیبینیم، او رو ما از مخلوقاتش، از مصنوعاتش میبینیم و میشناسیم با صفتهاش، اما به چشم در این دنیا نمیبینیم. در آخرت انشاءالله امید است میبینیم در جنت. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. غیر از او دیگر معبود نیست، غیر از او دیگر حاجت برار نیست، غیر از او دیگر مؤثر در این عالم نیست. الله لا اله الا هو. این ترجمهش است. لا الحی القیوم، خدایی که همیشه زنده است و همیشه نظارت کننده بر حال بندگان است. حی یکی از نامهای پروردگار است به معنای همیشه زنده. زندگی او احتیاجی به چیزی ندارد. مثل که زندگانی ما موجودات احتیاجی به حرکت خون دارد، به تپش قلب دارد و دیگر به اکسیژن دارد. حیات خدا احتیاجی به هیچ چیز ندارد، او حیات کامل دارد، او همیشه زنده است. معنای حی. القیوم، او نظارت کننده بر بالای بندگان است. قیوم صیغه مبالغه است، یعنی هیچ کاری بنده، هیچ عملی بنده، هیچ گفتاری بنده از چشم خدا غایب نیست، از علم خدا غایب نیست. معنای قیوم همین است. او نظارت چیست؟ او مدبر است، او نگاه دارنده است. یعنی قیوم همین استی. الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، فرا نمیگیرد او را نه غناب و نه خواب. سینه غناب میگه، ما تاجیکا غناب رفته میگه که اگر خوابش برای ششتگی، این عرب ها سینه میگویند. این حالت است که در انسان پیدا میشود، اعضاهای انسان سوس میشود، یک بار چشمش بخکم میشود، این سینه میگن عرب ها. ما تاجیکا غناب میگوییم، خواب سبوک. نوم خوابی که بعدی او هم اعضاها از کنترل میبراین، غیر قلب و غیر چیز، و این نوم میگن. یعنی خداوند ذات است که نه او را غنب میبرد نه او را خواب میبرد. او منزه و پاک از خواب است، او منزه و پاک از خستگی است. این خواب هم نشانه خسته شدن ما و شماست. همه موجودات که در حرکت خسته میشن، بنابر لحظه برای آسایش غناب شا میبرد، خواب میرن. خداوند به این احتیاج ندارد، بنابر او را نه خواب میبرد نه پینک میبرد. لا تأخذه سنة ولا نوم، فرا نمیگیرد او را غناب و نه خواب. او همیشه بیدار است، او همیشه نظارت دارد، او همیشه مدبر حال بندگانش است. له ما فی السماوات و ما فی الارض. ببینید، له ما فی السماوات و ما فی الارض. او خدایی است که همه آن چیزی که در آسمان و زمین هاست ملک اوست، در قبضه قدرت اوست. اگر به اصطلاح امروزه گویم، رول تمام موجودات در دست اوست. کدام شو تا بعد تا میکرد. ببینه ابرهای بارانی را، رول اونها در اختیار خداست. مثل که رول ماشین در اختیار من، توست کجا تاپتیم همون طرف میرود.
اگر خوشرو رویم به مقصد میرسانیم، اگر خواهیم چند طرف زیر میکنیم. مانند این رول این کائنات، رول این ابرها در دست اوست. میخواه این ابرها را باران رحمت میکنه، ملایم میباره، فارم میباره، سبب زنده شدن زمین ها، سبب سبز و خرم شدن دشت ها، سبب رویدن گل ها. میخواه این ابرها را سبب عذاب و هلاکت میکند، با باران های سخت و جالگی شهرها را ویران میکند، قشلاقها را ویران میکند، خانه ها را به خاک یکسان میکند، انسانها را هلاک میکند. لهو در دست اوست آن چیزی که در آسمان ها و زمین است. ما باید به این ایمان داشته باشیم که در این عالم همه چیز در قبضه قدرت خداست. حکم فرما در این عالم با همه کائنات و کهکشانهاش، با همه بحر و آکیانهاش، با همه انسانها و حیواناتش و جماداتش الله است. له ما فی السماوات و ما فی الارض. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. او خدای با عظمت و با هیبت و با سیاست هستی که میتواند در پیشگاه این خدای با عظمت و با هیبت زبان به شفاعت کردن دیگران کشاید. ببینید خدا چی گفت ازله؟ من ذا الذی، کیست؟ نه پیغمبر، نه ملائکه، نه اولیا، نه دیگر و نه دیگر، در پیشگاه این خدای با عظمت نمیتوانند کسی را شفاعت کنند مگر کسی را که خود اجازت دهد. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. خودش اجازت دهد پیغمبرها را شفاعت میکنند، اجازت دهد شهدا شفاعت میکنند، اجازت دهد علماها شفاعت میکنند، اجازت دهد اولیاها شفاعت میکنند، اجازت دهد صاحب خانه یعنی سردار عائله همسر و بچه ها و دخترکاش شفاعت میکنند، اجازت دهد دوست هم شفاعت میکند. عزیزان من، روز قیامت دوستها دوستاشان شفاعت میکنند. فلیس له اليوم هاهنا حمیم. تفسیر این آیه مبارکه ده. دوستی که برای خدا دوستی کردی روز قیامت دوست شفاعت میکنه. دوستت صاحب طاعت بود، دوست خدا بود، تو از سبب کمبودی گناهگار شدی، ان همان روز خداوند در پیشگاهش این دوستت با اجازه خدا تو را شفاعت میکنه. بنابراین در این دنیا ببینه با کی دوستی میکنه، با کی رفت آمد میکنه، با کی محبت میکنه. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. در این مضمون آیه های زیادی در قرآن هست. این آیه معنی آن نداره که شفاعت نیست، شفاعت هست، اما به اذن خدا، به اجازه خدا. ببینید در پیش همین پادشاه های ظاهری که هیچ قدرتی ندارند، حالت غضبشان و عصبانیتشان باشد، هیچ کس گپ زده نمیتونه از هیبتشان. هم تا هست نه وزیر و نه دیگر و نه دیگر که اینها قدرتشان هم یک مملکت خودشان دست بیرون از او قدرت ندارند. خدایی که قدرت او، حکومت او، قلمرو فرمان او تمام کائنات است. او چی هیبتی دارد، او چی عظمتی دارد، او چی سیاستی دارد. بیابر ما در تفسیر میخوانیم روز قیامت پروردگار پیغمبرها را می آورده، همشه آدم سر کرده تا رسول اکرم صلوات ربی و سلامه علیه. می پرسید ایشان که شما را من برای پیغمبری، برای دعوت به سوی خدا فرستاده بودم، مردم دعوت کرده یا نه؟ مردم در دعوت شما چی جواب گفت؟ از هیبت خداوند در لحظه اول زبان پیغمبران الهی لال می شود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
یوم یجمع الله الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا. ببینی وقتی که پیغمبرها زباناشم لال میشود از هیبتی پروردگار، وای به حال من شمای گناهگار. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. پیغمبر بزرگوار حدیث صحیح است، میگه در روز قیامت، روزی سخت دهشتناک، تمام پیغمبران و نفسی میگویند مردم در زیر آفتاب سوزان عرصات قیامت عرق وجودشان فرا میگیرد، ملائکه های دهشتناک الهی با هیبت اطرافشان فرا میگیرند، دوزخ علنگی میزند، همه واله و سرسان واهمه زیر کرده دهشت زده. رسول بزرگوار من میرن زیر عرش خدا، سر به سجده میگذارم، یا الله سر به سجده میگذارم. حدیث امام مسلم است. چند وقت خدا خواسته باشد در سجده میستم، خدای خود مناجات میکنم، به عظمتی و بزرگی و پاکی یاد میکنم. ناگهان پروردگار صدا میبرارد که ارفع رأسک حبیب من محمد، سری خود از سجده بردار، وسل تعطى واشفع تشفع. پرس حبیبی من، هر چی میخوای پرس، من به تو میدیم. حبیبی من، هر کسی رو میخوای شفاعت کنی گو، من به تو مقام شفاعت میدیم. ببینه با اذن خدا شد، خدا اجازت داد. پیش از اجازت خدا کنی میکرد. خداوند همه ما و شما را نصیب گردانه که در آن روز به شفاعت حبیب خدا مشرف کردیم. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. او خدایی است که میداند هر چیزی که در این عالم می شود، چی در پیش ما می شود، چی آینده بعد از ما می شود تا قیامت، همیشه خدا می داند. عزیزان من، هیچ جا هیچ وقت از علم خدا غافل نیستیم ما و شما. در کجایی که باشیم، خواه در خانه هستیم، خواه در لب دریا هستیم، خواه در کابینه های تاریکی طرفخانه هستیم با بچه های غفلت زده، دانید که خدا همراه شماست. دانید که کامراهای خدا مانند این عکس برداری دارند. دانید که شما از علم خدا پوشیده نیستید. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. علم خدا به همه چیز محیط است. خدا هر لحظه حیات ما و شما را و هر چیزی که در این عالم بعد می شود تا روز قیامت همش می داند. ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء. و مردم هیچ چیزی از علم خدا را نمی دانند و مردم از معلومات الهی، از موجودات الهی چیزی را نمی دانند مگر کسی که خداوند خودش عالم کرده باشد به علمش، مثل انبیا و اولیا. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض. او خدایی است، علم او فراگیرنده آسمان ها و زمین است. مفسرین کرام درباره کرسی چند قول دارند و بعضی عزیزان مراد از کرسی علم خدا گرفتیان، چگونه وهبی زحیلی و صاحب تفسیر کبیر و ابن کثیر هم این آورده است.
خوب معناش هم درست است. وسع کرسیه السماوات والارض. در این آیه مبارک ربنا وسعت كل شیء علما، تفسیر یعنی آیه رو میکنه، یعنی علم خدا همه چیزه، آسمان و زمین با همه موجوداتش احاطه کردگی است، میداند. از علم خدا هیچ چیز پوشیده نیست. بعضی مفسرها مراد از کرسی که رسول اکرم هم فرمودند همون مخلوق عظیم است که این 7 آسمان و زمین اگر ما جمع کنیم پهن کنیم نسبت به کرسی الهی مثل تنگی 10 تینه است که در یک بیابان میپرتایید. ببینید ملک خدا را که شادیش بینه. حالا این 2 ستاره که این استرونوتا و کسمونوتا و آپولون و سویوز و اینها برآمدن، این معنای نداره که اینها فضا را مسخر کردن. اگر به اصطلاح شما در نزدیکتر گویم امروزه علم عصر 21 مثل که از اینجاش تا اون کنج دیوار شما میرد همین قدر فضا را مسخر کرده است. حال تا اون به دنیاش ایستادگی. پیغمبر خدا میگه شما 7 آسمان به یکدیگر پهن کنید، 7 زمین به یکدیگر پهن کنید نسبت به کرسی الهی که اینها را احاطه کردگی است، مثل تنگی 10 تینه را شما در یک بیابان پرتایید، در یک اونجاش یک ذره بار نمیتابد، مثل اوست. و این کرسی نسبت به عرش الهی باز اون مخلوق بزرگتر است، با این عظمتش نسبت به عرش الهی مثل همون تنگی 10 تینه است که در بیابان میپرتاییش. خیال میکنن که اینا فضا را مسخر کردن، خیال میکنن که اینا آنچه میخواستن یافتن. نه. حالا که عصر 21 عصر 121 شود هم اینها به اون مخلوقاتی که خدا در فضا آفریده است حتی یک قسمی خردش هم از خود کرده نمیتونن. ما ایمان داریم که کرسی هست، عرش هست، لیکن او نمونهش چگونه است، کیفیتش چگونه است، ما به او بحث نمیکنیم. ما به این ایمان داریم، ما به این ایمان داریم که قدرت خدا کاملتر هم از این است که اینها را همیشه میگنجاند، همیشه آفریده است. وسع کرسیه السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما. ببینید این آیت، این جمله نهمش از چی میگوید؟ ولا یؤوده حفظهما. این عرش و کرسی، این آسمان و زمین با همه عظمتی و بزرگیش برای خداوندی قادر و توانا وزنینی ندارد. این برداشتن اینها، نگاه داشتن اینها، کنترل کردن اینها، نظارت کردن اینها برای خدا مشکلی ندارد. خدا را خسته نمی کند، خدا را بیفره نمی کند. معنای او خسته کردن، مشکل شدن. ولا یؤوده حفظهما. نگاه داشتن این آسمان و زمین با همه موجوداتش، این عرش و کرسی خدا را خسته نمی کند. او خدا قادر و توانا است که همیشه کنترل دارد و نظارت دارد. او چی خداست؟ می شود به کنه او رسید، می شود حقیقت او را دریافت. کنا وقتی نای کتاب الاسلام و یتحدی را خوانده بودم، یکی از عالم های خوب پاکستان، نامشان فراموش کنه، وقتا فراموش خاطر شدم. این فشار آدم فراموش خاطر میکرده. خداوند شما را مثل من به این بیماری مبتلا نکنه. میگه یکی از کوچه های نیویورک رو میگشتم، سالهای بچگی خوانده بودم، باران باردی استاده بود. میگوید راه میرفتم در کوچه، نگاه از نزدم یک شخصی گذشت که ستارهش به من شناس بود. او خوب میشناختم که یک عالم استرونوتی مشهور امریکا بود. دستش سایبان بارانی تیز تیز قدم رفتی ایستاده است.
میگه حرکت کردم، قدم هام کلان موندم و به ایشان برابر شدم، سلام کردم با زبان انگلیسی. سلام من علیه گرفت و نگاه کرد، من شناخت. کنفرانسیاتی که خورده بودیم. گفتم استاد در این زیر باران، در این وقت قدر شتابان کجا رفتی ایستادی؟ گفت الان از رصدخانه آمدم. رصدخانه رو میدونن، یعنی جایی که ستاره ها رو تحلیل میکنن، تماشا میکنن. الان از رصدخانه آمدم. وقتی که در رصدخانه گفت با این تلسکوپ ها فضا رو نگاه میکردم، این ستاره ها رو حرکت نگاه میکردم، اینا رو بزرگیشان و دوریشان و نورهاشان رو نگاه میکردم، یک بار بدن ما لرزه فرا گرفت، یک بار در قلبم یک وهم پیدا شد. زودتر روم نزد همون خدایی که این کائنات با این بزرگی شناخته ساخته است، روم و سری تعظیم خم کنم. این کلیسا رفت ایستاده بوده است برای عبادت، برای خدایی که این آفریده است. ببینید ولا یعوده حفظ. ان همین کائنات با این بزرگی هاش نگاه داشتنش برای خدا مشکلی ندارد، کنترلش برای خدا مشکلی ندارد. همون روزی که خواست ویرانش کند میکند. او کی میشود؟ بعضیان من در سوره الشمس و کمیرت با شما گفته بودم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت. او روز به اینها همش پاش میخورند و یکدیگر بر میخورند. یا الله چه دهشتی به آن روز سر میزند. ولا یعوده حفظهما وهو العلی العظیم. و او خدایی است عالم و بزرگوار و با عظمت و پر اقتدار. معنی علی، عالی، بزرگوار، دانای همه اشیا، عظیم، با عظمت و پر اقتدار. هر کاری که خواهد میکند کسی نمیتواند پیش راه او را گیرد، کسی نمیتواند فرمان او را دو کند. او خدایی است که اگر بخواهد ویران کردن گیتی را چگونه کرد؟ با یک کلمه کن زمین در لب می‌درد، می‌بینی نیست. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وهو العلي العظيم. و او خدای است دانا و بزرگوار و با عظمت پر اقتدار. صدق الله العظیم. این بود ترجمه و تفسیر این آیه مبارکی آیت الکرسی. امید آن ترجمه کردم که شما عزیزان خواندن این آیه را به خودتان ورد کنید و معنای او را حفظ کنید در یادتان. البته این ترجمه من ترجمه ناقص است نسبت به مفسرایی که در تفسیر کردند. این مثل یک قطره است از بحر. من عاجزی خدا و نادانی خود در علم قرآن و تفسیر اقرار دارم، لیکن شاعر میگوید آب دریا را اگر نتوان کشید هم به قدری تشنگی باید چشید. به قدری دانش ناکرایم به شما عزیزان گفتم. بابا ایشان همین مردم مسلمان در ناس کشیدن ممکن است یا نه؟ کشیدن که کیفت بریای چند گرم نشید. لیکن اگر رفتی شما بعضی عادت کردیگه هستی، مثلا در اینجا زیغ میشه، گاه عصباتان خراب میشه، یعنی خسته میشه،
اما یا گردن ناسته که زبان تا میپرته کیف میکنه به هوای خودتان کین در کجا حساب میکنه به همین قدر قناعت کنه ما چطور نمیگیم دیگه ایوای بالاهاش خودتان نگه داری بچه خوش رو من از شما راضی هستم که همیشه هم نکشید اگر من دوست میداره از من پیروی میکنه حرکت کنه همیشه هم بس کنه خدا خواه فایده میکنه بچم بابایشان سوال من چنین است پدرم در سال جنگ 92 کشته شد و یگان حکم شهیدی دارد چون که یک دهقان بود در حق پدر من و استادم ایشان سید اشرف داد آره او شهید اعلی سرزن من هر کسی که مسلمان باشد به گناه کشته شد به خاطر زمینش به خاطر خانهش به خاطر پولش به خاطر دینش به خاطر ریشش بعضش به خاطر دوست داشتن علماها طرفداری از علماها همین ها شهید اعلی هستند اونها شهید هستند که انشاءالله برابر شهدای زمان رسول اکرم محشور میشوند افتخار کن که پدرت این درجه رو یافتگی است خدا خواه پگه شفاعت تا میکند خدا رحمت کنه ایشان سید اشرف هم جاش جنت کنه فرزند داشت عمر دراز و پیروی خودش نصیب کنه بابای ایشان در حق من دعا کنید به نزدیکی توی دارم قشلاق اوچخون خدا تویت مبارک کنه دادر عزیز و خوشبخت شوی با عروس و زندگی خوش نصیبت کنه و همین جوانایی که زن ندارن خدا اینها را به توی رسانه به این شب خرسندی که بهترین شب عمر هر جوان پسر و جوان دختر است خدا اینا را رسان من از شهر قرآن تیپه هستم بابا مخلص شما 3 سال شد آیله دار هستم در حق هم دعا کنید خداوند صاحب فرزند شوم و در دین اسلام مثل شما بارین خدمت کنه خداوند دادر عزیز ما رو فرزندای صالح و اهل توفیق و خدمتگار دین و اهل علم خدایا نصیب شکن آمین رب العالمین وقتی عصر انشاءالله وقتی اجابت دعای خدا دادر عزیز به مقصود رسانده و دیگر دادرها و خواهرایی که در انتظار فرزندن یا در انتظار پسران خدای اونها را هم فرزندای صالح پسرای اهل قرآن نصیبشان کن همیشه دعای حضرت ابراهیم کن دادر عزیز حضرت ابراهیم خدا قرآن به ما حکایه میکن رنگ شما بے فرزند بود همین دعا را میکن رب هب لی من الصالحین رب هب لی من الصالحین خدایا به من فرزند صالح نصیب کن نماز میخوانی وقتی که 3 بار سبحان ربی الاعلی میگی یا 5 بار بعد او همین دعا رو کن رب هب لی من الصالحین رب هب لی من الصالحین 3 بار گو گاه آب دیدت بیاد انشاءالله او دعا اجابت میشه چگونه حضرت ابراهیم خدا اجابت کرد حضرت زکریا هم خدا حکایه میکنه او هم مسافر شده بود فرزند نداشت در محراب عبادت آمد و در بالای جای نماز دعا کرد هنالک دعا زکریا ربه قال رب هب لی من الصالح آیت کریمه است اگه من فراموش خاطرش نمیشم ان دعا کن خدا خواه انشاءالله فرزنددار میشیم بابایشان سوال من همین است 3 برادر در یک خانه زندگی میکنیم یک برادری مسلمان و دختری مسلمان در یک خانه به نکاح مسلمانی زندگی میکنم ما گناهگار میشویم در حالتی که از سرمان ساقط کرده باشیم آره شما وقتی که از سر ساقط کرده نصیحتش کرده فهم مانده او قبول که نکرد شما گناهگار نمیشوید او گناه در گردن خودش است او لعنتی رو خدا پگه عذاب شه میکند اگر توبه نکند و به همون راه رود لیکن شما 1 بار و 2 بار 3 بار گوی دادر عزیز به جان جور نکن یا خواهر مسلمان تا اگر مسلمان باشی به جان جور نکن خدا در تیپی سرت زن گوبا نشید با رنگ من وقتی که دیدی قبول نمیکنه خفه میشه به جنگ میپیچید و این صورت گناه در گردن خودشان میشه به اونها رابطه نکنید دیگر بعد بابای حاجی میخواستم در حق جیانم دعا کنید که 7 سال است تا حال زبان گویان ندارد اما همین سال در همین شهر سن پتربورگ جراحی کردیم خداوند دادر عزیز شما را پروردگار به مقصد تان رسانه این نبیره را عمری دراز و زبان گویا و زبان شیرین براش نصیب کنه خب در آخر در حق دانشجویان شهر پیتر دعا کنید خداوند همتان موفقیت نصیب کنه درساتان باباهای اعلا
امتحاناتان با موفق است و پاره متخصص خوب شوی، چی در اینجا کار کنه، چی در وطن ما روی وطن ما آباد کنه و خدمت وطن و مردم ما کنه. خداوند نگهتان داره. بابایشان خدا شما را نگه داره. درباره ریشگیری و سنت ریش کمتر فهمانید. ریش سنت رسول اکرم است، تراشیدنش به عذر حرام است. تمام فقها به این قائل هستند و کمترین حکمی که فقها بعضش دادگی هستند مکروه تحریمی میگه و الا حرام است. خوب تراشیدنش درست نیست. اگر رفت و امکانیت داشته باشه، من بعضی دادرها ریش موندن خوشرو مونتان خوب است، در سنت اسلام است. این شعار ریش رسول اکرم از ریش پیغمبر خدا هم خوشم موندن، هم امر کردن ما و شما را به موندن ریش و از تراشیدنش نهی کردگی هستن. بنابر همین ثواب ایمون یک قبضش سنتش یک قبضه است. از یک قبضه درازشه کوتاه کنیتان عزیزان. این حدیث های زیاد در این باب. همه فقهای ما از یک قبضه میقفی پایانش کوتاه کردنش رخصت دادن، از برش و از درازش و از پهلوش. دیگه درازی بودشم با بیکار قبیح بد میتابشم. حالی علامه زمخشری میگه حلوفتون حاملها مائق و قلب هارون لها لائق. حلوف گفت آدم های ریشش ها بالای نافشان میبیا که دراز هوی میگن. این کسانی که ریششان درازی بدن اونها احمق هم میگن. برای اونها رو نوری رو استفاده بردن گفتن لایقه گفتن اونها نوری شکن که همش ریزن. این خلاصه ریش باید زیبا باشد، یک اندازه معین داشته باشد. خوب و زمانهایی که رسول اکرم روش دراز مونه گفتن حضرت ها را ریشاش هم مثل این روزه باره عادتا عرب ها ریشاش هم کوتاه میشه، درازی بعد نمیشد. نبا صاحب هدایم صاحب رد المختار هم اینها روایت حضرت عبدالله ابن عمر میبیارن. خوب شاید امروز بعضی محدثا او را ضعیف میگویند. حضرت از درازیش از برش میگرفتن ریشانه. بنابر همین ریش عزیزان ممنونیتم، خصوصا کسانی که از 40 و 50 بالا رفته دیگر که شما را هیچ کس نمیخنده. شاید این بچه های یا آزارشان تیان، بعضی مثلا در راه ها ملیسه ها یا که مثلا در مکتب در دانشگاه ها معلماشان. خوب اینا یک عذر شاید معذور با. اما شما که بازم میگه از 40 و 50 بالا رفته عزیزان من، کسانی که ریشاشان سفید شده ریشاتان دیگه نتراشه، زیرا تراشیدن ریش گناه است، گناه است. تراشیدن ریش خجالت و شرمندگی است، فقط در پیشگاه پیغمبر خدا شفاعت نمی کنن. آن حکایه میکنن در کتاب احکام ریش در اسلام. یک شاعر فارسی زبان بود میگه از هندوها، فارسی های هند، خیلی اشعار عارفانه داشت، عاشقانه داشت میگوید. مردم اشعارش در هر جا پراکنده کرده بودن، از خواندنش لذت میبردن. یک شخصی مثل بای ملا طاهر ما شعرهای او رو خوانده، خیلی عاشقش شد، غایبانه مخلصش شد، یعنی غایبانه مریدش شد. یگان دوست خداست، یگان عارفی خداست گفته. بس سراغ کرده رفت هندوستان، سراغش گرفت، خوب خانش یافت، زنگ خانش جقید، دخترش های پسرش های برآمد، گفت که فلانی مولوی هستن؟ گفت که آره هستن، خاندن. خوب در کشاد در آمد، مهمان خانش بردش، دید که در پیش آینه ریش تراشی داره، اما افریت ریشگیره کش قطعی. دیدم برابر این کس اخلاص گشت، سلام کرد و گفت شما ریش می تراشه؟ این همین دیدنی او علاقه طبیعت این خیره کرد که آخه این شعرهای او که در عاشقانه است و عارفانه است، این خودش به سنت رسول اکرم که عمل نمیکنه چی در کار برای این شعرهای عاشقانه؟ که او فهمید که این آدم از من اخلاصش گست و نسبتی من بدگمان شد. بعد گفت که آره ریش میتراشم اما دل کسی را آزار نمیدهم. فهمیدی؟ اینی تو به این گپ گفت من آزار دادی، همین آزاری تو از ریش تراشی من گناهش بزرگتر است. که اون کس هم گفت که آره مولوی گفت شما دل کسی را آزار نمیدی، اما دل پیغمبر خدا را گفت مجروح میسازه. هر بار که تو ریش میتراشی، ملائکه ها این گناه ریش تراشی تو را به پیغمبر خدا عرض میکنن،
دل پیغمبر خدا برای تو خون میشه گفت. همین گپ گفته بود که آب از دیده های این مولوی جاری شده، دست گرفت و گفت خداوند تو را رحمت کنه که چشم کوری من کشادی و من حق بین کردی. بعد توبه کرد و از اونجا به ریش مون. خلاصه من جوانا رو بازم میگم، سخت میگم، سفارش هم نمیتیم، اگر امکانیت داشته باشم مونن ثواب است، اما از 40 و 50 بالا بودگی ها را خواهش میکنم ریشاتان نمونی بشم که تراشیدنش گناهی کبیر است. خدا خواهد شما را هیچ کس آزار نمیتیم. ریشاتان سفید چی دیگه است، اون سفید کسی در افتابوس هم بینه اون سفید گفته حرمتان میکنه، هر کسی هم که باشم. بابایشان یک برادری کنجگی دارم، کمتر پول دادم، پولها نیستند، پولی من پول بسیاری، من زکات این پولها را دهم یا نه؟ چی؟ قرض زکات حساب کرده میشه؟ نه، قرض زکات حساب کرده میشه. اگر برادر تا نه پول داده، پولاتان نابود کرد، گردانده داده نمیتاند، همون از حساب قرضتان اگر کم کنین از حساب زکاتتان کم کنین نمیشه بشم. قرضی دادگی را زکات حساب کنین نمیشه. در قرض تملیک عین شرط است. پول میبری دستی و کم بغل میگیره، همین شرط است. بنابراین شما چی کار کنی؟ شما این سال زکاتاتان بری دستی برادرتان دتی 1000 2000، البته او عقل داره انسان است، میگیره یگام سونشه در روزگار صرف میکنه، باقی ماندهش گردانده زکاتات خرج تا گفته آورده میتید. دختر چش کسل بوده، بابایشان دخترچم خردسال، سن خردسالی یک چیز برآمده است در رویهای دخترچم از سن خردسالیش یک چیز برآمده است. پیش طبیبان زیاد رفتم، شفا نیافت. خداوند و حرمت اسماء حسناش این دادر عزیز ما را دخترچه شفای کامل نصیبش کنه، با خرسن شو چهره زیبا و نورانی نصیبش گردان. آمین یا رب العالمین. بابایشان من از راه تلفن یا که 3 پیچکه طلایی، من از راه تلفن یا که 3 پیچکه طلایی یافتیم، سراغ کردیم، صاحبش پیدا نکردیم. استفاده بردن آن حلال است یا نه؟ اگر شما کم بغل باشه خودتان احتیاج داشته باشید درست است، وقتی که صاحبش خصوصا در اینجا یافت نمیشه صاحب او. میدونی که اگر بایی به ثروتمند باشید نه شما درست نیست، کم بغلات صدقش کنیم میشم. در همه فتواهای ما مال لقطه را، این مالی که از راه میابید، اگر همون شخص یابنده بعد اعلام کردن و بعد 2 ماه 3 ماه اعلام کردن کسی صاحبش یافت نشد، فقیر باشه، خودش ضرورت داشته باشه، کم بغل باشه، میتونه استفادهش بره، بچهش دتیا، دخترش دتیا یا اپو خواهرش دتیا. اما اگر بای ثروتمند باشه درست نیست میشن، وی باید صدقه کند، یا کم بغل ده ثوابش به امروح صاحبش بخشد. اگر رفت در اینجا باشد خداوند او رو پگه از شما راضی میکند. من برگدیر هستم، 20 کارگر دارم، آیلی که آنها 1500 روبل است، من 1000 روبل میتیمشان، 500 روبل به من میمانه، لیکن آنها نمیدانند. همین درست همین بسیار مسئله مهم است. بچم بسیاری جوانا پیش ما بچه ها میرن شکایت میکنن در همین باب. همین مسئله این حرام است عزیزان من. وقتی که اولش که شما به همون صاحب کارخانه قرارداد کنید که همین کارخانه شما مثلا من 100,000 روبل تیار کرده میتیم، من 100,000 روبل ده شما همین درازی هستی و گو که من همین درازی هستم 100,000 ده خودت کارگر یا خودت چیز کن بود کنته، این صورت شما کارگر خودتان قرار کنید چند سیمی میگیره، آیلیک شا برای اختان یک فایز میمونه باقی ندارم. یا که همون کارگرها رو که میگیره شما گویی که من همین کارخانه پولش همین قصد، هر کدام شما در هر ماه همین 2000 سامانه میرسد، لیکن من به خاطر کاریابیم، به خاطر من این دوادو میخوام 300 از گیرم، شما راضی هستی یا نه؟ و اگر گان که راضی هستیم این صورت هم حلال است. لیکن اگر رفتو اونها رو سیر باینتی از رئیس خوجین برای هر کارگر 2000 گیره و اونا رو نفهمیده 500 سی بجا کنه 1500 تا، این حرام است، این خیانتی در حق برادر مسلمان میشه. این کارا رو نکنه. بازم میگیم شما آشکار گویی همون کارگرایی که داره برادر همین کار من تو یافتم، شما رو من به کار تامین کردم، همین ماه هر ماه حق شما همین است،
از همین لمین صداریش من خودم میگیرم، شما راضی هستی یا نه؟ راضی باشن خوب، راضی نباشن جوابش ده با کارگر دیگر گیر، یعنی میشود. اما فریبشان نکنیم، این خیانت است. خدا خیانتکارا رو دوست نمیداره. بالا این شب دیروز همینجا من یه مکتوب دستم افتید در این ماشین بردم سانیک بینم مکتوب در کیسه من انداختم، خانه رفتم خواندم. مکتوب شکایت بود از بالای بعضی بچه های ریشدار که حضرت شما بجده بعضی بچه هستن ریش دارن، حتی مسجد میرن نماز هم میخوانن، اما شبها 2-3 نفر شده خانه های ما میدراین، جای خوابی ما تلفنامونو به زور میگیرن، پولامونو کشیده به زور میگیرن، ما رو تحقیر میتونن. اگر ایگان چیگه میزنن من در این باره چی گوید. من گمان نمیکردم که در این سالهای آخر این تو بچه ها باشن. اگر رفت و باشد در بین شما، در همین لیدنگرید شما هم تو بچه ها، خواهش میکنم از این کار دست کشید، زیرا که خداوند انتقام و یار از شما میگیرد. او تلفنی که از اونها شما میگیرد یا او 1000 و 2000 سومی که از اونها میگیرد و شما در آشی بدن نمیشود، خدا 10 برابری وی از شما میبرارد. من بسیار آدمایی رو میدونم که هم تو حق مردم میخوردن، امروز خداوند آنچنان خارشان کرده است که 1 سوم درخشان مند است. باور کنید، خواهید ناماشان هم میگم اینا را. حق مردم دهد لذت به کامت، گلوگیر است در روز قیامت. پگه گلوت میگیرد، پگه کشتلت میگیرد، پگه نمازخوان باشی ثواب نمازات خداوند اول رویانده به او بیچاره میتید. اگر نماز نداشته باشی گناههای وی خداوند از گردن ساقط میکنه، بالای تو دوبار میکند، تو روز جزا داری. مرگ برای تاجیکی که تاجیکی خودش تحقیر میکند، مرد جوان مردی که تاجیکی خودش حقوقش پایمال میکند. مرگ بر این تاجیک، مرگ بر این مسلمان. مسلمان باید دست برادری مسلمان گیرد. مسلمان باید مسلمانی برادرش یاردم کند. مرتبار پهلوانی که حق حساب دیگران زندگی کنی، دستات نشکسته است، هم رنگی او کار کن. او بیچاره از خانهش آمده است، کودکاش در اونجا محتاج، پدر و مادرش محتاج، همسرش چشمش چار که شوهرش 2 سوم کار میکنه روان میکنه، تو ایلایم جوان مرشی پولی وی بزور میگیری. وی کجا رود؟ آهی مظلوم خواهی نخواهی میگیرد. لبی خشکی مظلوم و راگو بخند. شما مظلوم ها خنده کنه، دعا کنه، خداوند دندان این ظالم ها رو میکند، در همین دنیا خارشان میکند، در همین دنیا جوان مرشان میکند، در همین دنیا محتاجشان میکند. والله 10 سومه که از شما میگیرن 1000 سومشان از دست میتیان. اینو فراموش نکنه. من نفرت دارم به او جوانی، به او تاجیکی که تاجیک خودش تحقیر میکند، تاجیک خودش آزار میتید. یهودی ها امروز به وحدتشان دنیا را در قبضشان گرفتند. صدقه جوان مردی شوند. مراد هم خیلی جوان مرد. رسول اکرم جوان مرد گفته، جوان مرد داره میگن که من سلم المسلمون من لسانه و یدی. جوان مرد مسلمان همون جوان مرد است که دیگه مسلمان ها از ضرر زبان او، از ضرر دست او ایمن میمونن. حرکت میکنه دیگران دو فایدهش رسد نه زیانش. این مسلمان میگوید اتقی دعوت المظلوم. رسول اکرم میگه از دعای مظلوم بیچاره، از دعای مظلومی بی پشت و پناه، از دعای مظلومی که شاید ضعیف و ناتوانی حذر کن، فانه لیس بینها و بین الله حجاب. بین دعای او بین پروردگار پرده نیست و اجابت میشد. روز خونی جگرت میخوری. نکنه بچه های خوش رو شاید تا امروز کرده بس کنه توبه کنه، با یک دیگر جنگ نکنه، یا دیگر تان احترام کنه، یا دیگر تان دوست داره. از خدا طلب کنه، رزق روزی را از خدا طلب کنه، کار کنه، خدا به شما هم رزق میتید. حق مردم دهد لذت به کامت، گلوگیر است در روز قیامت. حذر کن از حق مردم بود خاص،
در آید عاقبت در دیده کس. بنابر رسول اکرم گفتن اتدرون من المفلس من امتی، حدیث صحیح است، بخاری است. میدانی که کمبغل و محتاج و خجالت و شرمنده در بین امتی من کیست؟ مفلس گفته کسی رو مفلس هم میگن، اینه کسی رو میگن که همه مردم او رو ناداریش ده، کمبغلیش ده اعتراف کردگی است. قرضدارا هم برای پول دیگه پیش نمیرن، میگن چی دادگی هم برای حاجت دیگه پیش نمیرن، اینو به کویری میگن در اصطلاح. اصحاب گفتن یا رسول الله مفلس مفلس ما کسی رو میگیم مفلس، کسی رو میگیم که از کسی پول قرض گرفته است دیگه داده نمیتونه، جای کار ندارد، منبع درآمد ندارد، خوب عقلش کم شده است، دست و پاش کار نمیکنه، دیگه داده نمیتونه، قاضی او رو کاغذ داده است که از این دیگه طلب نکنی حقتانه، خدا حق شما رو از این رویانده پگم میتید. اصحاب اینو پوشتن، حضرت نه این من در نظر ندارم، مفلسی امتی من همون کسی است که نماز میخونه، مسجد میبیا، روزه میگیره، زکات میتیه، حج میره، کارهای خیر میکنه، اما با وجود این کارهاش یک آدم حقارت کرده است به گناه، یک آدم زد است به مشتی زور، این باکسیار است یا شتنگیست است، یک آدم حقش به زوری کشیده گرفته است، کتیشک شای، پیاز شای، سوزه شای، ماهی شای کشیده گرفته است. ثانی همونها رو راضی نکرده و نبخشاند، پیش خدا آمد، مرد، رفت. همینا میمورن یه روز. سرکشانی که میکردند دعوای منی، دیدمش در ملک خاموشان که مشتی خاک شد، یا لغت میزنی در خاک قبرستان را کله میپره، شاید مثل این پهلوانا بود، مثل این راهزنا بود، امروز کلش پوسیده رفت. سرکشانی که همه کردند دعوای منی، دیدمش در ملک خاموشان که مشتی خاک شد. همونا را راضی نکرد و رفت. حالا عزیزان من، بچه های خوشرو، کسانی که آزارشان داده از روی جاهلیتان و نادا، امروز اونها را راضی کرده ممکن است، پیشان رو به عذر خواهی کنه، اونها انسان هستن میبخشن شما را، اما راضی نکرده با غرورتان همت ایستادن گریده به اونجا ذاتی هسته که غرور شما را میشکند، بینیتان از زمین میشکد، در پیش مظلوم و سرخم میکنه. او را دشنام داد، رازش نکرد، خدا اونجا رویزیه میکنه. نمازو که همش که دید، باز دل خدا میگه که با ببینه کامپیوتر زنی کی را حقارت کرده، ببینن چند آدم حقارت کرده، کی را زده، ببین چند کی را حقش خورده. خوب خدا میگه که حقای نرویانده تی، این نمازش میگیرن، کسی را دشنام داده میتین، نمازش که تمام شد از زکاتای دادیش میگیرن، کسی را حقارت کرده میتین، ای حجش از کارهای خیرش کسی را حقش خورده میتین، آخرش میبینن که کارهای خیری کردگیش تمام شد، تمام دعواگر بالاش دالی هم هست. خدا میگه که گناه های وی برداری بالا اینده مونه. این حدیث صحیح است، این پیغمبرتان گفتگی است. او مظلوم میره خندان به بهیش، این که دعوا داشت در اینجا غرور داشت، نماز میخواند، مسجد میرفت، به خاطر این ظلم کردیش میره به دوزخ. نبا شاعر اوی میگه لبی خشکی مظلوم را گو بخند، که دندان ظالم را خواهند کند. بنا بچه های خوش رو بازم میگم به یک دیگرتان انصاف کنه، به یک دیگرتان رحم کنه، به یک دیگرتان دست یاری دراز کنه. رسول اکرم میگن لیس الشدید بالسرعه انما الشدید من یملک نفسه عند الغضب. پهلوان کسی نیست که در حالت غضبش بیا بیچاره رو میزنه میشکنه میغلطانه. این پهلوان. وقتی که من میشینم بعضی شما با تاجیکا با دیگر جنگ میشود، جنگ دا حتی به این حد میره که تیر پریانه کارزنی میشه، موریتان شما به همین ناموستان. خیلی دلم برای شما میسوزد،
خیلی همدلم میرسه به خاطرم که شما ناموس تاجیکی نداره، حالا که ناموس اسلامی ایستادگی. باید مسلمان دست برادری مسلمان شگیرد. مسلمان باید برادری مسلمان محتاج یاردم کند. این مسلمان میگوید لیس الشدید بالسرعه و انما الشدید من یملک نفسه عند الغضب. وقتی که غضبش میبیاد یکم بیادبی کرد میتونه یه مشی زن اجاش خسته نتانه، اما خش به دست میگیره استغفر الله العظیم میگن. این پهلوان میگن هر کی خشم خود فرو خورد ای جوان، باشد او از رستگاران جهان. این تو جوان شوی عزیزان من، جوان شوی مثل حضرت علی بارین شوی، جوان شوی مثل خالد بارین چه تو پهلوان بود، با وجود یمین در پیش بیچاره ها خوش از اونها پستر میگریفت. این جوانا را، این تو پهلوانا را خدا دوست میداره، خدا نگهتان داره، خداوند انصافتان تیه بچه های خوش رو. خداوند بازم میگه رزقاتان فراخ کنه، اما از ظلم کردن در حق یکدیگر خداتان نگه داره. والله حق العبد آنچنان وزنین است که حتی اگر شهدا را خدا همه گناهشان میگذره، زنا کرده باشدن میگذره، عرق خورده باشدن میگذره، اما حق العبد حقی کسی را بزرگ گرفته باشه، شهید اعلا را هم خدا برای وی نمیبخشه. باور کنید این پیغمبر خدا را حدیث صحیح شد. بنابر ما و شما طاقت رویزی پیشگاه خدا نداریم. نکنید این کارا رو بچه های خوش رو، خدا نگهتان داره. شام نوشیدن تقسیم ساعت بابا ایشان الحمدلله. السلام علیکم. پسرمان گم شده است، در حقش دعا کنید. خدایا این دادر عزیزه برای یافتن فرزندش یاردم کن. خدایا این فرزند عزیز او رو به تو امانت می سپاریم، تو ذاتی هستی که امانت خیانت نمی کنی. خدایا چشمای پدر و مادر با دیدن فرزندشان خود روشن کن، مثل که چشم یعقوب با دیدن یوسف بعد از جدایی ها روشن کردی. آمین یا رب العالمین. خیلی با ابشاد در روزی بعد نوشتی بچم، این کوتاه خلاصش نوشتی نمیشد. خیلی که اینش باید روز دیگه اما ملاکی گم میزنن. سلام در کرد بابایشان از بانک پول گرفتن ممکن است یا نه؟ 3 بار این بار گفتیم بخوشو در کجا بود؟ در هم پیش من اشتیمان تماشا داری چی گفته زمین چه نمیفهمی ها؟ اینش در موری زنش سر دادگی بعد سر دادن تولد میکند. بعد گفتیم که گیر اگر نگیری گناهگار میشوی چی؟ خوب. السلام علیکم بابایشان نورالدین جان، خداوند نگهبان ما و شما باشد. من به شما 2 سوال دارم. من سال گذشته عائله برپا کردم. ما 1 ماه در وطن زندگی کردیم و بعد از 1 ماه به اینجا آمدیم. و این نسبتی من ناحرمتی ها میکرد و گپ های ناجا میگفت، تا حتی در دهنم فلان کنم گفته حقارت میکرد. من او را بسیار نصیحت کردم اما او نفهمید و برادری او آمده او را برد و او بعد از 1 ماه به وطن بازگشت. دیروز پیش به من گفتن که زنی تو فرزنددار شده است و تو باید او را گیری، نباشد گناهگار بشی. من او را 1 طلاق کردگیم و نمیخواهم او را گیرم. نه گناهگار نمیشی بشم. خوب اگر گیری به خاطر فرزندت، شاید اگر اصلاح شده باشد و توبه کند، عذرخواهی کند. خوب است که همون زنهای فاحشه که در تاجیکستان ما بیوهی که هست کوچه ها پر شده است، همونا بس است که با همسر شما هم بیوه شد در کوچه به صاحب موند. خوب میشه. من دادر از این طرفدار هستم که همسر تگیر. البته وای پشیمان شد دیگر امروز، شاید به خاطر فرزندتان دیگر شما رو به حرمتی نکند، به خاطر فرزندتان شما رو با دوست دارد، فرزندتان تربیه شما در کلان شود و عذابی به پدری نکشد. خوب میشد که گیری او همسری تو 1 طلاق کرده باشی، میتانیش گشته گیری زندگی تان ادامه تی. لیکن اگر رفت و بسیار دلت موندگی باشد، زنی بد در سرای مردی نکو، هم در این عالم است و دوزخ او، زنهار از قرین بد زنهار. سعدی میگن
و قینا ربنا عذاب النار. اگر بسیار خسته شده باشی، گرفتن بخواهی، گناهگار نمیشی. طلاق شریعت رخصت داده است. وقتی که این زندگی بین زن و شوهر امکانیت ندارد، محبوبیت وجود ندارد، یا دیگر نمیتوانند احترام کنند، خدا رخصت داده است که جدا شوند. او من کودکی کرده باشه که عده‌اش بود شده است میتونه شوهر کنه، شما میتونی زن گیری. گشت گرفتن واجب نیست عزیزان من در اسلام. نگیری گناهگار نمیشی، لیکن گیری تری فرزند، لیکن شرط مون اول کامپیوتر که دیدی خدا داده پیش سرش نه، همین نوار رو روانش کن. اگر رفت و گرفتنی باشی پیش کی شرط مون که توبه کنه که دیگه آزار نمیتیه، دیگه تو رو بی احترامی نمیکنه، به همش راضی شو، مایلش که برای بچت گیر بچو. زن همش هم یه زن است، گفتی و مردک هم یه چی هست همش. خدا خواست ثواب میگیری بچه خوش رو. خب سوال من همین است، اگر او را نگیرن گناهگار میشه. من التماس جواب پرتید و من در حق این که زنها یگان چیز گوید. ما ساکن ناحیه خراسان با احترام عبدالسلام، اگر یگان خطا باشد ببخشید. بخشیدم داده رازی، خدا نگه دارد. خوب گفتگی همین نکن. زنای بد اخلاق آنچنان من دست فیته ها و در جمعه ها رسوا کردگی هستم که اگر همون نوارا یاد شیاوی بری خدا خیلی اصلاح میشن. نیکیم اگر خدا هدایتش نکنه، نه فیته من او رو اصلاح میکنه، نه نصیحت من اصلاحش میکنه. زیرا که نصیحت پیغمبر برای ابو لهب و ابو جهل فایده نکرد. خدا قرآن میگه انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. السلام علیکم و رحمت الله. داملای عزیز، حساب زکات از سوم به دلار چند است و چند دادن ممکن است؟ حساب من همین 3000، حالی 3000 کمتر زایدتر 4000 بوده، 3700 و چند سوم. خوب همین 4000 که شد $100 زکاتی بچم، آسانه کشم اینه. 3780 نمیدونم همین یه چیز حساب کردگی هستن در کتاب ها، من این وقتا فراموش کردم. طلا و بسته است، اون گرم طلا بالا و پایا میخزین. بنابر امروز 3000 داشته باشی اگر $75 میتی، 4000 داشته باشی $100. خب این 4000 بالا حساب کردن گیره، یک سال که بود شد پولتان $100 زکاتی. زکات خدا خواهد مال طاهر میکنه، مال پاکیزه میکنه. زکات سببی خوب در پیشگاه خدا صاحب مقام عالی شدن است. یعنی همون شر و همون مصیبتی که مال و ثروت برای انسان داره، زکات او رو تازش میکنه. نباید زکاتات هم طیب شن. خدا نگهتان. هیچگاه به $100 زکات دادن شما کم بغل نمیشه. این روز بای بچه های ما رستوران دارن $400-500 دیگیشون میخورن. زکات خدا خواهد مال شما رو برکتش زاید میکنه. خدا نگهتان داره. داوی بالا بوده، داوی بالا باشه ملاتوری خیشاش بوده. این سوال چنین از حالا بابایشان خدا نگهتان داره. خیلی کسی هستی که همش نمیخوانم چم. سوال چنین است، حالا نفرانی هستند که در همین شهر عائله برپا کردگی هستند. در یک خانه از بین پرده، از یک طرفی پرده زن و شوهر، از طرف دیگر پرده نفرانی نامحرم زندگی دارند. خوبه که این ضرورت هست دیگه چطور کنیم بچم. اونا رو زور آمده، البته ای مستیشان این کار نمیکنن دیگه، علاج ندارن بیچاره. نباید دعا کنیم خداوند رزقشان رو فراخ کنه، اون هم با شرایط خوب براشون آماده شود و زن و شوهر در خانه علاحده زندگی کنن. دیگه علاج ندارن. شاید او برادران بخوام خانه رو اجاره گرفت، شاید این خود بزنش پول اجاره تنها داده نمیتونه، مجبور است. نه هم پردم که باشه خیلی آرام خواب میرن، هیچ غم دی قرار که خاره او بیچاره رنگ خودت باشه بفره میشه 10 ساعت کار کنه میره میغلطی خواب میبره. قور میفهمی چی گپای ده پرده خیلی که بسیار ضرورت کشی شما روزانه کار ده میره و گشته میگریزه میره باید کارش میکنه. این نخور بچم. خدا نگه دارد. دعا کن خدا رزقشان فراخ کنه و خودش به عصا معلوم باشد، به عصا راه دهان معلوم باشد کور را گفته و خودش راش میابم. اینش درازی بوده، من این نمیخوام این چشمام میشه. در بوره مسجد تو در بوره اینجاست. هی بای خیر
السلام علیکم بابایشان. قدم های شما مبارک شما نور چشم. با رازگی حق تعالی و حرکت های زیاد یکای عبدالستار این مکان همچون نمازگاه نصیب ما مسلمانان گردید. شکرانی به پایان از الله بزرگی در میان ما مسافران برادران صاحب علم و پیروان شما به مانند داملا خیرالدین و داملا طاهر و داملا ابراهیم و دیگران هستند که با امر معروف و با دعوت و گفتار تأثیر بخششان که خود شما شاهدی شماری زیادی نمازگزاران هستید، روز تا روز صف نمازگزاران زیاد می‌گردد. خداوند اینا رو نگه داره. پروردگار زباناشان گویا کنه، علم با عمل نصیبشان کنه، با قطار عالم های و داعی ها روز قیامت یک جای محشور شوند. مقصد از آن که در موسم برف و باران در آینده هنگام نمازخوانی نمازهای عید و جمعه شاید به همگان جای بسی نکند. در یک جایگی با شما دعای دست جمعی نماییم. با رازگی الله مهربان شاید راهبران این شهر برایمان زمین برای ساختمان مسجد جدا نمایند و مانند یکای عبدالستار برادران خیرخواه زیادند. انشاءالله در این کار خیر همشان سهم خودشان را میگذارند. از الله بزرگ صدقاً طلب نماییم که دعای مای مسافران را برای آباد گردانیدن این مکان خود بار اجابت گرداند. الله شما و پیروان شما را نگه دارد. دعای خوب کردی دادر عزیز. انشاءالله امید دارم که خداوند این دعای شما را اجابت میکند و این حکومت دارا را که اون خودش مقلب القلوب است دلاشانده این فکر این خواهش شما را انشاءالله ایجاد میسازد برای جدا کردن زمین شما. انشاءالله بازم شنیدم حاج عبدالقادر و دیگران حرکت دارند. بعضی من هاشان جنید الله دادری ما خدا نگهش دارند. مسجد جینی زمین جدا میکنن. خدا خروز. سلام بابایشان. سالی که مکتب را ختم می کردم یک جوان خوشرو عاشقم شد. چهرهش به ایمان و با توفیق می نمود. پس از گذشت زمان خود به او عاشق شدم و با وسوسه شیطان با تلفن با او حرف می زدم. پس از ختم مکتب مادرش به خواستگاری آمد. در این بین مادرم با یک جوان قاری قرآن گپ زنان کرد که خود هیچ راضی نبودم. ناموس و وجدانم قبول نکرد که با یکی حرف زنم و با دیگر ازدواج کنم. بعد یک چند ماه به دوست داشته خود توی شدم. از روز اول زندگی من خوب نبود. خویشاوندانشان که برای قواقی بودنم دوست نداشتنم. مادرش هم آنقدر دوستم نداشت. تربیه من از او خیلی فرق میکرد. بعد یک سال زندگی امان فهمیدم که شوهرم نشأمند است و به تقدیر تن داد زندگی را ادامه دادم. فرزنددار شدم. زندگیم دیگر خوب نشد. برعکس شوهرم تهمت میکردگی شد که با مرد خیانت کردم. پس از چند ماه مادرش هم به این تهمت ها شریک شد. از شنیدن این گونه سخنها در غضب آمدم و به اجازت شوهر به خانه پدر رفتم و جدا شدم. خب اما شوهرم طلاقم را نداد. به امید به خارجه رفتیم که زندگی من خوب شود. دویم فرزندم تولد یافت اما هیچ دیگرگونی نیست. روز تا روز شوهرم و خانگیاشان در نظرم بد شدیند. بعضا فکر میکنم که به کدام خاطر به او زندگی میکنم. حتی نماز نمیخواند. در شب قدر شب زنده‌داری کردم و از پروردگار مهربان دعای از شوهر جدا شدن کردم. بابایشان مصلحت دید که چیکار کنم. من به خاطر فرزندانم زندگی کنم یا نه؟ انتظار جواب شما هستم.
با احترام خواهر شما. خواهر عزیز انشاءالله صبر کن، به خاطر فرزندان زندگی خود ادامه دادن گیر. وظیفه شما زنها مهربانی کردن است، نوازش کردن است، با خوبی و ملایمتی فهماندن است. شما می توانید اگر استادگیری کنید، اگر شوهرتان خوب احترام کنید، او هم خوب شود و زندگیتان انشاءالله آینده خوب می شود. من به شما میگویم که اگر در آزار شوهرتان خواه تهمت میکند، خواه خوشامدتان تهمت میکند، شما صبر کنید، خیلی ثواب میگیرید. زیرا در روایت امام غزالی میگوید هر خانم در آزار شوهرش صبر کند، خداوند برای او ثواب حضرت آسیه همسر فرعون نصیب میگرداند. بنابراین مشورت من برای شما جدا شدن نیست، زیرا زنهایی که از شوهراشان جدا میشوند امروز خیلی زیادند، شوهر نمییابند، باز خاری و زاری و باز محتاجی. بنابراین شوهر دیگر هم کنی او فرزندای تو رو دوست نمیدارد. بنابراین خواهش ما، نصیحت ما برای شما این است که شوهرت که زندگی کن و اخلاق خوب کن، خوب چهره کشاده داشته باشی، مهربانی و نوازشش کن. خوب وقتی که نماز نمیخواند با ملایمی فهمانش، انشاءالله روز مسلمان باشد نماز میخواند. اما من جدا شدن شما در خواهر راضی نیستم که بعد پشیمان میشی، فایدت نمیکند. خب انشاءالله آینده خوب میشد. صبر تلخ است ولیکن بر شیرین دارد. امروز شاید وزبینی ها داری، ناراحتی ها داری، لیکن صبر کن، آهسته آهسته خوب میشد، بخورسم میشین. بابا ایشان شکر به حضرت پروردگار میکنم که همچون شما پیشوای با تقوا داریم. خداوند شما را و اهل بیت شما را از بلاهای زمین و آسمانی و از چشم دشمنان نگه دارد. من یک نفر استقامت کننده شهر دوشنبه هستم، نامم حبیب الله. مدت 9 سال است که با امر تقدیر در شهر اولیانوسک روسیه در زندان هستم. باید مرا در ماه مارس جواب میدادند، ولی افسوس که این برای من میسر نشد. من شکر خدا را میکنم که این 9 سال را بیهوده نگذرانیدم. در این مدت قرآن بزرگ را با پررگی از خود کردم و چند نفر از مسلمانان این زندان از من تعلیم قرآن میگیرند. ما مسلمانان این زندان که از هر ملت و قومیم یک جایه الحمدلله نماز میخوانیم و آنها به من اقتدا میکنند، ولی نمازها را وقتی میخوانیم. بابایشان بعضی ها میگویند که در غریبی نماز قصر باید خواند. آیا این نماز ما درست است یا نه؟ جوابش را به صبرانه انتظاریم. بابایشان ما شما را بسیار دوست می‌داریم و موعظه های شما را بسیار گوش میکنیم که برای ما روحی تازه میبخشد، ولی افسوس که از دیدار شما و از دیدار و یار و برادر و زن و فرزندان خود دور هستیم. بابایشان مادر پیر هم دارم که غم دور بودن من او را بسیار ضعیف و ناتوان کرده است. شنیدم که او بیمار است، چشم برای من انتظاری میکشد. خواهش دارم در روز جمعه مبارک از منبر پیغمبر بزرگوار در حق من و برادران من دعا کنید که یک بار دیگر چهره گرم مادرم را ببینم و دستان نرمش را بمالم و سرم را در پیش پایش گذارم. با آرزوی احترام یک نفر مخلص شما از زندان، حبیب الله. دادر عزیز، اولا دعا میکنم خداوند شما را و همه زندانیا را، چه در غریبی ها هستید چه در داخل جمهوری ما هستید، از زندان خلاصتان گرداند و به نزد فرزندان عزیز و خاندانتان برساند. و دعا میکنم خداوند این مادری بیمار شما را شفای کامل تید و اگر مهلتش باقی باشد شما را به دیدار او رسانیدن نصیب بسازد.
برادر عزیز، وقتی که شما در غریبی هستید، خوب 9 سال که جزای برآوردی حکومت برای شماست، شما در زندان آنجا می توانید وقتی که نیت اقامت کرده باشید، این معنی که ما همینجا 9 سال می ایستیم یا 8 سال می ایستیم تا وقتی خدا خواسته باشد گفته، نیت کرده باشید اگر شما می توانید نمازاتان همش وقتی خوانید، زیرا شما مسافر حساب نمیشید وقتی که مدت شما معلوم است، وقتی که شما نیت اقامت کنید. هر شخصی غریب هم در کجایی که باشد از 15 روز اگر زائد می ایستادگی باشد نیت اقامت کند. نیت اقامت همین که من همیشه 1 ماه می ایستم، میتواند اون نمازاش وقتی خواند. بنابر نمازهای شما درست است تا وقتی که آزاد شدن خواندن گیر. انشاءالله که آزاد شدی، خانه که قصد بازگشتن کردی، در راه بعد از آن قصر میخوانی. خداوند نجات یا دادر عزیز حبیب الله خان، خدا سلامت باشی. انشاءالله فایده کردی، قرآن حفظ کردی، باز انشاءالله خرسندی ها در پیش است. بابایشان پیشوای دین مبین اسلام، خداوند شما را همه وقت در پناه اسمتش نگه دارد. و از شما خواهش میکنم که به 1 سوالی که ما را امروز به تشویش آورده است التماس همین جمعه جوابش را گویید. کسلی داریم که او بسیار غمگین است. اگر مرد کسلی طولانی شود به مثل کور یا که فلج و او زن ندارد یا که پسر هم ندارد، آیا دخترش میتواند موی زیر ناف او را تازه بکند؟ یا که پسر میتواند موی زیر ناف مادر را تازه بکند؟ با احترام زیاد مخلص شما از دوشنبه. برادر عزیز، خداوند همه بیماران را شفا دهد و از جمله بیماری شما را هم که کسلی وزنینی ناراحت کننده است گفتید. خدا قادر است، اگر مهلت بود شده باشد خداوند آسانش کرده شما هم راحت یابید. او هم اگر مهلتش باقی باشد خداوند تو قادر و توانایی، چگونه حضرت ایوب بعد از بیماری طولانی وزنین شفا دادی، اینها را هم شفای کامل نصیب گردان. درباره مادری که بیمار شود و دختر نداشته باشد، شوهر نداشته باشد، پسرانش می توانند او را آب بازی درارند. البته اگر رفت و امکانیت داشته باشد یگان زن همسایه را قرار کنند یا یگان خواهر شفقت قرار کنند، او را شستشو کند، حمام کند، می شود، خوب می شود. لیکن اگر رفت و هیچ کس نباشد، بعد از آن شما یک لباس پوشانید از ناف تا زانوش محکم کنید، بعد از آن لباس روش شویتان باکی ندارد. یا که مثلا پدرم همچین است، به شرطی که از ناف تا زانوشو یک ازار سفید پوشانید یا یک ادیال پرتایید، بعد از آن آب رفته. امروز دستکای رزینی هم هست، دستکار دستان ده اندازید، بعد از آن بدناش شوید می شود. اما زیر ناف او را گرفتن حاجت ندارد شد. او برای آدم صحت است، او تکلیف سنت است گرفتن موی زیر ناف یا موی زیر کش، این برای یک آدم صحت است. اما برای کسی که خودش این امکانیت ندارد، ضرورت ندارد که این کار کسی دیگر انجام دهد. اگرچه حضرت دام الله محمدی خدا رحمتشان کنه، خدا نگهشان داره، اجازت داد یعنی که پسر میتونه پدر سنتی کند، لیکن این امر یک چیز ضرورت ندارد این که کردنش. او میستد برای و خدا مؤاخذه نمی کند. پروردگار تکلیفات بندگی را برای هر کدام ما به قدر طاقت منبار کرده است. او وقتی که ما طاقتی همون کار که نداریم، مثل که در وقتی کسلی طهارت ساقط میشد تیمم میکنیم، او هم ساقط میشد باقی نداریم. اما شستشو کنیتان، حمام کنیتان که و هر آدم خبرگیری میبیاد. او اگر هر هفته 1 بار 2 بار او رو شستشو نکنید، بو میکند، آدم ها میدارن سبب نفرتشان میشود، سبب گپ شنوی شما میشود. بنابراین هر با هفته 2 بار بیماراتان شستشو کنیدان. بچه های خوش رو بابایشان مؤذن مسجد با عائله‌اش میتواند در مسجد در خانه علاهده زندگی کند؟ التماس جوابش را بگردانید. خدا شما را نگه. آره میتواند.
امام مسجد، مؤذن مسجد اگر رفت و حولی اینو داشته باشند، در مسافرت باشند، براشان متولی مسجد یا مردم یک حجره جدا کنند از حجره های وقفی مسجد، میتونه در اونجا زندگی کند، میتونه از چراغش استفاده برد، حق دارد. اینه در کتاب وقفم انا محمود الفتاوی هم هست، میتونن مراجعت کنند. بابای ایشان من از مخلصان شما هستم، نامم پرویز از ناحیه رودکی. ما در حدیث خواندیم که یک حبشی ساق کوتاه پیش از قیامت خانه کعبه را ویران خواهد کرد. و شما خواهش به همین نقطه روشنی اندازید که در بعض جاها قریب بود که باعث سرزدن فتنه شود. خوب دادر از این کاری نیست که برای و اختلاف کنید و فتنه کنید. در نشانه های قیامت یکیش همین است. رسول اکرم در حدیث امام مسلم گفتن یخرب الکعبه ذو السویقتین، یک روایتی هم هست که خانه کعبه را یک حبشی پاهای کوتاه خراب دارد ویران میکند. حتی گفتن چشم من را دیدی استاد است که یک رشته‌اش میکند. خوب این نزدیک قیامت میشود. این سوال نیست که برای خاطر وای جنجال کنیم و اختلاف کنیم. این در وقت میشود که عالم اسلام مسلمان ها باقی نمیمونند و یک زمان میشود که کفر همه جا را غالب میشود. این البته پیش از فرامدن حضرت عیسی والله اعلم یا بعد حضرت عیسی قرب قیامت، نزدیک قیامت میشه که تا یک موحد، یک الله گو در روی زمین باشد قیامت قائم نمی شود. قیامت خداوند برای بنده های بدتر و شد کافرهاش باقی که موندن موحده از بین رفتن اون وقت قائم و برپا میکند. شاید همون وقت باشه. از این سبب این مسئله اختلاف و جنجال نیست. ویران کردن خانه کعبه جایی تشویشش هم نیست. یک خانه است حضرت ابراهیم ساخت، باز در زمان رسول اکرم پیشتر از پیغمبریشان ویران کردن، از سر سازش کردن. با در زبان عبدالله ابن زبیر از سر کردن شب و حجاج بدبخت ایسرش که خوب همین میشه. این ویران کردن و یگان جای دنیا را هم کلید نمیکند، ویران کردن و یگان عقیدی ما را هم ویران نمیکند. با که ندارد. امروز مسلمانای ما به جای خانه کعبه را ویران شد تشویش نشوند. از خانه کعبه ویران کردن بدتر حادثه های شده است که واید خاموش میشن چیزی نمیگوین و خانه کعبه که وقت قیامت میشه برای و اختلاف میکنن. در گزیته ها خدا را تنقید میکنن که آوازتان نمیبرد، پیغمبرتان تنقید میکنن آوازتان نمیبرد، پیشوای دین تنقید میکنن که 10 برابر خانه کعبه اینها محترمتر آوازتان نمیبرد. برای یک خانه کعبه را کندنش تشویش اختلاف. چی جای اختلاف هستیم؟ میشود این لیکن این قیامت نزدیک میشود بشن. اگر همین روز هم شود شما که مسلمانای به غیرت نیستی که پشتی گیرید دیدم پر همتون. اگر در فتنه انداختن با بلا. السلام علیکم ایشان نورالدین جان، من یک مخلص دائمی شما از ناحیه غرب از قشلاق شهر نو هستم. بابا جان خداوند روح قبلگاهی شما را شاد گرداند که شما بر این فرزندان خدمتگار در اسلام به جامعه داد. مخصوص خدمت و سخنان شما بسیار تأثیر بخش است. بابا جان یک خواهش دارم، داملا محمود جان را گوید که با سوز و گداز بلند باشند، بلند و با شست گپ زند مثل شما. زیرا که سخنان شما چندین کس را از خواب بیدار کرد. پدری من در همه جمعه های شما می رود، اکنون به مسکو رفت سفر دارد. در حق او دعا کن بابا جان که کارش را برار تید. خواهر عزیز خداوند شما را و خاندانتان
و پدر بزرگوارتان نگه دار، دو سفرش مبارک کند، رزقاش فراخ کند. پدرم گفت که ایشان نوردین جان به مثل پیشتره برآمد نمی کند، ایشان محمود جان برآمد دارد. مولا محمود جان می بخشید، خفه نشوید، مثل بابا جان هم گپ زنید. خداوند زبان شما ایشان محمود جان هم براتر گرداند. بابا جان من چند سوال دارم. سوال اولم، وقتی زن کاسمتیک کرده باشد می تواند که نماز خواند؟ وقتی که کاسمتیک بعد از طهارت کرده باشد، طهارت کرده بعد از آن رواش کاسمتیک کرد، قاش کشید این وای، می تواند نماز خواند. لیکن اگر رفت اول کاسمتیک کرد، رواش کریم غفص بسیار شکید و ثانی بعد طهارت کرد، این صورت طهارتش درست نمیشه، زیرا که او کریم غفص است، از بالاش آب هم که شوید اگر او پوست رود نمیرسد، بنابراین طهارتش درست نمیشود، نمازش هم درست نمیشود. یا زنهایی که ناخناشان لک میکنند، در حالت لک در ناخناشان بودن اگر طهارت کنند، طهارتشان به او درست نمیشود، زیرا ناخن در آب نمیرسد، آب که نرسید طهارتش درست نمیشود، نمازش هم جایز نیست. از این سبب اول طهارت کنند، بعد از آن رواشان چیزی که میکنند کنند و نماز خوانند باقی نداردین. بابا جان بریدن مو در اسلام درست است یا نه؟ آره درست است، به شرطی که از کیف پایان باشه، اما من از این بیخی گردن بریدنش حرام است. این فتواها ده هم میشه، رد المختار دن بارها من در این باب. اما از بالای کیت کوتاه کردن برای شستنش آسان شود گفتن باقی ندارد، زیرا که ازواج مطهرات مادرامان بعد از وفات رسول اکرم که موهای زیبای دراز داشته مثل حضرت ام سلمه مادر مان عایشه، اونها کوتاه کردن موهاشون، بنابراین کوتاه کردنش برای آسان شدن در شستشو باقی ندارد، شرطی از بالای کیف باشد. اما مثل روس ها میکنن کرات کیچ خیلی میگن، یعنی اوش این بسیار کوتاه بعد از بیخ گردن، این جایز نیست، برای زن مسلمان حرام است، اگر خداوند او را عذابش میتید. بابایشان آیا زنک میتواند که در بین مردان و زنان موعظه کند، آواز بلند کند؟ خوب اگر رفت خیش تباراش باشد میتواند صحبت کند، عالمه باشد، داعیه باشد، لیکن بهترش در بین زنها صحبت کند، مردهای بیگانه صحبت نکند، در این سبب فتنه میشود. شاید شما هم پروا نکرده باشید، تماشابین ها هوس میکنند، چند آرزو میکنند دلاشان کتی. برای همین شما خواهرای عزیز همیشه صحبتاتان در بین محفل زنها کنید، بسیار ثواب میگیرید، اونها را حرام و حلال دین فهمونید. اگرچه قول صحیح آواز زن عورت نیست، علی قاری در شرح مشکات هم میگوید قول معتمد همین است، لیکن این زمان که از فتنه که خالی نیست، به هر حال احتیاطتان بهتر است، خوبتر است. خواهر عزیز بابایشان اگر پوچاق پیسته یا تخم در علاو پرتایی اوبال است؟ نه هیچ اوبال نیست، فقط همین که علاو میمره. پوچاق پیسته و پیازی که در علاو پرتوفتی باید تر است میمره علاو، برای همین نه پرتای خوبترش، یا جا جمع کنه بردی یا چه قرید پرتایتان، لیکن با که نداره سوختنش هم نه اوبال است نه زیاد. اگر خاک شدگی باشد که علاو درگیرد با که ندارد. اینم در حق من دعا کنید بابایشان من حافظ قرآن شوم. با احترام مخلصی اشدی شما فیروزه 19 ساله. خداوند فیروزه خواهر ما را عمر دراز و بخت شیرین تید و باز آرزوی حافظ قرآن شدن بود، از خداوند حافظ قرآنش کنم. بابایشان جان به سوال من جواب گویید، کدام از بازی ها در اسلام جایز است؟ این سوال چندین بار تکرار شده است. هر بازی که سبب انکشاف عقل شود، سبب تربیه بدن شود، خب که باشه، اینها جایز است، مثل فوتبال و والیبال و مثل شتنگ برداری و مثل تیراندازی و نیزه زنی و مثل آب بازی و اسواری و اینها همه جایز است، زیرا همش برای انسان فایده دارد، هم جسم انسان آب و تاب می‌یابد، هم با قوت و با شجاعت میکند انسان، اینا جایز. اما بازی هایی که
برای نه جسم شما فایده دارد نه عقل شما فایده، مثل قرط بازی فقط وقت گذرانی است و خلاص. مثل شهمت بازی یا نرد بازی، اینها حرام هستند، از اینا خداتان. یا مثل من کامپیوترات میره میشه ساعتهای طولانی زدن میگیری یک هفتمد، اینا احمقی است. این وقت شما رو ضایع کردن است. باید مسلمان یک بازی کند که در جسمش فایده داشته باشد، جسم او را آب و تاب تیاد. پیغمبر خداوند مسلمانی قوی و با قوت بهتر است از مسلمان ضعیف و ناتوان، به شرطی که این بازی ها هم باز به قمار نه انجامد. وقتی که قمار ده انجامید به حرام میشه بچم هر کدامش باشد. مثلا فوتبال دو گروه تشکیل میکنن، از هر دو جانب پول جمع میکنن، در بین میمونن، کسی که برد با پول میگیره. این حرام است. فوتبال هم درست است، والیبال هم درست است، همه جمان گیمناستیکایی که میکنن این هم درست است، به شرطی که نماز باز میگن قضا نکنید. بابایشان شخص خدا به خبر بود، نماز نمیخواند، بعداً گاه نماز میخواند و گاه نمیخواند. او باید که قضاهایش را به جا بیارد، حساب خود را گم کرده است، باید چیکار کند؟ مصلحت دهید، التماس. خوب قضایی خواندن گیرد، البته معلوم است براش که چند سال نخوانده است، قضاییاش خواندن گیرد، یک سال و 2 سال قضاییش که خواند شد به گمانش بیاد که قضایی هم بود شدگی است، یا شاید بعضش مونده باشد، این صورت باقی مانده قضایی هایی که شبهه دار است که آیا بود شده است یا نه، اونها را هر 4 رکعت به سوره خواند. نمازهای 4 رکعتی فرضه هر 4 به سوره خواند، اما شام و ویتر چه خیلیکیت هم که خواند. دیگه قضایی هر قدر که خواند به گمان، البته قضایی این حسابش گم شدن ندارد. شما 10 سال نماز نخوانده یا 15 سال نماز خودش معلوم استین، چین قوت تان خواند، چند قدرش که موند و فرصت تان نرسید، کسل شدید یا که وفات کردید، خداوند او را غفور و رحیم می بخشد. وقتی که شما در فکر قضایی خواندن بودید و فقط فرصت نیافتید تمامش کنه، خداوند او را می بخشد. لیکن خدا نماز خوان شده و قضایی ها را پروا نکردید، به یاد و تم نرسید، باری هم برای نمازهای قضایی فکر نکردی، غم نخوردی، آب دیده نکردی، این صورت بدان که خدا برای اون نماز قضایی پگم من شما را مؤاخذه سخت میکنه. از همین سبب بچهای عزیز از چند سالگیتان لااقل از 15 سالگی بالاتان حساب کنه، قضاییش اگر مونده باشد خواندن گیریتان فایده میکنه، ضرر نمیکنه، زیرا که رسول اکرم گفتن روشنایی چشم من نماز است. اگر قضایی هم نشده باشد، قضاییاتان تمام شده که باشه، او حساب نفل میگذارد، نفل برای شما فایده دارد. در وقتی که آب خنک باشد تیمم کنیم جایز است یا نه؟ آره درست است. وقتی که آب خنک است سبب پیدا شدن کسلی ها می شود، یا که دکتر اجازه نمیدهد شما را استفاده آب، مثل بعضی ها گیمرای دارند یا بعضی ها میگن پرستاتیت دارند، اینها را شریعت رخصت داده است که آب استفاده نبرند، لطقتی خوش کنند، تیمم کنند، نمازشان خوانند. لیکن اگر رفت و آب باشد، آب شیرگرم، حتما با آب طهارت کنند. تیمم در حالت خنکی، در حالت بیماری جای طهارت شده میتواند. رسول اکرم گفتند التراب طهور المسلم ولو الى 10 حجج ما لم یجد الماء. خاک خود پاک کننده مسلمان است اگرچه سالهای طولانی هم باشد، مادامی که آب نیابد. نه چی معنا؟ مادامی که استفاده آب براش ممکن نباشه. مثلا من وقتا روسیه ها 40 گرادوس 50 گرادوس خنک می شود، بچه های ما در غریبی ها اونجا شرایط آبی گرم کردن ندارند، آبی خنک استفاده برن، البته کسل میشه معلوم استین، میشود تیمم کنن، نمازاشان خوانند، اما وقتی آبی گرم یافتن طهارت کنن. بعد نمازی که به تیمم خواندن او را گشته اعاده نمیکنن دیگر، او جایز است. شخصی که کسلی روحی است به امر خداوندی کریم در آخرت جای او کجاست؟ کسانی که کسلی روحی هستند، این دیوانه میگه ما خداوند همین ما و شما را و دوستان و خاندان ما و شما را از این کسلی روحی نگه دارد. اونها پیشگاه خدا ده هیچ خیل مکلف نیستند، اونها بعد از آن که قیامت شد در جنت جاودانی هستند،
زیرا اونها نه تکلیف طهارت است، نه تکلیف غسل است، نه تکلیف نماز است، نه تکلیف روزه است و نه دیگر هیچ تکلیفاتی بندگی به اونها نیست. اونها حکم کودک 3 ساله و 4 ساله رو دارند. بنابر همین وقتی که وفات کردند اونها رو ما جنازه‌شان میخوانیم، در نماز جنازه‌شان همون دعای کودک میخوانیم: اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا و ذخرا واجعله لنا شافعا و مشفعا. روز قیامت اونها بهشتی هستند. و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. خدا میگه ما هرگز بنده ها ما عذاب نمیکنیم تا براشان عقل کامل نتیم. اینا عقل ندارن. اخیر قدم تکلیف از بالای اینها کشاد، برداشتگی است. رفع القلم عن 3. خدا میگه، پیغمبر خدا میگه قدم تکلیف از 3 گروه انسان ها برداشته شدگی است. یکی از آدم خواب، من یه آدم در حالت خوابش دید که عرق خورده ایستاده، یا در خوابش دید که یه زنقت زنا دارد، یا در خوابش دید که زنش 100 طلاق کرده یا 3 طلاق کرده. اینها هیچ حساب نمیشوند، برای نه گناهگار میشن نه زنش طلاق میشود. دوم رسول اکرم گفتن از کودک نابالغ قلم تکلیف برداشته شدگی تا بالغ شدن شه، یعنی سن بلوغ. مذهب ما در آخرش 15 سالگی است و الا 12 هست، مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. اگر رفت در 10 سالگیش احتلام شود یا موی زیر نافش براد، بالغ است او. تا همون وقت هر کاری هم که کند براش خدا عذابش نمی کند، براش خدا پگویی نمی پرسد. اما بعد از بلوغ، وقتی که شب احتلامی شد بار اول، اعظم العذاب و بالغ حساب است. یا موی زیر نافش پیدا شد، از اون لحظه و بالغ حساب است. این جانب تا روز مرگش هر روز عمرش جواب میتید، هر ساعت عمرش جواب میتید، هر منوت عمرش جواب میتید، از روز بلوغ تا روز مرگ. وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. سوم حضرت گفتن و عن المجنون حتی یفیق. از دیوانه هم تا هوشیار نشود قلم تکلیف از بالای او برداشته شدگی است. بنابر در حالت دیوانگی هر چی هم گوید، هر حقارت هم کند، هر کلمه کفر هم گوید، حتی اگر زنش طلاق هم کند، زن داشته باشد طلاق نمی شود. نه حکم شرعی بالای او جاری نمی شود. باید نه نماز فرض است، نه روزه فرض است، نه دیگر احکامات شرعی. بابا جان بعد از نماز آیت الکرسی میخوانند. این را به ما فهمانید آیا درست است یا نه؟ آره برادر عزیز، خواندن آیت الکرسی بعد از نماز درست است. این فعل رسول اکرم است. پیغمبر خدا خوشم برای ما تعلیم دادند که من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لا یمنعه من دخول الجنة الا ان یموت. حضرت علی روایت میکنند هر کسی بعد از نمازهای فرض آیت الکرسی را خواند، خداوند از در آمدن بهشت او را چیز باز نمی دارد مگر مرگ. ببینه کسی این ورد کند، آیت الکرسی را خواندن شه بعد هر نماز تا آمدن مرگش، با این حدیث رسول اکرم او بهشتی است. این حدیث نسائی هم روایت کرده، ترمذی هم. خوب حدیث های دیگری هم هست. به هر حال بعد از نماز شما اختیار داره، فرض که خوانده میشینی تسبیحاتان میگویی 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، 1 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له. بعد آیت الکرسی رو میخوانه، بعد از آن دعا میکنه، میخیزه، بس سنتاتان میخوانه. یا اختیار داره که بعد از فرض سنتاتان میخوانه مثل که ما میخوانیم. علی قاری هم اجازت دادگی هستند، در سنتها رو میخوانه، آخر نماز که شد میشینه تسبیح ها رو میگه، آیت الکرسی رو میخوانه. فرق نداره خب اول آیت الکرسی خوانه بعد تسبیح ها رو گویه، یا اول تسبیح ها رو گویه بعد آیت الکرسی رو خوانه. ثانی بعد دعا کرده خسته رفتن میگه بسیار ثواب میگیریم. چند آیت الکرسی بهترین آیه قرآن است. رسول اکرم باره حضرت ابی بن کعب پرسیدن که آیا میدانی که بهترین با فضیلت ترین آیه قرآن کدام است؟ حضرت ابی بن کعب گفتن الله لا اله الا هو الحی القیوم.
حضرت دست مبارک در شانشان زدن، گفتن مبارک باد به تو علم، گفتن خوب دانستی، گفتن بنابرای خواندن این فایده های زیادی دارد. عزیزان من، شما اگر بعد هر نماز آیت الکرسی رو خوانه، انشاءالله جن ها به شما زیان نمیرسانند. اگر خانه‌تان در آمده وقتی خواب روی آیت الکرسی خوانه، هیچگاه جن ها به شما زیان نمیرسانند. این بسیار فایده دارد. در این اگر بیادون باشد سالهای گذشته من 1 ساعت فقط در فضیلت آیت الکرسی و ترجمه و تفسیر او صحبت داشتم. بیان نوار فرسار پرسه تفسیر و ترجمه آیت الکرسی رو به شما میتیم، فضیلتاش هم بشه من گفتگی هستم. بابا ایشان من از ناحیه خوالینگم، التماس سوال من ده جواب تید. نام منم میکائیل گذاشتیم، میرکائیل یا میرکامیل که خوانده نمیتونم. بنابرای بچه عزیز خواهش میکنم شما مکتب ده نقص خوانید. این که از برادر خط خوانده نمیتونم، آخر لااقل خط نویسی رو خوب یادگیری مشق کنید، با سواد و با معرفت شوید. من خطاتون خوانده نمیتونیم، با آزار میابید تامچم. اگر میکائیل باشد، نام میکائیل درست است، در که معناش بنده خدا گفته گپ است. حضرت جبرائیل و میکائیل از جمله ملائکه های مقربند، بنابر او رو تغییر داد میشید چی حاجت نیست، معناش بنده خدا، بنابر درست است، او رو تغییر نمیتیم ما. اما بهترین این نامی که من میخوام برای شما گویم، پیغمبر خدا اونو برای ما تعلیم دادن و حتی تشویق کردن که فرزنداتان این نام گذاره چی است؟ عبدالله، عبدالرحمن، عبدالرحیم، عبدالقهار، عبداللطیف، عبدالودود، عبدالواجد، اسماء الله. بعد از اون نامهایی که هم مشتق از مصدر حمد باشد، محمد جان، احمد جان، محمود جان، این نامها رو باید گذاشت. خوب لیکن معناش درست است، با که ندارد که گذاشته زران نداره بچم. اگر میرکائیل باشد، میرکائیلش نه، میرکائیلش درست نیست، زیرا که این معنا نداره میرکائیل. خیلی میرکامل باشه، میرکامل باشه این شم یا معنا دارد. اگه کامل میر گذاشته که خیلی همه میاوی میشی، تا میگی در خوانین میر میشی، بیشتر خوانین ده میری خوانین بداخی. بچی خوب خدا نصیب کنه. بابایشان من یک مادری 6 فرزند هستم و 1 شوهر دارم. مردی می باشد که خدا به خبر، نه نماز میخواند و نه روزه، نه کودکاش نگاه میکند و بالای این 6 ماه میشود که باز زن گرفته برآمده رفته است. بابا جان چه کار کنم؟ گشته آمد با او زندگی کنم یا نه؟ در حق فرزندان من دعایی میکنه خداوند این خواهر همراه با فرزنداش سلامت دارد و رزقاشان فراخ کن و فرزنداش فرزندای بناموس و جوان مرد خوب بوای و کمال رسانه، مثل پدرشان بارین فاسق و بدبخت و بی غیرت و بی ناموس نکند. خوب کن برای نماز نخواندنش و برای روزه نگرفتنش مادر امروز شما شکایت نکنه، زیرا که اکثر مردم تاجیکستان ما نماز نمیخوانند، روزه نمیگیرند، اگرچه دعوای مسلمانی میکنند لیکن نماز روزه براشان نیست. شما شوهرتان پرسی اگر به نماز باور داشته باشد، به احکام اسلام عقیده داشته باشد، زندگی کنید، زندگیتان درست است. اگر گشته بیاد با او زندگی کن. اما اگر به نماز باور نداشته باشد، گوید که برای من مسلمانی چی در کار است، اون صورت او کافر است، نکاح شما اصلا با او درست شدگی نیست، بنابر که آمد او رو شما قبول نکنه. خواهر اول مسلمان شود، بعد از آن نکاح از نو کنید، قدیش زندگی کنید. لیکن گوید که نه الحمدلله من مسلمان و همیشه باور دارم، یا روز انشاءالله نماز میخوانم، اون صورت زندگی کردن گیرید. به خاطر 6 فرزند منم خواهشم از شما این است که زندگی کنید خواهر عزیز. لیکن فهم مانیدش ملایم شاید در روز خدا توفیقش میتید و نماز خوان میشود. خوب که نماز خوان نشد او فردا در دوزخ میسوزد، شما خدا خیر بهشت با یک مرد خوب صالح میگیرید. خدا خیر عزیز در اونجا جدا میشه و خلاص میشیم. بابایشان اگر کسی گفت که من از اسلام بیزارم، من اسلام را نمیدانم، چی میشود؟ او کافر میشود.
کسی که گوید من از اسلام بیزارم، من مسلمانی رو نمیدانم، او کافر است. زیرا تمام فتواها دا میگوید و من لا یرضا بالایمان فهو کافرون. بعد المختار دم عالمگیری دم، کسی که راضی به اسلام نباشد او کافر است. رسول اکرم دم ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. بعد این کلمه های شوخی نیست. حالا بعضی منصبدارهای ما اندک منصب او چسکوای شده است یا یک مفتش آنچنان که بعد از حد میگذراند که این کلمه ها رو میگن، حالا که او مسلمان، او به نکاح مسلمانی زن گرفته است، او مرا جنازش میکنن، خودش در یک لحظه کافر میکنند. این در تمام فتواها کسی گوید که من مسلمانی رو نمیدانم یا من از مسلمانی شما بیزارم و کافر است. او تا از نو کلمه عرضه کرده تجدید ایمان نکند، نکاح نکند، زندگیش با همسرش حرام است. اگر با همون عقیده مراد او جنازش درست نیست. تمام فتواها دین است. خب ادبگاه محبت ناز شوخی بر نمی دارد. او یک خدای بزرگوار است که نه ناز و شوخی مفتش می بردارد، نه حاکم می بردارد، نه پرزیدنت می بردارد، نه ملا و نه ایشانه. این گپار در پیشگاه با عظمت خدا قدرت و تواناییش ببینه یه پانی را چی تو کرد. در یک چشمک زدن بایترین دولت دنیا را به قشاقترین دولت دنیا مبدلش کرد. و این کلمه ها شوخی ندارد. هرچی شوخی دارد احکام دین و ایمان شوخی ندارد. السلام علیکم بابایشان، من طالب علم باشم، اهل آیله‌مون مرا به چلیاسین رفتن نمیمونند، خصوصا پدر و مادرم میگوید که یاسین زیانی بیمار به تو بر این جوان تاثیر میکند. بابا جان من چلیاسین روم یا نروم؟ نه نرو. وقتی که پدر و مادر راضی نیست نرو بشم. زیرا اطاعت پدر و مادر بر دوش فرزند بالاتر است از چلیاسین رفتن. چلیاسین نه سنت است و نه واجب است نه هیچی. خوب اگر غیر شما دیگر کس باشه میره میخواند، لیکن اگر پدر و مادر اجازت دیه ضرر نداره. رو یا برادری مسلمان سوری الحمد بالاش خان کف کن ثواب میگیری انشاءالله. لیکن برای چلیاسین پول گرفتن، پول اول قرار کنی بخوانی سوره حرام است این پولش. بابا جان لباس را شویند پی آب منی در آن مانده باشد، آن لباس نمازی می شود یا نه؟ یعنی آب منی است یا خون است یا خوب نجاست است در لباس رسید، او رو شوشتیم 3 بار تازه، اما داغش مون. این کس بگم بچی خردسال پی گفته این داغش مون، اثرش مون، نمازی می شود لباس یا نه؟ آره می شود، زیرا باقی موندن داغ یا اثر ضرر ندارد. و این بقی اثر یشق زواله بالماء، مختصر در اکثر بچه ها خواندگی هستند. یا من لباس تانده خون رسید، البته خونم تا به آینه تر نکنین نمی رود، شویتون داغش موند ضرر ندارد و این لباس نمازی می شود. درست است نماز خواندن بگو. بابا جان من نماز پیشین را خواندم و بعد از چند ساعت وقتی نماز عصر شد پیشاب میکنم و خلاص، در وقتی طهارت کردم پاهام هم شویم. آره وقتی که پیشاب کردی دادر عزیز مستحب کن. خوب نماز عصر که طهارت کردی با طهارت پره کن، پاهات هم میشوی، دستات هم میشوی، دهنت هم میشوی. حالا بعضی آدم ها طهارت دست و رو رو خیال میگنن که همین رو رو میشه دستا خلاص پاشان نمیشتیم. این تو نیست عزیزان من. طهارت دست و رو مثل همین طهارت کامل است، فقط مستحب نمیکنی، یعنی عقیب تا نمیشویی پیشت کتی اگر پیشاب نکرد باشه. مثلا یه آدم ساده بوده ده هم بادش هم که میبر آمده یه هفته آبا کنش میشتن عقیب شد. او اسراف است. یعنی در بعض کتاب میگن که اما اسرافش انواعی است. برای باد قفار شوشتن شرط نیست عقیبه، اما طهارت کامل میکنی، دستات تا بند دست میشویی، دهنت 3 بار آوگردان میکنی، بینی رو 3 بار آوگردان میکنی، رو میشویی 3 بار، خوب دستا رو تا آری 3 بار میشویی، مسح سر میکنی، پا رو هر دوش میشویی، انا بعد نماز میکنی. اگر پا رو نشسته نماز خوانی نماز درست نمیشه، زیر شستن پا فرض است دادر عزیز.
بچه های خوشرو هم اصلا این طهارت دست و رو فقط در این اصطلاح ما تاجیکاست، این در کتاب ها نیست. این بابا جان شخصانی را میبینم که پیشاب میکنند و اما خود را قاق نکرده غسل میکنند، غسل آنها درست میشود یا نه؟ البته درست میشود غسلشان، لیکن پیشاب کردن و پیشاب اگر در لباس چکد لباس به نماز میکند. بنابراین کسانی که پیشاب میکنند کوشش کنند خوششان خشک کنند. پیغمبر خدا گفتن اکثر عذاب قبر از پیشاب میشود. کسانی که در کوچه ها راستا پیشاب میکنید شما دانید که خیلی عذاب سختی در خانه قبر شما منتظر است. بنابراین همیشه من سلفیتگاه خوشروی کاغذی برآمده است ملایم کیسه‌ات آن همیشه گیرید، وقتی که در راه است در یگانجا ناراحت میشه پیشاب میگه حتما به او قاق کنه خودتان خوشرو، بعد از آن خیزه دو راستا هم که باشه ضرر نداره حالتی در کوچه راستا پیشاب کردن، اما خودتان خوش کنید. چکیده اگر رفت و 1000 تانده چکد یا بدن تانده